کوشش بکنیم که همدیگر را دشنام نکنیم و شروع میکنیم برنامه را. سلام هموطنان و تماشابینان از قند شیرین‌تر و از چهارمغز روغندارتر و از غیر تلختر. خنده جای خودش، اما آن چیزی که در کشور ما میگذرد وهیم و از عقل بیرون است. متاسفانه باید این نوار بدرفتاری جوانان در دانشگاه که مکان علم است مرا ناراضی و طبعم را خیره کرده است. شاید شمایان این نوار را دیده باشید، اما من فضولی میکنم و از شما تماشابینان شیرینتر از شیرینی توت خانگی و تلختر از سیب جنگلی اجازه میپرسم و این نوار را انشالله که در ساعتهای آینده میگذارم تا اینکه شما تماشا کنید و بعد موضوع امروزه را شروع کرده همه کسا به فکر و عقیده درست بیاییم، مگر همه روزه این عمل نادرست را در یک مؤسسه علم و دانش با جوانان می آموزند. متاسفانه همه امروز مبتلای چنین تربیت نادرست جامعه تاجیک شدند. همه انسان ها انسانند، ولی نه هر انسان را انسان نامیده می شود. می توان گفت که این تربیت حکومت بیشعور و بیسواد است که امروزها در همه گوشه و کنار کشور ما این عملی از قانون انسانگری بیرون دیده می شود. می گویند آن چیزی که عیان است حاجت به بیان نیست، ولی من نمی خواهم بی بیان و بی طرف باشم. درد مردم تاجیک بیشمار است و ناتمام. تا زمانی که ما و شما به این همه بی معرفتی چشم می پوشیم، وضعیت تا چند دیده بدتر شدن می گیرد. جامعه ای که یک خادمی باسواد و در یگان ساحه متخصص خوب ندارد چه خیل می تواند نسل جوان را تربیت کند؟ درست است که تربیت از عائله شروع می شود، ولی از کی تربیت رو می گیرد؟ عائله تربیت رو از کی می گیرد؟ از جامعه که امروز ما و شما زندگی داریم. عین حال ما دیده ایستاده ایم چه گپ و خبر رفته ایستاده است. علم آور است که در بین جوانان تاجیک تحقیر و دشنام ماده شده است. نسل جوان در حالت نابودی معنوی قرار دارد. نابودی معنوی یعنی رنجانیدن یک زن جوان و آوردن یک نوجوان به چنین حالت تحقیرآمیز او را شکست می دهد و در جامعه دیگر احترام و سربلندی خود را از دست می دهد. شما به این همچون یک خواننده یا دانشجو نگاه نکنید، بلکه این زن آینده زن شما یا کلین و مادر فرزندان شما یا حتی نبیرگان شما خواهد بود. با این عقیده دوراندیشانه باید به زن نگاه کرد. تاریخ شعله‌ور جهان نشان می‌دهد که هر آن نفری که احترام خود را از دست می‌دهد دیگر نمی‌تواند نسل آینده را تربیت کند. برای تربیتگر خوب شدن زن باید نسبت خود احترام جامعه را حس کند. وقتی که یک جامعه نمیتواند نسبت همدیگر احترام و دلسوزی داشته باشد، هیهات به آن جامعه، هیهات به آن مردم، هیهات به آن آینده و گذشته. این بی‌طرفی ما و شما امروز ما و شما را به چنین احوال آورده است و فردا نیز برای ما مشکل ساز خواهد بود. بیهوده نگفتند در و دیوار جهان خود در و دیوار زن است. کار دنیا همه در پیروی کار زن است.
گر رود سوی زمین یا به فلک خیمه زند، هر کجا مردی بزرگ است گرفتار زن است. من نمیخوام که در اینجا بگم که مردا بدن، نه دوستای عزیز. موضوع دوم درباره کبک خرامان و پیشوای نیستن در جهان خواهد بود. قصه توتی و سری کلی خریدار همه شنیده اید، اما افسانه خوانی به نام امام علی رحمان نیز به همه شما معلوم است. قصه بوزک جینگولپا گوش همه ما را همچون کودک در ایام کودکی خراشیده بود. یاد دارید؟ می گفتیم ای می دانیم، یگان افسانه دیگر نقل کنید. اما نقل این بوزک جینگولپا مادام داشت صدا می زد در هر کجا می خواستی یا نه. در یک زمان، در یک مکانی که در آنجا محفل دروغگویی آغاز شده بود، نفر پیشوای ملت خود را نام گفت، دست برداشته گفت من میخواهم صحبت کنم، اما یک شرط دارم. همه حیران به اون نگاه کردند و هیجان زده نیز بودند که او چی میخواهد بگوید. شرط این مرد چی باشد؟ شرطش آن بود که هر کسی از دروغ گفتن او پی برد باید خائن نامیده و 25 سال زندان شود. کلک های در محفل نشسته راضی شدند و پیشوا قدم زنان به سوی تالار برآمد تا اینکه یک دروغی 1 سال بافته‌اش را با آنها قصه کند. بخشش شرط دومش را فراموش کردم. شرط دومش این بود که اگر راست بگوید کفکوبی نکنند، چون اگر کفکوبی کردند او متوجه می شود که راست گفته است. بله، این نفر که تخلصی پیشوا دارد از کلمه راست نفرت داشته و کلمه راست را با حکم قاضی تاریکستان زندان کرده اند. قصه زندان کردن کلمه راست دراز و طولانی است. شاید یک وقت دیگر در این باره نقل کنم. در پیام سالانه خود به پارلمان درباره فعالیت‌های گذشته و آینده حکومت صحبت کرد. گذشته و آیندهش معلوم نبود. تنها چیزی را فهمیدم که او درباره معارف دلسوزی میکرد. خدا توبه. گفتم جناب عالی گویم از جایم برخیزم و تاجیکستان به پیش گویم، که ناگاه در ذهنم یک سوال پیدا شد. خودم را به نادانی زدم، اما عقلم پیروز شد و سوال را برای من پیشکش کرد. سوال این بود: محترم جناب عالی، اساس گذاری مهاجرت و ناداری، همین معارف را شما خود به این خاری مگر نآورده اید؟ شاید فکر میکنید معارف این یگان وزیری شما است که از او حسابات میگیرید. جناب اگر همه درباره پیشرفت صحبت کردند، شما درباره قفا رفت صحبت کنید. و شما میرسونم که ما این دروغ‌های سفر دنبال دارند را از زبان نامبارک شما 30 سال شد میشنویم. رحمانوف قبول کن که پرمیله هستی. خودت میدانی که همه این مشکلات بیسوادی و بیسر و سامانی در زمان حکومت تو پیدا شد. یک تاجیکستان گفتن رو درست نمیتوانی، در 30 سال نآموختی. همیشه حرف ای را میخوره جناب. با جای تاجیکستان همیشه میگویی تاجوسان.
میترسم که روز در عوض تاجیکستان مایکل جکسون نگویی. از خودت همه چیز را میتوان انتظار شد. بله تماشابینان عزیز، امروز چنانه که شما دیدید صحبت ما درباره بی‌تربیه ماندن نسل امروزه ملت و دروغ‌های به نام سفر دنباله دارد با اکتیاری خیلی معروف در کشور تاجیکستان که 30 سال می شود حکومت دارد صحبت خواهیم کرد. رحمانوف واقعا یک اکتیار خوبی هست که می تواند در فیلم سازی پول خوبی به دست بیارد، اما متاسفانه فکر میکنم در زمان یاشیش آنقدر نمیدانست که میخواست اکتیار شود. ناخواست یک جامه را آوردند و او را رئیس جمهور ماندند. امروز جامه های او قبط زیاد شدند، اما عقلش کم. دوستان عزیز، دوستان ارجمند، ما یعنی من هیچ وقت نمیخواهم به کسی تحقیر کنم، از آن جمله با آن اشخاصی که دشنام میکنند. اما رحمانوف و رستم امامعلی آزاده این گپا را خوب بدونین. من در دوام مبارزه هیچ وقت به خانواده شما چقدر نشیدم. نه اینکه از نگاه ای باشه که من شما را دوست میدارم، نه، من شما را خیلی بد میبینم، راست میگم، دراتو میگم، اما به خاطر او که من همچون یک انسانی که خدمت کوهستانی میگم درباره عائله هیچ نفر صحبت نمیکنم، نه در زندگی عادی و نه در یوتیوب و نه در دیگر جا. اما یک بار دیگه گفتنی هستم که این کاراتون رو بس کنین. این کاراتون رو بس کنین که با در عائلتون نچسبم. اگر که چسبیدم بعد حال تو با از این بد می شود. و همون خاطر مبارز هستین. بله رحمانوف، من میخواهم پرزیدنت شوم. درست است، شما خوب شنیدید. من میخواهم پرزیدنت شوم. این حقیقت دارد. بله میدونیم که شما نفرت دارید وقتی که یک نفر میخواهد پرزیدنت شود، چون شما مردنی نیستید. اما ما میدونیم که هر دیکتاتور یک روزی از این دنیا سفر میکند و هیچ وقت فکر نکنید که سلاله رحمانیان مثل سامانیان 300 سال یا 200 سال حکمرانی میاد. این فکر از یاد خیالات ببر. وقتی که مبارزه میبری، وقتی که با مخالفت روبرو هستی، این را باید خوب متوجه بشه که باید مثل مرد مبارزه برد. وقتی که مثل مرد نمیتونی مبارزه بری، باید که جا را خالی کنی که مردا بیان در اونجا بشینن. وقتی که امروزه و آینده یک ملت را به دست میگیری، باید که هر فردی اون ملت احترام بگذاری و گپش گوش بکنی. امروز در دوام 30 سال تنها همون بزرگ‌های جنگلپایی که بافتایی و نمیدونن صدها نویسنده برایت نویستند برای مردم نقل میکنی، اما هیچ چیز عوض نشده است. رحمانوف راستی میگویی که ما اینقدر زواد ساز کردیم، در زمان شوروی قدر نبود، 4,500 بود. در زمان شوروی مردم 5 میلیون بود، امروز مردم به 10 میلیون میرسه. ایواز رحمانوف میگویی که ما مکتب‌های زیاد ساختیم، اما مکتب ساختین، معنویت و علم در آن مکتب‌ها نیست. معارف جایش خالی است. دلسوزی کردید که ما امروز نیاز داریم به پیشرفت، اما وقتی که میگویند که پیشرفت این هست، مردم را زندان میکنیم. بله، درباره نفران پولدار صحبت کردی که باید به اقتصاد تاجیکستان کمک کنند و تشکر کردی به آن تاجرانی که برای تو کمک کردند، اما فراموش کردی که زید سعیدی که چندین سال در خدمت مردم بود و آمد تمام سرمایه خود را آورد به تاجیکستان که برای وطن و ملت خدمت کند، بردی زندانش کردی. کدام نفری که پیشرفت کرد بردی زندانش کردی. باز امروز نقل میکنی، میگوی من منت کردنی نیستم، منت کردنی نیستم. ای رحمانوف، همین بدن خودت همچون رئیس جمهور منت عید منت زیاد میشه و دیگه آخی تو حق منت کنی نداری. چیکار کردی که حق منت کنی داری؟
ягон рӯзи хуша мардами мо дар давоми ҳамин 30 сол надида истодааст. хуб дӯстои азиз, боз як бор дигар шуморо хушомадед мегӯям ва иншоаллоҳ ки лайкҳои худро бигзоред, пахши зиндаро бозпахш бикунем ки бештари дӯстон дар ин ҷо ҳузур дошта бошанд. барномаи имрӯзаи мо гарм хоҳад буд. дӯстои азизе ки дар ин ҷо ҳузур дорем, ман компютерам аст, камерам ҳаст ва ҳамон чизое ки ҳам таҷҳизоте ки дорам ва худам. ва аз ҳамаи шумо ин интизорро дорам ки барои бозпахш кардани навор, барои ин меҳнатҳо кӯмак мекунен, кӯшиш мекунен, то ин ки бештари мардум ҳақиқатро бишнаванд. ҳақиқати имрӯза ин аст ки мову шуморо Раҳмонов ба нобудӣ бурда истодааст. хайна хитон гӯш кардем ки чӣ гуфт? хитон гӯш кардем ки мега ки мо дар давоми 30 сол чунон пешрафт кардем ки Тоҷикистонро аз ҳама мушкилот баровардем. Тамом дига дар Тоҷикистон мушкил нест. Танҳо як мушкил ҳам соҳаи маориф будааст. мо дар бораи оила суҳбат кардем, не? Раҳмонов имрӯз вақте ки як фарзанди ҳамин миллат дар кишвари худ бузург намешавад, тарбияи дуруст намегирад, ҳатто агар дар кишвари худам бошад, барои мактаб рафтани як кӯдак бояд модараш шабу рӯз кор кунад ки ӯ зиндагии хуб дошта бошад. ин чӣ зиндагӣ аст? хуб дӯстои азиз, мо як пахше аз суҳбати Эмомалӣ Раҳмоновро гӯш мекунем ва мисли ҳамое ки дар баъзе барномаҳо мекунем, бо ҳамдигар суҳбат мекунем, ҳамдигарро кӯшиш мекунем ки кӯмаки маънавӣ карда бошем. манам ин планшети барномарам дар инҷа омода шуд. нафароне ки мехоҳед занг бизанед, метавонед аз тариқи WhatsApp занг бизанед. ман шуморо дар инҷа хуб шурӯъ мекунем. тариқи WhatsApp шумо дар ин ҷо, дар ин пайвандак шумораи барномаро мебинед. аз тариқи WhatsApp шумо метавонед ки занг бизанед. иншоаллоҳ ки бо шумо суҳбат хоҳем кард. хуб нафароне ки дар студия ҳастен, суҳбати имрӯзаи мо гарм хоҳад буд. хоҳиш мекунам барои суҳбат кардан кӯшиш бикунем ки дар як ҷои соз бистем ки телефонтони тарафу тараф наҷунба ва як либоси хуб бипӯшем, чунки наворо бозпахш мешаванд. баъди чанд сол баъд худтонро тавҳин накунем ки чаро ки ин навор пахш шуд. яъне кӯшиш кунем ки муаддабона бо мардум суҳбат кунем. дар ин ҷо шуморо зиёд мардум тамошо мекунанд ки эҳтироми ҳамаи мардумро ба ҷо оварда бошем. хуб дар ин ҷо ман линки барномаро барои шумо иншоаллоҳ мегузорам ки дар ин ҷо шумо метавонед ки дохил бишавед.
خب دوستای عزیز، برنامه ادامه دارم. من بعضی چیزا را اینجا برای شما بگذارم که شما بتونین داخل استودیو شوین که صحبت خود ادامه بدیم. دوستای عزیز، به همون خاطر کوشش دارم که همه را جابجا بکنم. بله، چون که من گفتم اینجا من یگان 4 نفر یگان نفر در پیش من نیست که کمک کنه، خودم تنها می کارم میکنم. به همون خاطر از شما طلب میکنم که صبر داشته باشین در بعضی جاها و بازپخش کردن نوارا، بازپخش کردن برنامه را فراموش نکنین که بیشتر مردم داخل شوند. باز انشالله که صحبت دوام خواهیم داد. خب دوستای عزیز، در اینجا پیمانده که برنامه را گذاشتم، لینک برنامه را شما میتونین که در برنامه داخل بشین و در اینجا واتساپ برنامه است که شما میتونین زنگ بزنین. من کوشش میکنم که حاضر همون صحبتی که رحمانوف داشت همون صحبت برای شما بگذارم و در بارش کمی صحبت بکنیم. واقعا خیلی خنده‌آور است. رحمانوف میگوید که در دیگر کشورها اینقدر پیشرفت کردن که دیگر همین ساده بگویم سمیلاتاشو با قوه آفتاب حرکت میکنن، یعنی دیگر دیزل استفاده نمیبرن. وجود استفاده وسیع دیگر منبع‌های برقرار شونده انرژی از جمله نیروی آفتاب و شمال و منفیت بوده در این سمت اساس ناکنی سه لایه با اقتدار عمومی 260 مگاوات آغاز گردیده است که در 5 سال آینده تطبیق کرده میشود. اینچنین با مقصد به تغییریابی اقلیم، مطابق گردانیدن اقتصاد ملی، حفظ محیط زیست و بهتر نمودن وضع اکولوژی مملکت، واردات نقلات برقی به کشور یعنی الکتروموبیل ها. رحمانوف واقعا شوخی میکنی یا اینکه از خوبت خیستی هم ورقه در دستت دادن یا که از حقیقت کمک دور هستی؟ امروز مردم ما حتی نمیتوانند که با یک نرخ درست بنزین رو در تاجیکستان بخرن. فکر میکنی که مردم ما زورشو میرسه که ماشینای برقی بگیرن؟ رحمانوف این شوخیات نکه، این شوخیات نکه که باور که مردم این شوخیات نمیورداره. در این حالتی که امروز مردم است یک گپ‌های میزنی که آخی ما برق داریم اما مردم در خونه هاشو برق ندارن، چخیل میتونن که اون ماشینا کار کنن. بله، اگر تنها میخواهید که شهر دوشنبه رو زیبا کنید و میخواهید که تمام اقتصاد کشور رو در سر شهر دوشنبه بزنین، دیگه مردم که 70% مردم در دهات زندگی میکنن و مردم بیچاره بشینن چلیکاش در بنیکی پتیشو. این خیلی گپا نمیشه. واقعی تاجیکستان فقط دوشنبه نداره. امروز تمام مردم وقتی که صحبت میکنن میگن که تاجیکستان تنها یعنی پیشرفت کرده، خیلی پیشرفت کرده در دوشنبه خانه‌های کلون ساخته شدن، دام‌های کلون ساخته شدن، بسیار زیبا ایده. اما هیچ زیبایی نیست. زیبایی در اون نیست که همه مردمی که در اونجا زندگی میکنن در روسیه برون کارگری بکنن بیان یک ماده خانه‌شون زندگی بکنن. یا بگو که تاجیکستان وطن استراحت مهاجرای، یا قبول که بغیر از مهاجرات دیگه نمیتونی اقتصاد پیش بری که مهاجرات حداقل فکر بکنن در این باره. خب دوستای عزیز،
گوش میکنیم گپاشو کم کم. ترالیبوس ها و باور کنم خواه وقت جدانی میکنه که فکر میکنم که کتر هم خیلی دوشتگی های در همون بعدی فکر میکنم که رحمان وقتی که پیش از همون روزی برآمدش چیزی نوشیده بود که تشنه شید. این حاضر گوشت خوردن نمیتونه چون کسل قند که داره گوشت زیاد نمیخوره. گوشت گوسپند بسیار دوست میداره. یعنی گوشت گوسپند در پیش مونی دیگه تمام دنیا را فراموش میکنه. باور که آخری شدیدم حیران شدم. نه کم کم خفرم میزده اما برای سین سالش هم 69 ساله است مردم. آدمایی که اکثریت فکر میکنین که دیگر یگون گپ نمیشه و انقلاب نمیشه و تمام هم خوب است. انقلاب میشه. همین زمانه وقت همه را در جای خودش میگذاره. همین سلوله رحمانوف هم همین سلوله رحمانیان هم وقت در جای خودش میگذاره. اما نفرین به اون مردمی که وقت ناعدالتی را در سر خود میبینن ساکت میشن، فکر میکنن که وقت جای خودش بیا بگیره و تمام کار تمام شوه. نه، در هیچ جای دنیا بدون مبارزه و بدون طلب کردن حق هیچ وقت مردم پیشرفت نکردند و نخواهند کرد. نه در تاجیکستان و نه در دیگر کشورها. ما امروز وقتی کشورهای آزاد دنیا رو میبینیم فکر میکنیم که اینها مبارزه نبردن. فکر میکنیم که اینها در طول تاریخ فقط نشستن و نگاه کردن که رحمانوف زیبایی. نه دوستای عزیز. بله ای آخریش گپ سر کردم با در یک چیز دیگهش درباره یک چیز دیگهش صحبت دارم. راستی یعنی پیام سالانه رحمانوف برای یک ساله نوارکنی بسیار عجایب ایده. نه ایوارا شایفتگی ان هازی یاد داشته باشین. یک برادر اکای محمد اقبال کانالش محکم کرده بودن. به خاطر چی؟ به خاطر که اینا کوشش میکنن حرکت میکنن که از همه چیزی که میتونن استفاده برن. از نگاه من اونها استفاده میبرن از اون نوارهایی که ما شاید بعضی دوستان در نوارهاش استفاده برده باشن. اما من کوشش میکنم که نوارهای رحمانوف رو در یوتیوب هم نگذارم چون که من میدونم که رحمانوف برای همیشه نیست. رحمانوف یک روز این دنیا رو پدرود میگوید و من نمیخواهم که آینده مردم ما فقط رحمانوف بیند. 30 سال یک نسل امروز 30 ساله شده از زمانی که رحمانوف به سر خدمت اومد 30 سال مردم بزاکی جنگلپای رحمانوف تماشا کردن. بس میخوام. خوب ما گپ دوام میتیم. رحمانوف با فکرم که رحمانوف در این برآمد گشنه آمده بود چون که اگر که سیر میبود برآمد کردن نمیتونست. برایم شکمش قرقر میکرد. شکمش قرقر میکرد. در همون میکروفونم شنیده میشید دوستای عزیز. از پرداخت‌های اندازه و گمرکی کره آزاد کرده شد. من یک وقت یک نقل کرده بودم که امین وقتی که یک نفر میبینه که مردم اصلا پروای آینده خود ندارن هر چیزی که بخواه برای مردم میگه. امروز شما در تاجیکستان پیدا بکنین نفری را که تجارتش خوب باشه و هیچ کس او را اذیت نکنه. بله تنها میتوان یافت. بله هستن نزدیکان اومدی رحمان. اونا که نلوگ نسپارن دیگه خیلی بودجه کشورم دکسه خود شوی. دوستای عزیز این حکومتی که رحمانوف داره برمیگرده به 300 سال پیش. اگر که با افسانه بگوی که مثلا به دست نبده است یک وقت یک نفر به دست حکمرانی میکرده است که نامش امام علی رحمان بوده است که مثلا در آن وقت کشورهای پیشرفته نیز بودند
که اقتصاد یک جای خود را داشت، پلهای کشور، پلهای دولت در جای خود بودند. اما در کشور امام علی رحمان چنین گپ‌ها نبود. هم بودجه کشور و هر پولی که ملت امروز کار میکنه فقط در یک جیب است، در جیب جنابی نیست اندر جهان. شرم است که مردم به این حالت آورده. باز تعریف میکنی که ما همه را سبک دوش کردیم از نالوکسپوری، ای کارو کردن، ای کارو کردن. اما اینه که همین مردم پیشرفت کرده است. مردم مثل پیشکی نیستن. مردم حوض نگاه میکنن که رحمانوف چی میگه. همون کامنتاری ها را مردم می نویسن، نگاه میکنی هیچ کس دیگر طرفدار رحمانوف نمیکنه بجز 4 چاپلوس کاساله است. شما نگاه بکنین که امروز باید بعض نفرها میگن که چطور میشده باشد این رحمانوف اقتصاد کشور هم از بین رفته شد است، باز میخواه که معاش مردم برداره، معاش خدمتچیان دولتی را برداره بالا کنه. اما مردم از این ترس دارن که با 20% دیگه قیمتی میشه. همین طور هست. یعنی حتی در برآمد سالانه‌اش خبر ناخوشی را برای ملت میدهد. از خارج کشور در یک سال بیش از 700 میلیون دلار فقط سوزشواری بود. 700 میلیون دلار. ای همین 700 میلیون دلار جناب زیاده از 600 میلیونش در جیب خود رفته گی. اگر همین که دلسوزی کردی درباره معارف، اگر 100 میلیونش در معارف سرمایه گذاری میکردی، امروز مردم به این حالت نمی آوردی، نمی رسوندی. بله این 800 میلیون ای گبی او جای دیگه شه، فقط واردات چقدر پول در این موندگیان، چقدر از این فایده دیدگیان. 1 میلیارد دیگه این فایده دیدگیان، 2 برابر این فایده دیدگیان. این چی خبره ای که برای مردم رسونده شده رحمانوف؟ میخوایی با این خبر مردم رو خوش کنی یا اینکه مردم رو مجبور کردی که همه باید سخنرانی تو رو گوش کنند؟ مردم 30 سال میشود که صحبت سالانه شما رو جناب گوش میکنند، اما هیچ چیز تغییر نمییابد. اینی که میگویی که مردم در زمان شوروی نمیتونستن خانه بسازن، امروز خانه میسازن. رحمانوف، امروز دنیا با کلی تغییر کردگی است. مثل همیشه همه مثالات از شوروی است، از زمان گذشته است و از سالهای 90. ما در سالهای 90 نمی چند هزار ماشین داشتیم. ما رحمانوف سالهای 90 تا بمون مردم بگو که برنامه چی برنامه داری؟ اینجا تو یگون که دعوت نکرد که تو بیاد اینجا اشوله بخونی. برنامه تا بگو که برنامه چیه ده مردم بفهمن که چی میخوای بکنی. آخه این چیزا برای مردم حاضر در حال حاضر شده کنه. ما نگاه کردیم یگان چیزا نگاه نکردی رحمانوف. اگر نگاه میکردی امروز تنها مثل همیشه همون صحبت های پیشکی را تکرار نمیکردی. بیاییم پوست کنده بگیم که در دوام 6 سال او کاری را نکردی که همیشه گفتی. حداقل 10% گفتهات اگر میکردی امروز نسل جوان در چنین حالت نبود. امروز جامعه در پیشرفت بود. ما همه چیز خریدیم. ملت در روسیه کار میکنه، روان میکنن تاجیکستان، در اونجا مردم میخرن، زیاده از 50% در جیب شما، 50% دیگه شه به دست خواجگان خارجی تو میدین. در همه صحبتات جنابک درباره خواجه های خارجی صحبت میکنی. یک کسی نیست در اونجا بخیزه بگد که همین خواجه خارجی تو داری، تو به خواجه خارجی تو وردن، همین در سر قدرتت موندن. اگر امروز مخالفین خواجه خارجی می داشتن رحمانوف،
اول دسر کرسی نبودی، قاو تکندگی بدن. امروز 30 سال شد که مردم موندند در سر حکومت باورت کردن، ای مردم باورت هم نکردن. با زور اومدگی رحمانوف مردم باورت کرده نیستن. وقتی که درباره مردم گپ میزنه که همه در پیش قانون یک هستن، حداقل یک بار بر همین همسایت بپرس که همین گپ تایید میکنه، میگه که ها راست میگوی جناب. عیب است، عیب است، عیب است. خوب دوستایی که در اینجا حضور دارین، برنامه ما دوام داره. خوش آمدین به برنامه. کوشش بکنین که برنامه را باز پخش بکنین که بیشتر مردم بتونن این برنامه ما شما را تماشا بکنن. بحث های جالب و سوال های جالب خواهیم داشت که در اینجا دوستانی که میتونن داخلی استودیو شوین، داخل شوین، انشالله که صحبت را آغاز خواهیم کرد. من کوشش میکنم که در اینجا برادران رو بگذارم که صحبت بکنن و بعد انشالله کم کم بعضی چیزهای نو هم دربارش صحبت میکنیم. یک نفر صحبت میکنه و باز صحبت های جنابی رحمانوف گوش میکنیم. خب برادر سلام علیکم. سلام علیکم. برادر مو خوب دوستایی که در استودیو هستین داخل شدن بگیرین. ما در اینجا صحبت سالانه رحمانوف گوش داریم. سه بار آب خورد. این خطش نزدیکی جنابه کشبریون خورده باشه. این نه کشبریون خوردگی نیست. وابسته به این حکومت مملکت را ضرور است که جهت تدریجاً مهیا ساختن اینفراستراکچور و دیگر شرایط ضروری برای استفاده چنین وسایل نقلیات در قلمروی کشور چاره‌جویی کنند. ها مردم همه مشکلاتش تمام شد. مردم همش صاحب خانه شد، صاحب جای کار شد. حاضر یک میگردیم از پس ماشینایی که به برق حرکت میکنن. ماشاءالله مردم امروز خیلی برق زیاد دارن رحمانوف. اگر در دیگر کشورها 24 ساعت داشته باشن، در کشور خودت 25 ساعت دارن. اون ماشینکارم بیارم، ماشینارم بیارم وارم حق دارن. آخی خیلی تاجیکستانی پر برق هست. با استفاده از تمام امکانات‌ها جهت حل مسائل بنیاد و از نوسازی را منتظم چاره‌جویی کرده است. امروزها در ساحه نقلیات تطبیق ایران 13 لایحه سرمایه‌گذاری دولتی و مبلغ عمومی زیادتر از 11 میلیارد سالانه ادامه دارد که برای به کشوری دارای شرایط معاصر ترانزیتی تبدیل یافتن تاجیکستان مساعد است. سال 2021 لایحه‌های ساختمان و تجدید راه‌های ماشینگرد آبیگرد، نورآباد، هلگوب، تیمورملیک، کانگور، دغره، لیوکان، باختر، نه ماشاءالله. بازم در حضرت در اینجا درباره راه گپ زد. امو تاکسی هایی که میشنن که یک جا میره کلوب میره غرب میره ایدوک میره من طرف تویلره و طرف کوهستان و خی پیشکی طرف پامیر نمیدونم موزه یک جا میره طرف پامیر. هی بیا بچه بشین این طرف میرم اون طرف میرم. رحمانوف با فکر میکنم که هم وقتی که جوان بود کم کم تاکسی میزنده. وانجی شهرهای دوشنبه کلمن، قزلقلعه باختری شهرهای دوشنبه باختر، بیکاباد باباجان غفور کنی بادام، ساختمان پل از بالای دریای پنج در موضع کاکل نایه فرخار و دریای گوند در شهر خارو، تجدید راه ماشینگر و بنیاد دوران‌های ضد ترمت در موضع برسم نایه شما شروع شد. یعنی بعضانشون کارهای ما شروع کردیم از ماه مارس اپریل این سال به واسه کارهای ساختمانی شروع می‌گردند. در 5 سال آینده یعنی سالهای 2022-2026 با ساختمان و تجدید راه‌های ماشینگرد گلستان فرخار، جلال‌الدین بلخی قمادیان شهر توست،
دغره گوریسان کو گوریسان خواب کولد میگم که همون تاکسی هایی که دام کلند میکنن رنگ هموهای رحمانوف خط و خیلی گوش کرده سودین فهمیده سودین که اگر در حال حاضرت بریم یک قدرت بگیریمش خیلی به خاطری که مردم ببینن که رحمانوف اگر در شهر یک ماشینش میخرید تاکسی میزنه اینه که نقل زیاد میکنه بعد دیگه از یک نمیشه خوجان کانیبادا و خوجان اش آغاز میگرد در دوام سالهای 2022-2026 زیاده از 1000 کیلومتر راههای ماشینگر 53 پل 7 نقل و 5 دالان ضد ترمه بنیاد کرده می شود که قسمی زیادی آنها دارای سطح بین‌المللی می باشد. ساختمان یکی از ساحه‌های مهمی سوال بسنم جان ساختمان یکی از ساحه‌های مهمی اما هی رحمانوف حالی هم ندان در 30 سال همین هی گفتن یاد بگی اینه که نونی ملت هم اخری فقط کارو همی خواب رفتن ای این خیلی که این مردم پول ملش جمع کرده نمیشه که یک معلمه را $1000 در مابتیده بیایی امو هی را نشون تا که هیچ خیلی گفته میشه ای رحمانوف این انعکاس کننده رشد کشور و ثبت و صفت زندگی مردم میباشد. تنها سال 2021 در کشور در حجم 12.2 میلیارد سامانی کارهای ساختمان و وصلگری اجرا گردیده است که نسبت به سال 2020 20% زیاد میباشد. در این مدت به مبلغ بیش از 3.5 میلیارد سامانی پاندهای اساسی به کار انداخته 1.2 میلیون متر مربع مسیرهای استقامتی و انشاءات دیگر به استفاده داده شده‌اند. رحمانوف مزیل نه منزل هایی منزل هایی مزیل این مزیل یک جا آوردی آخه اینجا مزیل نیست منزل هایی مزیل هایی های بای آخی های دارید با مسئله های معماری و ساختمان مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی و دیگر مقامات مربوطه هنگام تهیه و تطبیق نقشه‌های گنرالی شهرها و شهرک و دیهات مملکت و نقشه‌گیری و بنیاد انشاءات اجتماعی سیاحتی و دیگر انشاءات را با رعایت حتمی قاعده و معیارهای شهرسازی و ساختمان صنعت بلند معماری استفاده وسیع عنصرهای معماری ملی و زمانوی تکنولوژی‌های معاصر و مسائل صفتناک ساختمان تامین نمود. علاوه بر این هنگام لایحه‌کشی ضرور است که پیش از همه ساختمانی نه رحمانوف ساختمانی نه ساختمانی ساختمانی سلامتی و دیگر انفراستراکچور اجتماعی و کمونیکاسیونی به نقشه گرفته در مرکزهای شهر نویا بنیاد حتمی بناهای استقامتی بلند آشیانه پیش بینی کرده شود. یعنی می‌باید در مرکزهای شهر نویا شهرک‌ها تنها بنیاد بناهای بلند آشیانه همه جا بناهای بلند آشیانه بساز. در اوج اولی آینده مردم صاحب پرشیدن ماشین میخرن یک از 10 ماشینش هم باید بونه 10 باید مردک پارکوفکا کنه خوش در یک کشوری که در اونجا همیشه زمین لرزه هست چی در کره میگه خونه‌های کلون ساختن بمونین همون طوری که مردم زندگی میکنن زندگی کنن. من حیران میشم که چرا این رحمانوف و طرفداراش تنها پیشرفته در همین ساختن خانه ها میبینن اون خانه ها برای اقتصاد یگان فایده نارن برای مردم. رحمانوف بیدیت زیاد شده ای سال است. خب ما نمیتوانیم آن زمین های زمین رحمانوف
نه من نمیخوام در اینجا راستی مسخرت کنم، چون که خودت مسخره ای. وقتی که یک نفر خودش مسخره است او را دیگه مسخره کردن گناه است. رحمانوف خودت مسخره کی هستی دیگه مسخرت نمیکنم، اما نه واقعا از پل ملت زندگی میکنی، از پل ملت تمام حیاتت رفته شده است. حداقل هم زبان یا یک ملت یاد بگی. حکومت مملکت در سالهای صاحب‌سنایی در برابر عملی سازی اصلاحات ساحه کشاورزی جهت دستگیری و پیشرفت بخش‌های مختلف ساحه یک قطار برنامه‌ها را قبول و عملی نمود. برای رشد ساحه در این دوره از همه منبع‌های مبلغ‌زایی دولتی بیش از 18 میلیارد تومانی از جمله در دایره تطبیق 29 لایحه سرمایه‌گذاری دولتی نوعی از 4 میلیارد تومانی روانه کرده شد. علاوه بر این برای ساحه امتیازهای زیادی اندازه گمرکی مقرر کرده شدند و در نتیجه بریک دانس است رحمانوف. واقعا این صحبت همچون کودک یاد داشته باشین مجبور میکنه که تماشا کنین، به خاطری که در اون وقت هم تلفن نداشتن، مجبور میشدی که تلویزیون تماشا کنی، بازی و این گپا دیگه نبود، چون که همیشه وقتی که رحمانوف برآمد میکرد دیگر کانال ها کار نمیکردن، فقط همون در هر کجایی که تماشا میکردی رحمانوف صحبت دارد. خیلی هر نفر شما از خانواده خودتون بگین که چند نفر با محبت امیر رحمانوف از سخنرانیش تماشا میکنین، چند نفر با محبت سخنرانی امیر رحمانوف تماشا میکنین. باوری کامل دارم که 95% مردم ما همین صحبت های رحمانوف در تلویزیون تماشا نمیکنن. بله نمیکنن. از همینجا معلوم است که مردم ما به رحمانوف شوق ندارن، حتی نمیخواهند که ببیننش، برای که میدونن که مثل همیشه یک گفتار یک کردار، گفتارش دیگه کردارش دیگه. اصلا وقتی که با درباره پیشرفت گپ میزنه پیشرفت قفا رفت معلوم نیست. سلام علیکم بابیدونم، بفرمایین. ظالمین ظالمین مرگ به نیرنگتان، خون شهیدان ما میریزد از چنگتان. ظالمین ظالمین مرگ به نیرنگتان، خون شهیدان ما میریزد از چنگتان. سلام علیکم برادر من. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. دوستی عزیز، فکر میکنم اولین بار است که در این برنامه برآمد میکنی. بفرمایید دوستی عزیز. صدای گرم شما را داریم برادر، ماشاءالله. بسیار یک صدای خوب هم دارین، صداتو بسیار خوب شنیده میشود. سلامت فرمانان باشد برادر گرامی. تماشا میکنیم که اسپکتاکل جناب خالی را گوش کرده، یک خنده های لبخندی بامزه زده ششتین. نه روز گذشته این یعنی اسپکتاکل را گوش کردم، بسیار هم خنده آور. تو همین روزا رو من تماما گوش نمیکردم وابشه. راستی همین سا یک برادرای مخالف تماشا کرده، امسا گفتم یک کو همین قسم آخریاش و یک اسپکتاکل همین جناب کو یک گوش کنیم چی میشود. اما سرمانو بسیار هم خنده آور بود، اما بسیار خیلی گوش کردم، 1-2 ساعت طاقت کردم، اما دیگر طاقت کرده نشده. بفرمایید دوستم گپ بزنین، من شما را گوش دارم. خب یکم سوال ها باشد برادر ما. درست یکم باره یک سوال میپرسم بعد میگذاریم در قسم برنامه. خب یک سوالی اصلا شاید از فکر بکنین که از موضوع دورتر است، اما این سوال های پرووکاسیونی هست نمیشه.
اما میمونن میمونن، چون که این برنامه هایی که ما میگذرونیم باید که سالهای خوب داشته باشن. دوستی عزیز، شما امروز اولین از خواب که بیدار شدید اولین فکر شما چی بود؟ چی فکر کردین؟ خب راستی از خواب اگر خیلی گیریم، ما از دوره مکتبیم از خواب خسته بودم، چون که نه من از خواب، میدونستم که نه از خوابی که امروز اصلا خستین، همین امروز امروز تا گپ زن، همین از خواب صبح خستین فکر چی بود؟ بله. خب فکرم سوالی عجیب، اما چیزی گفته نمیتونم. صبحگاه میخیزم سرعت درسته که یاد بله نداری که بله خواب خیز چی فکر بله کردی؟ بله اما سرعت اینترنت، سرعت مخالفه را میدونم، یوتیوب سرعت اول گوش کردنی مخالفه میدونم سهر. خب دیگر بعد از دومی زفت رگه میشین دیگر. اما شما در روسیه زندگی میکنین؟ بله بله طعام صبح که خورده بودین؟ البته به اینکه نمیشه. یاد دارین که چی خورده بودین؟ خب بله البته که یاد دارم این چیزا رو در یاد هسته. بله بگو همون چیزا را چی بودن؟ اینا چای مثال. خب چای با نباتش چای با شکر، تخم، سیر. شما همیشه این طعام را استفاده میبرین یا اینکه بعضی وقتا دیگه چیزا را میخورین؟ обычно راست بگم یک چای، چون که سهر میخیزی هیچی راستی نمیخورنده، یک چای می نوشیم از دمی کار. بعد با قول توجیکی یک چشتک با ساعت 10-11. خوب، باز میگذاریم کمک به طرف برنامه. همین چیزهایی که شما خوردین در اینجا، فکر میکنین مردم امروز بعد پیام رحمان و همین چیزها را چند فایز در تاجیکستان خوردن، دسترس داشتن؟ این همین چای، سیر گفتگی تا و این همین هر چیزی که گفتی، چند فایز مردم فکر میکنین امروز در تاجیکستان بعد پیام اومدی رحمان همین چیزها را دسترس داشتن، خوردن؟ فکر نکنم که قسم زیادی مردم در این چیزا در تاجیکستان دسترس داشته باشن. 15 بگو 20 هر چی فایزی که میتونی گفتم بگی. خب فکر میکنم که 25-30% هست. 25-30%. خیلی 25% مردم. 25% مردم. بله 25% مردم به این چیزا دسترسی دارد، چون که بسیار خب دیگر ماجد کم در این زمستان کم، چون که مردم در روسیه وجه کار و فعالیتشون کم شده در این زمستان. خوب گذاشتیم در قسم سیاسی. علم سیاسی تا فهمیش سیاسی تا چنده بها میتی؟ بهای سیاسی تا چنده؟ تا چی درجه سیاست هم میفهمی؟ خود یاد 10%. نه چند بها میتیخته؟ خیلی 1 2 3 4 چند بها میتیخته؟ 5 2 با پیلوسش. 2 با پیلوسش. خب از پیام اومد رحمان چی گرفتی؟ چی فهمیدی؟ تماشا کردی پیام؟ چی سوال ها در سرت اومد؟ چی نفرت در سرت پیدا شد؟ در اصل بله سوال های زیاد پیدا شد. در اصل بسیار چیزها گرفته. خب این هم باشد در چیزهای سیاسی، چون که در قسم اول گفته بودم که تا حاضر هیچگاه تماشا نمیکردیم، چون که همه تلویزیون ها را فرمای افیر همه از امام علی این را همه میداند که وقتی که پرزیدنت پیام داشته باشد همه جا افیر، چه باورستان چه سفینه چه دیگر کانال ها باشد، مردم خب بازم کانال های روسیه رو کلوچت میکردند، چون ما نیست همین خیر بودیم. خب هیچ که تماشا نمیکرد. اکنون وقتی که مردم در سیاست
уже медрой уже вай دیگه پرزیدنت است که هر کسی باشد уже گوش میکنه چون که میخواد уже ягон калимаga истифода мебурдӣ чӣ мебуд? یعنی چی خیل در همین جای حاضر уже دو بار تکرار کردین همین در جای همین уже چی را میتونستی استفاده ببری؟ کدام کلمه را میشه استفاده برد؟ خب بسیار در هیجان هستم راستی باری اولم هسته برادر کوهستانی چی انتظار داشتی نه در برنامه منوچهر کوهستانی داخل شدی چی فکر کردی که انتظار بودی که همین سوالا از هر طرف میآیند بعد میرین؟ البته که نه چی انتظار داشتی؟ خیلی انتظاری بگو خیلی در برنامه در اومدی چی میخواستی بگویی؟ به خاطر چی اولین بار اصلا برآمد میکنی؟ بله من با برادر سهراب برادر زید با دیگه برادر البته که صحبت کرده بودم در استریم نه اما فقط در با واتساپ. یعنی چیزی هیچ تصوری نداشتی که چی سوال ها میتونن که باشن نه؟ سویاز بسیار بیزیب شد. شما من نمیشنوین که از شما از مشکل در شما شاید باشه. مشکل فکر کنم مشکل از من باشه. خب شما در اینجا اگر باشین باز در جای همو اوژه گفتگی تو اکی را پیدا کنین. خودم گفتمش میگن که دهنی خودش شطر میخوره ما دهنی خودم شطر خودیم. خب دام میتیم گپ زدم. سلامت باشید. الکی بله الکی از گپوی پرزیدنت غیر قانونی ما بسیار چیزا رو آموختیم. الکی ممکنه که در جای الکی یعنی میشه که یعنی مونی مشکل نداره. یعنی نه در همه حالت ها. بله لبای بفرمونی بار دیگه. نه در همه حالت ها یعنی رو استفاده بردن ممکن است در یعنی رو شما درست قید کردید. بله ما مثلا شما میگین که در جا مثلا ما در اینجا رسیدیم ما در اینجا یعنی رسیدیم نه یعنی مثلا یک انسان میپرسد یک سوال میکنه یک گپ میگه یعنی چی یعنی به معنای همین طور میاد. اما مثلا میتوان گفت که الکی ما این کار رو توانستیم انجام بدهیم مثال ده. خب صحبت ما دوام میتیم. زندگیتون در تاجیکستان با چند بها میتید؟ خیلی زندگی داشتین؟ زندگی ما نه کم بغلانه نه بایانه استریدنی یعنی میانه. ده اگر بودی کنی چند میتی؟ 1 2 3 4 8 بله. در خانواده شما تماشا میکردن پیام امامعلی رحمانوف؟ بسیار هم سوال خوب. سال 2020 وقتی که سر کردم پدرم این چیزا رو تماشا نمیکرد، اما بعد وقتی که در سیاست، خب درست است که پدر من در سیاست از سالهای 90 در آمده بودن، چون که اون کس در لینیه وینی بودن اون کس، اما این چیزا رو گوش نمیکردم. بله خب از وقتی که بعد که گوش کردم من بعد 1-2 ماه پس در همین سیاست بازم در آمدن دیگر روزی دراز فقط در همین کانال یوتیوبی فقط بسیار برادر محمد اقبال، برادر حسین اشرف رو بسیارتر گوش میکردم، بعد جناب کبیری رو. خب برداشت در خانه با روسیه فقط من با پدرم آمدگیم، چون که فقط اینترنت در روسیه. خب در اینجا شما انتظار باشین باز که گپ زیاد نشود. در اینجا یک نفر به نام طرفدار جناب عالی میگه خدشت 2 دقیقه وقت داری بگو مشکل تا، چون که برادرها انتظارن.
فرما. السلام علیکم. این 2 دقیقه ما در کم اوقی منوچهر این معرکی را گر کردن در کنه. 2 دقیقه چه خیلی کمه 2 دقیقه زیاد نیست؟ آخه معرکه ایت را کی گر میکنه. با تو اینا ویدیو تا گرفتی قشا بریدی قشا موندی. های معرکی را ما گر میکنم لایک زدگی بازیق نشه. یعنی هم معرکه را گم میکنی هم خدمت میکنی و باز هم طرفداری رحمانوف میکنی. مشکلی خود در کنیشت مو طرفدار جناب عالی باید تو هم مقابل داشته باشی معرکه تو چه گر میشه مقابل نداشته باش. نه درسته ما مقابل خواهیم داشت و با نفرانی که باید باشه. بله خیلی اینا آماده سوالهای پرووکاسیونی هستی یا نه؟ آخه تو از یعنی براتشکا را سوال دادی که هم سوال یک بار من داده همی سارای خوب خستی گفتی بگه خستی همین یک بار سوال تیمده ای دهنی خودت همین سهر از خوب خستی اولین فکر چی بود؟ انا که جورای جانی ما که باشی ما ساله ها 92 ای خوبی گران خیزوندن مونا تو غازی را 30 سال جای خوب نیست که خوره بی بلاگداری هم میدونو همون 30 سال پیش ما ای خوب خستگیم تو حال من نرمال خور افتگی نیستم برات موی در این چیز بعد کی گناه گورای؟ اوخای کی گناه گورای کی میدون ارگانیزovat کرد اتحاد رمزی شوروی بود که اتحاد رمزی پیروزی از خوب گران خیز باش ما جنوب نی دول نه همو جنوب نمیشد حالی باید تو حاضر را دو میکنن 300 سال دیگه با خونه میرفتیم زندگی در تاجیکستان چخیل بود در زمان کودکیت؟ زمانی کودکیم 100% رادم چیز در روز که نصیب خداوند 18000 عالم تیا هوای میبینی هوای زیاد نه کم نه زیاد یگون خیلی دیدن نمیتونی نه یاد داده برو در خونتون چند فرزند بودین؟ 3 فرزند خدا با شکر 3 فرزند از امی 3 فرزند حاضر چیکار میکنن امی 3 فرزند؟ اما در روسیه هستن یا در تاجیکستان؟ نه دادرم در تاجیکستان خواهرچه در تاجیکستان من همی سال 95 برمدگی ای سال 95 برمدگی تاجیکستان رفتگی نیستی؟ ده چی بر رفتگی نیستم ده اونایی چی تو بچه چخه نمیره وطن پسلنی راست بودم سال 2017 پس 2017 چیکار کردی در 2017 در تاجیکستان؟ رفتیم هم مادر خبر گرفتیم ایسوس تو خوردیم شمولکای وطن بوکشنیم خستیم اومدیم چیکار کنم ماشین داری؟ در کجا؟ در تاجیکستان در روسیه در تاجیکستان ما не обязательно وقتش بود نه که من در کار نبود و من فروختم من برای که در روسیه داری؟ конечно چی رنگ आहे ماشین؟ номерش آگاه تا یا کلر روی نکنی رنگ ویسه رو گرازات کرده بود که هم گفت کلر روی میکنم بسری کدوم با ما بدرامادم تو بیا ما ادرس ماتیو نه کلر نه یا ما یکم کسا خود یک ناتوری اکتوری بخدا سگرم تئاتر خونه برد مورای ما اکتوری کنه و خوبه تو سگال یادم دکتر شده بی چی خوردی باید دمی خطابه تو قند ازم بخدا کلایت دونو چیکار کنیم با فکری خود این خی با فکری من همی корта прекращат ка манучер ягон темаи дига думад ки против ҳукумат давлат бас казана ҳамин лайка ман мезанам ба худо шонкани шумо барои ҳамин лайка ман мезанам бача бас ки ҷаноб бача қашидана ба худои кори хуб нест илтимос кардам таи рӯз бо чаро бачуни хулоса гӯш кун чаро бачуни хулоса омадед ки кори мо фақат ба хотири лайк аст хайр нигоҳ кун мануче мадак бура ҳамин игит бояд ту дони худоро гавзада ҳамин рӯз дуромадум я программаи дига ай пеши буромад пробивада ки ҷонтагарин братч я алексей гуфтани я блогери дига пайдо шуда ба худо ёфтиян ҳамин ҳукумати тоҷикистона ё ҳамин тоҷикоро ранги туб бозӣ кардана ӯ паатам хеста раскриват карда политияи тоҷикистона боя аҳмади наҷоте ки як калада майкун фурачи американс боя буромада мега слушай мене алексей ман просто успех накардам ҳоли видео шудим боя ман просто ҳоли коротко ясно боя мегӯям ки слушай ты братя ты тут в таджикистане родился ты раскрываешь наша политика тебе кто такое право дал? Или ты являешься гражданином Таджикистана? А вай думаю, Алексей, вай блогеров шумо ёд додеси, ҳами сағирон лайҷамкини, пулкоркини ра ай шумо ёд гирифтана ва ё. Ҳами ёфтиян туп. Халқи тоҷик ра ки туп бозӣ кардан ё мо ё сар кардиян.
اوخای باس بدگی سوخی یگون چیزی دیگه نیست منو چرت دومات کنیم اون دمی لایک میزنه یگون کورای نغز ده بهتری این خیلی کار ننکی ما از این کار نقصتر میشه که تربیت درست کردن ملت اینه مثلا مثل تربیت تو معلم شده یگون مکتب اوخی گپ نبر برادر عزیز ما گپ گذاشتم گپ زدی گپ نبر گپ نیست دای گوش کردم گازم ای موضوع دور نمیریم بیا اینجا بشین ای همین پیام اومد رحمانوف چی گرفتی چی فهمیدی گپای بهتری نه چی گپو فهمیدی چی چیزا نوآوری میشود چی چیزا همین چی چیز نویگری کرده بود جناب گاوزاد کو اگه ما همش تماشا نکردم ما نغزم من دروغ گفتن یکم بیش تماشا کردم با این بلاگداری تی قایت گوش کردم این قایه استودیو دیگه رفتم در اونجا گوش کردم ها گپای ناس نصیحت کرده سای خونه گفته سای یگون گپی دیگه نگفته یا کی بود امروز ابصیرات کرده بود که گفته سای که زبانی خارجی خودت بودی گفته بودی و پرایلا گفته سای خود همه حکومتو پیش رفته که زباندونی کتی زباندونی جهاندونی بعد روی ما الکسی گفته شینی به چه فهمی مینا بیا دوستی عزیز آیا موضوع دیگه نپر خیلی گفته که درباره زبان وقتی که شرایط مردم مهیا نیست وقتی که مردم شرایطش نداره که بیاموزه من یک نوار تماشا کردم دوستان عزیز خیلی ناراحتم ساخت این یک طالب علمی که در مکتب درس میخواند همون همسینفان و همکورسانش با تخم و با دیگر چیزها با او حمله میکنن و او دختر بیچاره در پیش همه مردم شرمنده میکنن این ای تعلیم رحمانوف همین خیلی کرد رحمانوف که یعنی هم میگن شما میگن که شما همه گناه در سر رحمانوف میزنین آخی اگر رحمانوف گناهگار باشه ما کی را گناهگار کنیم گناهگار میگوی بیگناه میگوی درباره لایک گپ زدی من نمیخوام که در اینجا درباره نقل بکنم که چی کار در اینجا من میکنم یا که به خاطر چی میکنم همه مردمی که تماشا میکنن دیده شدن که کار من به خاطر خدا به خاطر ملت است و نمیخوام تعریف بکنم در اینجا تکرارا چند بار بگم خودت میدونی من در کجا هستم و میتونم که با دیگه طریق زندگی کنم و هیچ وقت بسم الله الرحمن الرحیم زندگیم از بالای یوتیوب نرفته است زندگی من از کوشش های خودم است و به همون خاطر درباره لایکی و اوقا صحبت زیاد نکرد دوستی عزیز وقتی که تصورات شما همین طور است وقتی که شما خودتون بدون هیچ چیز یعنی شما به خاطر کاری کنید برای شما مزد باید بدهند اما ملت همیشه در تاریخ با آن نفران زنده بود که در طول تاریخ برای فرهنگ ملت برای آینده ملت کوشش کردند بله آنها زیاد نبودند اما اگر امروز همون روشن فکران همون انسان هایی که واقعیت هم میبینن علم میفهمن دانش دارن همون نفرایی که یک چیز واقعیت هم میبینن وقتی که همون نفرای امروز با شما هستن با مردم هستن این برای مردم خوب است اگر این مردم اگر همین مردمی که در همین جا صحبت میکنن خود گفته که در یوتیوب گپ زنی را بس که همه مردمی که در همین یوتیوب گوش میکنن تماشا میکنن روز میشوه که مثلا باید چیز دیگر را تماشا میکنن امروز هر یک نفری که در کجای خود میبینه باید حرکت کنه من خدمت در سیاست میبینم من خدمت در آینده سیاست مدار میبینم تا کجایی که موفق میشم خدا خودش بیشتر میدونه توکل به خدا مبارزه بریم این هر یک نفری که میدروید در اینجا ما را دل سرد میکنه هیچ وقت به این فکر نباشه که ما این راه میگذاریم این راه مقدس است ما به خاطر لایک در اینجا مبارزه نبرده ایستادیم اون یک بار خانواده غم بتن بعد میفهمی که لایک چی است اکثر واقعا باید این فکر مردم ایواز بکنن چون نیست دوستای عزیز اما باز هم گفتم که من در اینجا نمیخوام که در پیش خود حساب بدم فهمیدی من اصلا نیاز نمیدونم این چیزا اما مردم خودش میدونه که مبارزه ما به خاطر ملت است به خاطر حقیقت است هر کسی که حقیقت بگه او را رحمانوف خائن میگه 25 سال زندانش میکنه همه مردم باید چشماشو پوشانه به دروغ رحمانوف باور کنند اما این ناشدنی است چراغ ملت نور ملت آینده ملت روز درخشان خواهد شد
و این سلاله برای همیشه از بین خواهد رفت و در تاریخ یک ورق سیاه خواهد ماند. خوب، بیا بگذار فرمود چی گفتنی داری باز؟ چی گفتنی؟ من همی میخوام که همی تنجی همونی باشه و یکون چی دیگه چی گفت زنو منوچهر تو خدا دینا او دفعه یک میدون منوچهر جان که پرابیوان که مطرح گوش کردم که تو او دفعه هم گفتی که خیلی من دیده سامان با خدا تو رو تماشا میکردم پیشان تماشا میکردم من تو رو چقدر بلچکی میکردم همچون یه حجنیگور من همینه به نظری من ادکریتا گازدان در کنه تو خودت بگی که من اینجا میخوام اونجا میخوام на это я не спорю тоже барои кози ҳамин политически десода ҳамин ҳажнигоро ҳам ҳастанд уна зеленский президенти украина шуда актёри чӣ ҷои гапш нест ту мегӣ ман мехоҳам ки политика даровам ҳеҷ ки туро запрет монда наметавонад ҳамин актёрро ҳам метавонанд политикан шаванд депутат шаванд государствода лезит кунанд ва проблема неста хайх барори кор чӣ гап занем то не ки ай ту ҳажнигори беҳтарин мебурои ба худо ман история туро намедонам ки чӣ ман ҳамин пеш туро действительно тамошо мекардам хайх ҳамин ки настроение вайрон боша ҷо камташин тамошо ку ман тарафи кия гирам не тарафи туро не тарафи яде каси дигара просто ҳаққи гапа газнам дар кура барои ки ҳамин блогеро бисотараш братан барои сумкоркуниян дар ютуб тамоми кора каресиян тамоми буро го ҳафтум этаж хута парто буромада партофтесиян ба худо ин ҷои спори тишнес худу дайма беҳтарини медони коруро ташаккур бески да ҳамиҷа дӯстое ки дар студия ҳастен иншоалло бошен ҳамиҷа ҳатман ҳозир навбати ҳамат мераса дар инҷа ман дӯсти азиз як гапа гуфта истодам ҳеҷ вақт гумони бад кардан дар кор нест ҳеҷ вақт фикр накунем ки ҳамаи мардуми тоҷикистон ранги эмомалианд ҳеҷ вақт фикр накунем ки нафароне ки ба хотири ояндаи миллат кӯшиш мекунанд угӯ хоинанд мо дӯстои азиз бале мо бояд бисёри аксари ҷомеаро бо худ дошта бошем ҳаҷвнигор аст хуб бо ҷомеа ҳаҷвнигор бо ҷомеа кор мекунад ин нафарҳо дар сиёсат ҳам дар кор ҳастанд аммо ман ҳаҷвнигор нестам дӯстои азиз ва бале баъзе ҷоҳода шӯхӣ мекунам шӯхирам дар кор аст ман намехоҳам ки дар як соҳбат инсон худша бад эҳсос бикунад мо ҳамин ноумедӣ моро шикастааст ман ҳамеша ба ҳамин фикр будам ки мо бояд бо умеди бузург ба пеш бирем ҳамие ки масалан мегӯянд ки ҳамин политикаи раҳмоновро нигоҳ кунед ҳамин вақте ки миллата бояд дупорча кунад ки тарафдориш кунанд як қисмаш тарафдориш кунанд як афсонаро мебарора мега ки бирин мардум бигӯянд ки ин миллат тоҷик намешавад намехезад не мардум охир мо на муборизаро сар кардем ин мубориза нав сар шидагиай ин ҷои дилхникиву ҷои ин чизош надора оста оста қават ба қават мардум омода шудан мегиранд дӯстои азиз ва дар инҷа як нафар мехоҳад бо худат суҳбат кунам мегузорам ки як суол дошта боша худат фармоед дӯстои азиз гап занед салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародар манучер ва бародар ман бо ҷоноб ҳастам як савол дар худ доштам бародар ами манучер саволи мара дода кине ки тира ягон бор хонагиётона сайрот кардагиан ами амният барои лайк мегӯй ку барои лайк не барои сухан кардан дар инҷа мардума файрод мекунад шумо мегем барои як лайк шумо кор ин гапай охи бара барои лайк барои чӣ файрод мекунад ман мисол дорбадан қати манучер суҳбат ин ягон ҷиноятай манучер стоболи беаминут манучер ман қати худ авчи бародар чахчах дорм ягон ҷиноят каресам қати този ман ё ту да ман ҷиноят кареси ман ҳамин мардума намефаҳм дразнит накуне یعنی من در جواب همین آدم جواب تا چیز گفتنی من میگذارم که جواب تا باز برای برادرم سوال دارم یعنی گپ در این نیست که تنها این برادر باید که سوال بده که جواب برادری که در اینجا داخل شدین ما خطی همین گپ زنیم بفرمایید دوستی عزیز چی سوال داری یگان سوال داشته باشه برادر جناب فکر میکنه سوال ما همین کی همین خونگی همین یگان بر فراد کردگان همین امنیت در همین سوال جواب برای چی کدام گناه برای چی گناه مرا نه کدام سبب ویرو فایرود کنم اولی خلاگیچ نبیو گاو مزن سببش در چیست که ویرو فایرود کنم تو میگوی برای نمی لایک فایرود کردگان گم برد تو میدونی کمی جون گوش کیسو لایک یگان گناه گوش کیسو 1 minut
تو میدونی پدر مادر امیر هر یک برآمد یو کدان در فیرو چون میکن قطعا ما اول اولو چون این برای خاطر میلاد برآمدگیش مو خیسا لایک گفتین چون چیز دیگه گفتین دردی میگه کی همین کراکوز یا برامو سوزان داده است بزای بر رو تابو رو شوم تو گابزا بعد نگو که امنیت چه فراد میگن اولو زود تا میبرن همشا تو گپا گرفته ایسوس نبرته کانکرت سوال دا جواب گی تو لایک تو مرا گفتی که هیچ قانون تو فایرو برای چی فایراد میکنن خونی مورا برای سببش در چیست سبب شگو سببش دینامیکی نمیجمه بروی گاب میزنی اوز اینا مورا اگر خمامای شوم بتون اولاد من پگا میبرم بو تمرا میدونی و نه اولاد تو پریچو میدا تو 18 ساله هستی تو دا سوال ما 18 ساله ما تیپ قانون تاجیکستان ما عمل نمیکنیم تیپ قانون تاجیکستان گوش کسی به اگر دیگه میگم همین پرزیدنت حضیره زمان همین پرزیدنت تاجیکستان حضیره قانون تاجیکستان تجاوز کرد دو بار پرزیدنت 29 ساله پرزیدنت کرد تمام دیگه اون خودم قانون تگام میگه تو با گفتنی که پرزیدنت قزاقستان هم تجاوز کرد یا پرزیدنت روسیه تو پوتین ما قزاقستان نیست ما تاجیکستانیم خیب تیپ با چی تو میگی تجاوز کرد خالد معقوله بستین برادرو بستین این اینجا گپی مهمه در اینجا همین برادری که در اینجا گفت که نامش نمیفهمم ما این گپ زنیم همین برادر بسیار گپی خوب زنده یک چیزی را که باید همیشه ما بدونیم میگه در قزاقستان خیر شد که در روسیه ما تاجیکستان قزاقستان ایجا نگفته ایسیم مردم ما دعوایی را داریم که ما زیاده از 300 سال حکمرانی کردگیم ما 1000 سال پیش در اولین دولت تاجیکا را داشتگیم ما این دعوا رو داریم شما که ما رو همیشه اینمی یک کس که همین یک گپ گفت میکشن طرف قرغیزستان اینا در قرغیزستان گپ اینا در قزاقستان گپ شما یک اونجا نه ما تاجیکستان رحمانوف خودش در همین سخنرانیش وعده داد که من همیشه برای یک کشور آزاد بودم من همیشه میخواهم که تاجیکستان دموکراتیک و آزاد باشد خود همین رحمانوف همین گپ میزنه ما با دیگه کشورها چیکار داریم اخی اصلا همین گپ بسیار گپ خوبه همین خیلی هست با دیگه کشورها ما اصلا چیکار داریم اون روی خود چون مردم رفته ایستادن اینجا ما درباره اون صحبت کردیم که خیلی آینده کشور بسازیم چرا که امروز مثلا یهودی‌ها تونستن که یک کشوری بسازن که با ابرقدرت تبدیل بشون یک کشور کوچک حتی بمب اتمی هم داره برای که اون باور کردن که یک ملتی خاصی هستن وقت چرا که ما و شما نمیخوایم باور کنیم که ما ملتی خاص هستیم ما بیاییم با دیگر مردم نگاه نکنیم ما بیاییم ملت خاص باشیم تنها یک ملت با خاص نگاه داشتن خود و با نگاه پیش رفتن همچون یک ملتی که میتواند تاریخ نویس باشد نه اینکه تاریخش رو نویسند یک بزرگوار یک گپ خوب گفت ملت اون ملتی هست که تاریخ نویس باشد نه اینکه تاریخ شب نویسند ما میخوایم تاریخ نویس باشیم شما ما را باره قزاقستان گپ میزنین باره روسیه گپ میزنین خوب خلق ویبرات کنم مونا شبات چی بکور نمیکره من تو دا اتویل دوست به من سوالی منو چه در جوابی یا منو بس کدوم خلق مهمه یا که کنستیتوسیا سوال در جواب ته چی گفتی بار دیگه گازا خلق مهمه کنستیتوسیا دا خلق و ویبرات کردگی کدوم خلق دا معقوله که هم آدم بسته بس 3 میلیون مهاجر در کدوم دولت ها بود ویبر استاتستیک 3 میلیون مهاجر تو توش نمیتونی پتوریجداد کرده که حالا 3 میلیون مهاجره 3 میلیون اتویچای گفتین گپو نمیتونی اتویچات کرده در خود اتویچات کرده شما میگید دیگه است اتویچات 3 میلیون مهاجره تمام نیست 3 میلیونی همش گپ 3 میلیون در کجا داره تاجیکستان مهاجر در روسیه اینا ما پریمیر نتونم بگم اینا خونه ما 80% در مهاجرت است سوال جواب چند دیگه است با خیا خونه شما کجا 100 خونه همش 80% داره امی جمون کو امی جمون والله قسم هر خونه 5 کسی 4 کسی در امی روسیه در روسیه در اروپا خیلی اینا شد قبول خیلی قبول خونه شما 8 کس خونه ما 10 کس مقصد تو گازا چی میخوای آخه مقصد ما همین که شما نگین که بیا چی با نه چی باش ما فقط نه مقصد تا گازا نه خیلی هیچ جواب نمیدم سی تاجیکستان منو چرا جواب دادنی بود تو نمیمونی ما جوابو این منو چرا گفت بهترین گفت این مقصدش گفت که
ما باید با هم باشیم، نه که همه قلم دست منوچهر ایکو سینی تزیش کتی باید با هم باشیم او قفاش کتی نه همین سگازی سامنو منوچهر همین توجیک یا توجیک دیگر رو کنشامه کو همین خیلی است برای با هم شدن باید هم همین گپا رو هم بسنیم برادر عزیز خواهش میکنم بیاین صحبت داشته باشیم که در اینجا همدیگر رو نبریم همین خیلی است آرومانه صحبت بکنیم خیلی آقای دویده سوخی کاتا نصیحت کشو کیده چه دایده فقط سینی افغانستان میده سینی چی میده نوخی من نمیدونم سوال نگاه کنین ده از نگاه علمی میگم برای تو یک ملت دوستای عزیز میدونین چطور از بین میبرن گپ های دروغ و خرافات میارن که به همو گپا باور کنن مثلا یه آدم میگن که وظیفت همیه که برای بگو که همی تاجیکا کنکاوا کن برای بگو که همی تاجیکا همدیگر را خیل میکنن برای بگو که تاجیکا غیبت میکنن اینمی گپا را دشمن میگیره استفاده میبره که ما به همدیگر نزدیک نشیم ای مردم ما 10 میلیون نفر در تاجیکستان 10 میلیون دیگه خارج از تاجیکستان خیلی بگذار که 8 میلیون تاجیک هم در تاجیکستان زندگی کنن بغیر از دیگه ملت ها ما چرا امروز نتوانستیم با خود یک جایه بیاییم که یک کشوری بزرگی داشته باشیم امروز ناعدالتی های تاریخ ما و شما دیدیم رحمانوف در پیام سالانه خود برای ما قصه بوزک جینگولاپا رو میکنه دوستای عزیز اما چرا ما همچون یک ملت نتوانستیم در دوام همین قصال یک جایه شیم به خاطری که دشمنای ما استفاده بودن پروپاگاندا را که در دل ما ناامیدی را بکارن در دل ما خستگی را بکارن در دل ما بودن که ای تاجیک بترس با تاجیک حقیقت نگو کاری که همین بگریز همدیگر از همدیگر دور کردگن یک آدمی نیست بیا بگه که این مردم آخی همه ملت خوب و بد داره تاجیکش غیر تاجیکش با والله که هر ملت خوب و بد داره همین خدمو بیا همدیگر را دشنام نکنیم همین خدمو حداقل خدمو احترام کنیم دیگر رو احترام نکردن رحمانوف بیگانه ما رو شما رو احترام نکرد حداقل خود ما بیایم خودمون احترام بکنیم امروز یک نفری که میگه که برای آینده تاجیکستان دلش میسوزد و در صحبت های رحمانوف کپکوبی میزند این چی نفر است رحمانوف بغیر از دروغ و بافته هایی که در دوام یک سال بافت در این پیام سالانه اش نداشت خوب فرمایید دوستای عزیز یک نیم دقیقه ما صحبت میکنیم باز دیگه برادرایی که در استودیو هستن خیلی خودت میگی پروپاگاندا правильно میگی پروپاگاندا ним додарай акай نمیشه ایستاده از گفتن که تو لایک زدی چرا اولادی تو را نمیبرن این خودش پروپاگاندا این істинný пропаганда истинný даже برای یا лайк и пропаганда накуиш киш кира набурда ягонҷо и гапа гав назан лайк мезани тамошо мекунӣ ки гуфтага да ки ҷо навистага ки туро бурдян авлота турма кардян дурӯға мегам ҷада гап занем бародари азиз гап занем ҷавоб тен дар гапш برادر گوش کن بیس ایدا برای لایک نبود تو پروستا خسته ایورا میگویی که برای لایک شما کار میکنی من دیگه من دایی بود موضوع نه اینکه برای من میگم برای یک چی کردن تمام اولادی مرا بودگیان در پروستا برای کی من برای عزت امون خسته محافظت کردگیم رفتگی بودم تمام یگان چیزی نبود پروستا گپ دایی تی ایورا میگویی که برای لایک شما کار میکنی ببین خیلی با میخواستی برادر گاو میزدی که برای همونجا رفتم اولادی من چی گناه داره با نتونستی گاو زده میگه اولادی مرا بوده بخیر بیا تاجیکستان تو جدا منیسونی یک ماه زندان میشه من میخواستی میرفتی بچی میرفتی وقتی گناه من چیه که من زندان میشتم یا ماه تو فکر میکنی در تاجیکستان ترگوش میکنم میبرن گوسودت میکنم برادر یک سوال دیگه بس تمایل این موضوع میگریزن دیگه است میریم گوش کیسا سوال جواب تو گارانتی میدی که آینده امیر رحمانوف زمین تاجیکستان رو نمیفروشه که امروز وروخ انکلاف است یگان جا رو فروختگی نیست و قرقیزا پروسه تیما کرنگن که هم وروخ های خودشون تمام که به هیچ که نداده است همینجا درو در همون چیکو کارت میره ده همونجا ده وروخ انکلاف عدل نکدگیان شد همون تاجیکستان کی میگه قرقیزا انکلاف میدون چیه سوال جواب تمام انکلاف
من نمیدونم، من ممکن تو بو بیشتر دونی فهمون من که من جایی که ندونم برای میپرسم. یک خریطه تاجیکستان دولت میشود بیرون شد، برای چی از خریطه جدا شد؟ ما یک خریطه جدا نیست، دامو خریطه است. اما خریطه را نشون دادی صاحب ندینه دامی یوتیوب کرده. برادر یک واسه صحبت کنم. چیه؟ ما برادر منوچهر من صحبت برادر منوچهر دیدم مونده نشه. میکروفون کشتگی برادر. در جمع میگذاریم که همه صحبت کرده بتونم. برادر صبوری خوش آمدید. آقای صبوری قربون چطورین شما؟ خوبی؟ قربون نداره ساده اینجا بو. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته با تمام برنامه‌ریزان شما و کسانی که شما را دولت قدر میکنند و گوش میکنند. ممنون برادر صبوری. من شخصا با این جناب خواستم سوال جواب کنم. گفت اون برادر گفت خاطر ما یک جناب داریم که رحمان افای. با کدوم جناب در اینجا پیدا کردیم؟ نه برادر عزیز، متاسفانه وقتی ما جناب میگیم بهترین برادر اجازت حرفم به انجام برسانم بعد سوال پرسش متاسفانه وقتی که بکشین همون خاموش کنین همون میکروفوناتون آزادی یعنی میگیرم تنم خیلی که دیگه خب کنید. فرمو. متاسفانه وقتی ما جناب میگیم همه خیال میکند که تنها رحمان است. نه، رحمان جناب نیست. رحمان بله طبق همه خود زبان تاجیکی میتونیم هر یک شخصیت جناب بگیم. مثلا جناب کوهستانی، جناب دیگرش مثلا طرفدار جناب رحمان و فرض کنیم یک جناب است. برادر عزیز، شخصا به من بنده خدا درخواست داشتم بگم که مثلا من یک شخص که بگم زبان روسی در شبکه‌های مجازی نظریات شخصی خدمت داشتم بیان میکردم. من 1000 مرتبه گفتم، این 1000 و چند مرتبه میشود دارم میگم حاکمیت رحمان که دارد این سیستم را الان ادامه داده شده است، این نه از دموکرات بوی میبرند نه یک نظریت انسانیت قدر میکنند. اینا یک شخصیت های هستن که مثلا تنها برای منفعت سیاسی خود خانواده خودشون همینقدر گفتم میتونم. اما چی سرگذشتی من شدگی است، چی به انجام شدگی است، من فکر نکنم که بخیزم به هر تک تک برای دیگر من شر دادم بگیرم. صحبت که برادری عزیز گوشت داریم. صبوری صدا نیست برادر کوشم. صدام هست، گوش میتونین صحبت کنیم. فرمایین. بله. برادر صبوری مثلا خودم همچی یک نه صداتان خوب است در من. مثلا من خودم یک عاشق وطنم، مثلا دوست دارم وطنم که به یک روی رشد حرکت کند. هر یک شهروند تاجیکستان وقتی هجرت یا با مسافرت است یا با مهاجرت است، وقتی که بیرون از کشور می شود باید حق و حقوق اونها پایمال نباشد، باید حمایت کرده شود. معنی ندارد که وقتی که یک شهروند تاجیکستان در زیر اذیت است اذیتش میکنن، وقتی سفارت میره درس میکوبی میگوی یارو را اذیتش میکنن، دارن حق و حقوقش پایمال میکنن، حمایتش کنن، اما متاسفانه نمیان حمایت کنن. همون یاهو را این گونه حاکمیت نمیکنن. همون یاهو را میخوام، همون یاهویی که گفتی با لهجه مردم ایران میخواستم برای مردم بفهمونی که یارو یاهونه یارو خیلی یارو یعنی رفیق. یارو رفیق انسان بنده. خب برادر صبوری شما اینجا باشین، باز ان شاءالله صحبت داشت. ما میتونیم برای یک دو سوال دارم که چی آیا شما
برآمد امساله رحمانوف تماشا کردین که در پیش پارلمان برآمد؟ نکردم. من از همینجا میتونم بازار تماشا نکردم. چرا تماشا نکردین؟ چی شد که تماشا نکردین؟ الان مشکلات شخصی بنده بالای فشار است. یعنی وقت ندارم که مثلا برم 1 ساعت 2 ساعت بشینم پت های بیهوده را گوش کنم. این یک. و دویمش از بنده اونقدر اطلاعات شاید نداشته باشه در کدام حال است، در چه حال است. یعنی در به کردن و ساختن الان خودم، یعنی الان حرکت میکنم یک انقلاب در زندگی شخصی خود رو بیاد. هر چندی که من وارد میشم این شبکات صحبت میکنم، نه از یک نگاه سیاستمدار، نه از یک مبارز، همچون یک شهروند تاجیکستان که حق دارم که میتوانم بیان کنم. بله حق دارین. متاسفانه برای بیان کردن حق من به انجام مرگ مادر من این چیز شد. خودی که امنیت منطقه کلاب آمد، مادر من را برد پرس و پاش کرد. چاره مادر من از فراق فرزند، از ترس زیاد از دنیا گذشت. خدا رحمتشون کنه. من 1000 مرتبه برآمدم چی کردگیم، اما بعضی ها خیال میکنن که نفرانی که میبرن در این منبر صحبت میکنن یا خاطر لایک یا خاطر یگان چیزی هست. من گفتم که در همونجا درد عشق جانسوز است، تنگوداست. هیچ کس عاشق نمیداند. عاشق شدگی نیست، یعنی عاشق وطن نیست. وطن دوستی نمیتواند چیست. برای شما وطن دوستی یعنی چی آقای صبوری؟ شما همچون وطن دوست گفته چی از نگاه من وطن دوستی یعنی هست که مثلا تاجیکستان نه تنها مردم تاجیک نشین است، در اون داخل تاجیکستان تمام قومیت ها و تمام ادیان ها و دین ها و فرهنگ هایی که هست، همه اونها را باید دوست داشته باشد. هرچند که زبان دولتی زبان تاجیک است. باید نه اینکه در یک منطقه ظلم شود. اینو میگن دوست داشتن، اینو میگن که یک وطن دوست، یعنی با تمام ارزش های همون کشور، چگونه ای که در همون کشور چگونه قومیت و ملیت زندگی میکند باید دوست داشته باش. باید حق و حقوقشان نباید پایمال باشند. اما متاسفانه در داخل تاجیکستان چه ادیان های دیگر و چه دیگر قومیت ها و مذهب ها دیگر و غیره ها پایمال میشد، مردم تاجیکستان هم همین گونه هم دارد حق و حقوق مردم تاجیک خودش دارد پایمال میشد چون در داخل تاجیکستان. یعنی شما برآمد سالانه رحمانوف تماشا نکردین؟ نه الان تماشا نکردم، اما وقتی اگر اشتباه نکنم زیاده شاید از 2 ساعت یا 1.5 ساعت یا 3 ساعت شاید برآمدش باشد. متاسف برادر صبری اینترنت شما خیلی من میدونم همه هنگام نهار خوردن یا چی. برادر صبری اینترنتتون کم مشکل داره متاسفانه. باشد به شما خداحافظی میکنم. اگر از جانب بنده یگان ناحرمتی شدگی باشه. نه همه درست از دوستی عزیز. تشکر زیاد. خوش آمدین. بنده تکتان عذر و همیشه خواهان آنی هستم که انسان بودن خودمون رو باید قدر کنیم و خودمون رو بشناسیم و ما جزء نه تنها یک جامعه تاجیکستان هستیم، ما جزء یک سیاره. در گپ راضیم. زمین مایم، ما زمینیم. باید حق خود رو طلب کرد و حق کسی رو نخورد. بله ممنون دوستی عزیز. تشکر.
در اینجا اگر یک این شعر از زیاده من زیاد یا این شعر من برادر اجازت هست؟ بله بفرما. یک شعری یک عکس من شعر به نهایت زیاد خوندم چون که به نهایت مضمونش به من دای و به نهایت جمله های زیبا بهترین چیزها اینجا اسم گذاشتگی شده هستن. این شعر در عکس احمد شاه مسعود من خوانده بودم، نوشته بود، خوانده بودم. میگه که پیاله گر شود خالی جهان ویرانه میگردد. واقعا امروز صبر ما همه اینا خالی، دیگه مردم صبر ندارد. پیاله گر شود خالی جهان ویرانه میگردد و وقتی تنگ دستی رفیق بیگانه میگردد. مشب همصحبت نامرد که کام تلخ میگردد، مصیبت میکشد مردی که به نامرد میگردد. من خیال میکنم امروز ما زیر مصیبتی هستیم که همین ناعدلانه که داریم لب به خاموشی میکنیم. علتش این است. بله. باقی خدا نگهدارتان، اقبال آبروتان در هر کجای باشین. من فکر میکنم همیشه موفق باشین. ماشاءالله خیلی شعر خوبی بنده چیزی نه یعنی شعر شما بخوام. این شعر برادر عزیز واقعا یک گوش کنی با دقت بخوانی واقعا وجودت آرامش پیدا میکند، زیاد چیزها پیدا میکنی. و برادر عزیز اگر امکانیتت باشد من همون شماره که دارد رفته ساده است، همون شماره قدیم در واتساپ زنگ زدم هیچ کس جواب نداد. اگر امکانیتت باشد بعد انجام برنامه نمیدانم کی، یعنی تا آخرای هفته اگر امکانیت داشته باشه یک ساعت مشخص که میخوام در خدمت بابت زیاد مسائل های شخصی بنده در ارتباط و در صحبت باشم و یک تجربه بیاموزم. تمام قدر چیزم. بله ما انشالله برای کمک هر یک مبارز و هر یک نفر که در راه آزادی است و حقیقت رو میگوید هستیم. به اون معنای کمک مالیوی نه دوستای عزیز، ما مصلحت میکنیم، کمک مصلحتی میدهیم. نه برادر از من متوجه میشم که خودت کمک مالی برادر عزیز من میدونم که مقصد شما کمک مالی نیست، اما یعنی همچون درباره یگون چیزی که میخوایم بدونین مثلا این راه هم یک راهی هست که در این راه بی کمک هم دیگر نمیشود. گپ درست است دوستی عزیز. در همین برنامه در همین واتساپی که در روی اکران شما گذاشته شده است شما میتوانید که بنویسید و من به شما جواب خواهم داد. خوب تشکر دوستی عزیز. هم مردم ایران گفته مردم تاجیک که الله اجرت بخیر. شما نفری هستین که کلیچ استوا نمیخواین، نفری هستین که کچ استوا میخواین. این اقدامی که شما گرفتگی هستین بهترین اقدام است. من تعریف نمیخوام تعریف کنم، اما از سوالهای پرووکاسیونی، از سوالهای شما، از سخنرانی شما من وقتی من وارد برنامه خودت میشم، وقتی وارد شدم حداقل باید یک چیز بخونم وارد شم. شاید باور نکنی یا نکنی، یعنی شما نفر نه کلیچ است و اکچ است و یک اقدام بهترینی هست. من فکر میکنم که بهترین راهی را که انتخاب میکنید. در ما کلیچ است و نیاز نیست کچ است است. از نگاه از نگاه من هم چنین است. ما کوشش میکنیم که نفرانی که میدونن اگر در یک کوچه رستوران باشه هر یک نفر به همون طبع خودش انتخاب رستوران میکنه و مثال گفته ایستادم ده این برنامه ها هم همون مثل همون برنامه هستن که هر یک نفر انتخاب میکنه و ما انتظار داریم نیز از تماشابینان که آنها کوشش بکنن که نفرای فهمیده رو نیز در اینجا داخل بکنن، خودشون داخل بشن و دوستایی که فراموش کردن شاید لایک بگذارین باز پخش نموین که در این باره زیاد گپ نزنم. بسیار
چرا وقتی که میگم 10 بار تکرار میگم لایک بگذارین مردم زیاد لایک میگذارن، اما خواهش میکنم که یعنی خواهش دارم که روز شب که میگه پناه نگم می کار خطو بکنین که در پیش تو یعنی یک چیزی هست که وقتی که میگوی خطو فکر نکنی که فقط مقصد از این لایک باز پخش کردن است. نه نمیخوام که زیاد گپ بگم که بعضی موضوع را واقعا خلالدار میکنه. باز تکرار من برادر کوهستانی اذیت نمیکنم، بگذار در هر کجای باشه همیشه موفق سربلند و تمام مردم تاجیکستان خواهان هستم که همیشه حق در همه جا پیروز بود و حق بالای همون کورپچه میشینی چای کبود میخوری، هیچ وقت حق به اوجا را نمیاد. برای حق طلب کردن باید یک خطه بلند کنی. خدا نگهدارتان. اقبال و برکات باشه بنده نمیخواد دامون علا باشه. خب دامون علا باشه. برادر آزادی با زندان چی نسش موندن؟ السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. آزادی به زندانیای سیاسی. زندانی های سیاسی نوشتیم به همون خاطر فکر میکنم. زندانی های درستش کنین. منظورم من از شما برای برنامه‌تان و برنامه خیلی خوب هم جالب است. از شما یک خواهش دارم که پیش از خواهش تو سوالی پرووکاسیون چی چیزش جالب است؟ شما برنامه علمی، برنامه فکری میگیرید. من این چند سال پیش در صحبت آزاد با ملت داشتید، در همون کانال پادپیسا سکرگی بودم. بله صحبت میکردیم، درس زبان آلمانی می آموزوندید. مثلا از 2016 شما میشناسم برادر. از شما خواهش من همین که از هر یک نفر 3 دقیقه همونجا 3 دقیقه نوبت میدادید که کم کم همه صحبت کنم. برادر صبر و عزت و احترامش میکنم، که خیلی صحبت ها بسیار کم میزنه، کمتر کوتاه کرده شود خیلی خوبتر میشد. 17 سال شد برادر در همین مهاجرت در روسیه هستیم. در همین طول از خودانم هستم که همین آقای نامحترم لعنت الله علیه اجمعین امام ظالم در سر قدرت است. از خودانم هستم که سویت ندیدگم، دینم بینم با چطوری لیمیت، یعنی که 3 ساعت سویت میتیم، 10 ساعت میکشم، با 3 ساعت سویت میتیم. همگی سویتی برآمدی کردگیش فقط تحقیر به ملت بود. اصلا این برنامه‌اش هم تماشا نمیکنم، در تاجیکستان هم تلویزیون تاجیکستان رو واقعا تماشا نمیکنم، چه که بینم فقط در کانال مخالفو میبینم. هوای هم وزدرجت میکنن، یعنی که نفرین هم میبید برای اون که دروغ میگود، بسیار دروغ میگود. دروغ میگوید و سرخ نمیشوه. دروغ میگوید و سرخ نمیشوه. همه انسانی که دروغگو هست وقتی که دروغ نمییابد گفتن با اون کلمه راست میگود. اگر دروغ نیابد گفتن با راست میگود. در جایی که من زندگی میکنم نم از دور شوروی، همون رایی که شوروی بود چخیل که بود، همون شوروی بلنسایی که شوروی چخیل که همون پیش آهک آب میکردن و کرسک میکردن، همون دور شوروی با همون چخیل که همون سیستم شوروی از شوروی موندگی هموش استوده است. مکتبای هم از همون شوروی میراث موندگی همین استوده است. کارخانه یعنی که همون یک جای ارتل پیش دخترها زنها همونجا لباس میدوختن دورای پیش، اگه ما نمیدانیم و پیش همون شوروی بود. همه هم پاره کردن فروختن. همون اداره هایی که با دولت یعنی که همون کارمندای همه جماعت و ناحیه کار میکنن همه هم خیلی که شوروی بود، همون شوروی، حتی لامپشکاش عوض نشده است.
ля лампушка як кушаки пештар ам даври шӯравӣ иваз нашудааст. ин мегӯяд ки баромада ин лаънат карда ин мегӯяд мо аз пешрафту аз чизо гап мезанад. ҳоло ки ман мебинам ки аз худдонам шудам, таваллуд шудам, калон шудам, ҳоли ҳамун шӯравӣ мондагӣ бо ман чӣ хел ина бовар кунам. ино як чанд теъдод чоплусо баромада таҳқир таъриф мекунанд. аввалаш ки хайр гузашта ба салавот модараш тоҷикистона таваллуд накардааст, на Озода Раҳмон таваллуд кардааст, на он азизамо, ина на очаш мерос мондааст, на додош. ҳамин Эмомалӣ Раҳмон тамоми кӯҳи Тоҷикистона бо свет равшан кунад, бо тилло, дарахтош, асфалт, ҳама чиз. мо фарзанде ки аз дунё таваллуд мешавад, ба дунё ҳар моҳ $10,000 тияд. шаҳрвандо ягон кас кор накунад, €10,000 маош тияд ҳар моҳ. ягон кас кор накунад. тамоми свету газу оби гарм, оби хунук, тамоми чизаш бепул тияд. бурод дашавад, безорам ман. бурод рава. агар ҳамин раҳмон мексам ки барои шумо бутан, яъне ҳамое ки Каддафи, ҳамисли Каддафи ки буд, ҳамун Каддафирам бисёр кишварша мардумша нигаҳ мекард, зулм мекард, нигоҳ мекард. аммо мардумш ба як хулоса расидан ки мо ҳама чиз ҳама чиз мети безори ма намехоҳем бошӣ. ҳамин як одам зиёди бад охир дар пеш чиш мардум боша ку дар ҷуни мардум мезана. бародар як саволи оддӣ метиҳам. ҳамин бисёр ҳар рӯз гӯшт берма, худам қассобам, мол мекушам, гӯшт мефурӯшам. ман аҳмек гӯшт зада шудагӣ, гӯшт намехӯрам. аз гӯшт зада мешед. ҳамин пастяни гӯшт хӯред ки ҳамин гӯшт берон аз ҳама чизе якун таоми қимат, ҳамин асал, ҳамин гӯшт бошад ки ҳамин зада мешед. бояд ки ҳар ранга хӯред. бурод даҳ шавад. барои ҳамин шуда як таом 30 сол шуд. ин чӣ гап аст? дигар ин таҳқир ба 9 миллион ки дигар шахс нест, магар ки духтараш, писараш, думодош тамоми ҳукуматро идора кунанд. ин таҳқир рӯйрост ки шумо тоҷико никтоед. барои ҳамин шуд мо авлотан ҳамин ҳукуматро идора мекунем. семейни бизнес мегӯям урусо. як зани тоҷик, як модари тоҷик ба хотири ризқаш шуда ман таҳқир намекунам. ман ба хело сахт мерасад ки хоҳарои ман мусалмон, хоҳари ман, модари ман мисол тоҷико мебиёд бо шпател звачкаи туфкардагӣ дига миллата тоза мекунад, ё тавратхона, яъне халоҷот, туалет медарод, росто пешоб мекунад, дига марду модари мо, хоҳари мо туалет мешӯяд. ин нанг аст, ин номус аст. валло қасам кисе ки шери нар мегӯяд, гуфти бародар Сӯроби Зафар аст ки ман шер эрам қабулшам надорам, ҷавонмардам қабул надорам. барои он ки модарои мо барои як ризқшон хуфту хоб мекунад, бо дига миллатҳо истифодашон мебаранд, барои ҷои кор таъмин кардан. дидосем ино инҷа биромди фақат таърифу тавсиф. бародари қасо, 1 минут бе. ман туда савол туда хела гапота гӯш кардем. 1 минут гуфти 7 соат шуд. газ туда савол шумо худатон мебахшед ако аз куҷо? шумо худатон мебахшед ако аз куҷо шумо? ман зарафшониам. дар ҷои зарафшони арамо вақташ да аз хуеҷанди бостони 70 сол мона раздражат мекардан. 70 сол телевизора мемондем, Ҷурабек Мурод мехонд 24 соат. моро раздражат караги набуди мардуми Душанберо. ҷаноб хизмат карда бо туро раздражат караита. бародари азиз, 70 сол хуҷандиёне русҳо бар мо ҳукумат мекарданд. русҳо набуданд. раҳмон набиев, қатир расулов, маҳкам қоров аз куҷо буд? аз хуеҷанди бостони буд. тамоми депутатҳо аз хуеҷанди бостони. ту кира надиди меснина дова? чуанда таваллуди ту биромади фахфах карисида иҷа? گوش را درجات میکنم. همشه دیکتابات میکردن از کرمل، میفهمید؟ تا حال یک از کرمل 100 سال شد. آوی تا حال از کرمل همه هم با
برادر عزیز تو حاضر لهجه از نیست روسیه برادر. ما با بعض نفرها لهجه یک منطقه تاجیکستان را مسخره میکنی برادر عزیز، جای ننگ است. این کاروتا نکه که حاضر عکس دستور میمونم، عکس دستور میمونم، کارو چطاق میشوه. همین مردم خوجنده در دومین برنامه میشه که تحقیر میکنی که 70 سال در دستی مردم خوجند بدین. اون مردم چیکار کردن نکردن برای پیشرفت کشور بسیار کارها کردن. هر جای ما، هر منطقه ما خوب و بد داره. بس کنین امین تحقیره. و دوم که اون لهجه که این برادر ما صحبت میکنه لهجه زیبا است و خودت هیچ وقت حق نداری که میتونی لهجه برادرها را مسخره کنی. میشه که با لهجه برادرها صحبت کنی، اما نه اینکه با طرز مسخره که خودت میکنی. کارا نکن برادر عزیز، خوب نیست. فرمایید. ما ای موضوع دور نمیریم دوستای عزیز، موضوع دور نمیریم. من مسخره نکردم، منوچهر بلاوزی خودش گازسا. با لفظ خودش نه، این لفظش تاجیکیه، این لفظ خودم تاجیکیه. لفظ عالی خیلی نگاه که طرفدار رحمانوف میکنی، طرفدار رحمانوف میکنی، لفظ لهجه فرق نمیکنه. این نمی طرفدار رحمانوف، واقعی طرفدار رحمانوف. لفظ و لهجه از همدیگر فرق دارند برادر عزیز. خودت چند سال هستی برادر که طرفدار رحمانوف میکنی؟ ما دفعه گفتم که نام 40 داره، 41 میریم اگه نصیب باشه مسپگا. خودت چند ای؟ قدی من چیکار میکنی؟ 180. رنگوی چشمت؟ سیاه رنگ خودت. همین رنگ خودت رو. خودت دیدی منو چه؟ نه خدا نکنه. من توجیکم برادر. اگه نبی بخش محلچگی است اگه. من توجیکم. نه برادر، اینجا محلچگی نیست. من از خد از چشمات پرسیدم اونجا. اینجا محلچگی چی تو من روز سر بیاوید میکنی چی؟ 180 قدم، ویسم 83 کیلو. خیلی ویشت 83 کیلو. در همین دوام تا 40 سالگی هیچ عقلت نگرفت که باید همین رحمانوف اثر حکمت بره. و همین برادر از کجا بود؟ از خوجند بود گفت یا از همون طرف. همین برادر برای خودت گفت که همین یک چیز اگر همین گوشتبریان هم که باشد که مردم همیشه گوشت میخوان، همین زیادش در جون آدم میزنه. همین رحمانوف در جون مردم زدگی ای موضوع دور نریم. پیامی سالانه امروزه رحمانوف گوش کردین و چی چیزا فهمیدین برادری که در اینجا از طرف خوجند هستین؟ این برادر دشنام نکرد. چرا که لهجه ای برادرها را مسخره میکنی؟ نه که مسخره برادر بلازی با زبانی تاجیکی گاو زدم. خیلی حاضر دیگه با ادبی تاجیکی خودمون گاو زدم. اینا 40 ساله شدگی لفظ ای لهجه فرق نمیکنه. میدونی ها؟ ما پریکول نکردم منو چه با لفظی مداری государственный Таджикистан گاو زدم. نه юридический таджикский государство кати гاو زدم. خوجندی بوستونی کتی. رسینگه بیست. بعضی کلمات юридический میشه. تمام بیست سالی. چیزی میشه نمیشه اوش. ما با روسی صحبت میکنم، بغیر روس نه. خوب دوستی عزیز، در دوام این 40 سالت اینمی قدر مهاجرت کردی، این قدر برنامه مردم درو طرفدار رحمانوف کردی، نه یک فرقیت لهجه را از لحظ نمیفهمی. اینمی مشکل رحمانوفه. امروز میای برادرای خوجندی را در اینجا تحقیر میکنی که این مردم 70 سال دستی بودن. 70 سال 30 سال نوشته باشه، اینا 70 سال بودن. خوجندی ها این مردم اون مردم بسواد بودن، هر کاری کردن نکردن. رنگ رحمانوف وارش 30 سال پیام ندادن، ملت باید چیزا گفتن که این کارا میکنیم نکردن. همین چیزی که در تاجیکستان موند هم دوره شوروی موند. آخه میگن که امروز بسنده نیست برای تاجیکستان. اون وقتا تاجیکستان 4 میلیون بود، تاجیکستان 10 میلیون شده. امروز آخه بیاین در برای پیام امام رحمانوف صحبت کنیم. اگر آخه پیام امام رحمانوف از دیگر پیامش هیچ فرقیت نداره، فقط تعریف 30 ساله حکومتش. یعنی من خودم وقتی که امام رحمانوف پیام سالانه‌اش گوش کردم، احساس کردم که هم گلگوشکفان قریب بود که بلیط بخرم. با خدا میرفتی بدیدی با چشم دوار میکردی. همین نه همین اخرم در سر اومد الحمدلله که دستم نرفت. اگر بلیط میگرفتم فرانکفورت دوشنبه. این نقل رحمانوف واقعا قصه های همون
تاریخی را از نگاه سلولای رحمانی میفهمی. یعنی یه برادر اینمی خود نفر که طرفدار رحمانوف میکنی قبول کردی که اینمی بی سواد موندن خود هم گناهگار در همین رحمانوف است. خود در کدام سال مکتب تیار کردی؟ 97 97 صرف 11 خیلی صرف 11 کی رحمانوف بود حکمرانی میکرد تمام وقتی پیرورود بود قبضه را در حکومت دستش گرفتگی بود چه خیلی که بد نبود. این همی خودت وقتی که من نمیخوام تحقیر کنم برادر عزیز والله نمیخوام تحقیر کنم اما وقتی که لفظ این لهجه نمیتونی فرق کنی این واقعا جای ننگ است. به همون خاطر هر وقتی که در برنامه سوگند به قلم میدروی تیاراگی تبین راستی همجا عکس اخته دارم بگذاریمش هیچ گم نداره که مردم ببینن که عکس با بیزاتی لده اینجا باید تو بگذاری نه راستی هم عکس تروان کردن در همینجا که بسیار جوان زیبا هم هستی خودت اما نمیفهم که عقلت کمک این طرف بازی میکنه یا که هم خیلی نشون میده که طرفدار رحمانوف بیزاری. من برادر یگان توجیک بیزار نیست منو چری نه ایو داد نه برور باید بار دیگه میگم رحمانوف من یگان توجیک نمیگم من ایرود بیزارم براتان تو کیف کردی من امروز اول گفتم که من طرف خلقم طرف حکومتم طرف رحمانوفم طرف تاجیکستانم طرف پرزیدنت من نمیخوام که منو چر جنگ شوه رزولتات یکم نه بستالی همین هر برآمد که همینجا میمونم گپزنی برادرها همین عصباش آروم میشن خیلی درباره جنگ گپ میزنه از کدام جنگ گپ میزنه خیلی خسته‌اش دیگه نیستی درباره جنگ گپ زدن. یعنی خیلی امروز رحمانوف در پیام سالانه‌اش درباره جنگ خودت امروز درباره جنگ همه درباره جنگ یگون چیزی دیگه نیست بغیر از جنگ یگون برنامه عقوبت همه من تو از اسپارک نه عقوبتش چی میشه بس این همین روز تو وگه هدر اومدی ده همینجا رحمانوف طرفداری کردی ده این برنامه رفتی ده اون برنامه رفتی اینم یه برنامه ده همینجا پیشنهاد چون برای مردم نمیتونی کرده برای که مثل رحمانوف هم عقل خودت پیر شدگی ای و رحمانوف هم عقلش دیگه نمیرسه که برنامه پیشنهاد کنه برنامه ای که حکومت کشور مردم ما را از این بحران اقتصادی و بحرانی که مردم ما دور شده از فرهنگ از معنویات اصلا مردم ما امروز در یک حالتی هستند که همون نواری که دوستای عزیز کلمه داشته باشین اگر اینجا تماشا میکنین همون نواری همون دختری که در دانشگاه در سرش تخم میشکنه خواهش میکنم در فیسبوک من یا که در واتساپ روان کنین من برای مردم نشون بدم که اینمی در دوام حکومتداری رحمانوف با وقوع پیوسته است. امروز نسل جوان به یک حالت اومدگی است که دیگه نمیدونه که خرسندی باید در چی باشه. وقتی که فرزندای مردم کلون میشن تا 18 سالگی یک کتاب در دست نبینن یک قصه را نخونه تاریخ نخونه یک چیز نآموزن ما از اون ملت چی انتظاریم؟ امروز رحمانوف در پیام سالانه اش میگوید که ما کوشش‌های زیاد کردیم فقط نکردیم ساحه معارف. رحمانوف نه در ساحه راهسازی و نه در معارف و نه در کشتکار در یگان جو موفق بدگی نیستی. رحمانوف وقتی که دویم برابر میکنی چیزهای شوروی را در شوروی تاجیکا 5 میلیون بودن امروز تاجیکا قریب 10 میلیون میشوند. عیب است رحمانوف عیب است. خوب برادرای عزیز که در اینجا هستین لایک بگذارین باز پخش بکنین انشالله که برنامه گرمی ما دوام داره. تشکر از حضور هر یکی شما واقعا جای قدر است که شما قدر میکنین داخل میشوین انشالله که با شما خوش بگذره سخنهای خوبی داشته باشیم در اینجا که برای هر یکی ما و شما تعلیمی باشن. خب دوستای عزیز ما لفظ اصلا در لهجه استفاده نمیبریم. لهجه مثلا هر منطقه تاجیکستان لهجه خودش داره. مردم خوجند یا اینکه مردم ختلان یا اینکه مردم کولاب یا اینکه مردم وخیا و طویل داره اینجا هر یک مردم لهجه خودش داره اما لفظ این لهجه نیست لفظ این زبان است. خوب در اینجا پروفسور داخل شدگی هستن که ببین این پروفسور کی باشه؟ سلام علیکم. با علیکم السلام. شما پروفسوری واقعین یا که همون خالای همکارای رحمانوف موری در همه ساحه؟ نه من همین از گواری شما خیلی من پروفسور.
овоз то хуб мунен дӯсти азиз ютубуна бикшена ана та хуб чорзону кунем бишин як пиёла чоям дар пеш ту ана бифармоед тамом 3 дақиқа вақт дорем дӯсти азиз суоли имрӯзаи мо дӯстам аз пиёми омади раҳмонов чӣ гирифтед чӣ бардошт кардед паём шуд тамошо накардем гӯш накардем мо акай муҳаммад иқбол шунайдем ки шумо чӣ доштем прямой эфир доштем ами хози уштед кардем даромадем мошоалло ташаккури зиёд чӣ гуфта будан акай муҳаммад иқбол дар эфир шу гуфтам акай муҳаммадче вай доште прямой эфир доште гуфтам дастгирӣ кунем бароям саволтон намедонем че яъне барномаро мавзӯъро намедонем че имрӯз мо имрӯз дар бораи паёми солонаи раҳмонов ба парлумон суҳбат карда истодем ва мавзӯи аввали мо чунки имрӯз дӯстои азиз мавзӯи гарм аст дар бораи сиёсати хориҷӣ ва ё ин ки дар бораи сиёсати ҷаҳонӣ геополитика он қадар суҳбате нахоҳем дошт аммо агар ки хуб хоҳишмандо бошанд босавод ҳамин миллат босаводо дошта бошанд ки бидроянд дар ин студия бишнинанд битонанд дар суолот ҷавоб дода мо иншоалло дар ҳар мавзӯъ омодаем ки гап бизанем ба ҳамон хотир мавзӯи имрӯзаи мо дӯсти азиз дар бораи паёми солонаи омади раҳмонов ба парлумон ҳаст ва дигар мавзӯи мо ин ҳаст ки дар ду мавзӯъ метавонем ки суҳбат бикунем чун аксарият шояд ки дар як мавзӯъ суст бошанд дар як мавзӯи га хубтар битавонанд суҳбат бикунанд ба хотири осон кардани кор мо ҳам чаро ки имрӯз миллати мо ҷавонҳои мо бетарбия монданд дар давоми ҳамин 30 соли истиқлолият ва чӣ корҳои баде ҳукумати раҳмонов дар садди мардум анҷом дод ки дигар мардум аз ҳамон шикасти фарҳангӣ ҳеҷ наметавонанд ки берун биёянд фаҳмидем дӯсти азиз барномаро бале фаҳмидем дар бораи маварид ҳам гуфтанем ки соле ки китобои нав бароварда буданд агар шумо хонда бошанд ва успех карда бошем 3 сол китоби нав баровард вақте ки китобои мактабхонӣ СССР гузаштем бигем ба Тоҷикистон китобош ай соли чанд дӯсти азиз китобои хуб буданд чунки рост мегӯям яъне дар вақте ки мо мактаб мехондем то ҳадде хуб буданд китобо чун дар он китобо дар бораи раҳмонов таъриф карда намешид ва яъне ҳам мо алифбои ниёгон доштем ки метавонистем ки хати форсиро ёд бигирем ва бисёри чизое буданд ки воқеан агар ки инсон мехонд як чизе таълим мегирифт хати форсиша ростига мо нахондем лекин гирета ай китобои синфи шашӣ буд вақтам или ай панҷӣ буд вақтам 3 сол гуфтам плакия баъдаш беплак то ҳозира плакия уже 17 сол шид ҳамун китобои ки беплан ҳамун китобо якум боре ки китобои нав пускат карданд баъд ай шӯравӣ бугем 3 сол гуфтам плакия эҳтиёт кунем бо додару акоу хоҳарои шумо мехонад то ҳозира плакия чанд сол мебарад аз як китоб дар пеши гап ту илтимос амма мехоҳам ки дар ҳамин мавзӯъ камакак суҳбат бикунем чунки ин ҳамун соло ака як китоб буд гидета 3 сомон ҳози ҳамун сера ба 10 зардан 30 сомон вақто 3 сомон буд ҳози 30 сомон як кӯдак дар чанд китоб дар кора бародари азиз рости гап агар то синфи 9 ё то синфи 11 бихонӣ агар ай 5 гидета 7 китоб танхе буд модада 7 китоб 30 сомониё ин ҳамун як сол дада 7 китоб чанд сомон бояд як одам кор кунад дар Тоҷикистон ки барои як кӯдак акнун агар ки ҳози 210 сомон ҳамоҳаш бошад ин ҳамоҳаша бигем барои китобои кӯдак 6 метарда 210 сомон ойлӣ ки ҳамоҳа имрӯз дар Тоҷикистон ман гуфтем ки мисол агар фарош бошад ягон полшакар бошад чӣ шавад мисол 300 сомон 400 сомон ҳамқа хана ними зарплата як моаш бигем барои як кӯдак ана дар соҳаи нақлиёт мисола хахтон мегӯфт нами ай душанбе раҳра задан то тарафи ленабота раҳра гуфтан 3 сол плакия баъдаш бепулак
уже 10 солши зиёд векулаки беҳтарин. Бародари азиз, дар бораи беҳбуд кардани китобҳо ва ягон барнома пешниҳод дорем ки дар ҳукумати оянда бояд ки рост дигар ҳамун вақто ошибка бениҳоят бисёр буда ҳамун китобҳо. Кадом вақтҳо? Кадом соло? солои 2000-2004 ҳамун соло хондагӣ будем. баъд муаллимо истифода мекунанд, худшон гем исправит мекунанд. хуб, хатоги пешниҳод чия? хатоги компютерия гуфтам. мо ҳам бовар мекардем акои хеле мо ҳам аз дастаи СССР омадагӣ ба самостоятельно мегӯфтуга хошидем ба ҳамин хотир бовар мекардем. лекин ҳозираш дарк намедонам китоб скат мекунад намекунад. лекин бовар дорам ки кадро суст шидагиам, сустан кадро бениҳоят сустан дар соҳаи маориф вообще кадро бениҳоят сустан. ҳастан одамои мехондагӣ ҳастан, лекин ҳамора намемонанд. мисол шарт нест ки ҳама директор ё ки бигем ки вазир ё ки мисол раис ҳатман бояд ки бузбала боша, гавзан боша, ҳаққоратчӣ боша ки ба ӯ битона управлят кунад. не охи қадш яваҷа боша, мозг дар кори мода, мозг боша, мағзи сар боша. хуб, дӯсти азиз, шумо гап ман фирмаш ягон пешниҳод доред? шумо пешниҳод чи аст? пешниҳоди шумо чӣ кор бояд кард ки ҳамин кор ҳамхел нашавад? пешниҳод дошта бошен. пешниҳоди ман ҳамие ки мо нигоҳ кунеда, мо на самом деле як дафъа ҳамин ҳизби коммунистии тоҷикистона гӯш кардаги будам. раиси ҳизб шуд коммунистира шоди шабдола ромати шоди шабдола гуфтагӣ буд ки ҳамунҷа дада нигоҳ кунед ин сухано просто ҳамча бигем дар гӯши одам намегзарад. ӯ одам таҳлил карда ӯ гапа задага барои ӯ гапаш ва ҷавоб мега. гуфт ки мо тамоми ҷаҳонро насиҳат кардем, лекин дар тамоми ҷаҳон гуфт худморо нишон додем ки кем мо бародаркушо. лекин рост мегам, мо зӯримо дар болои сари худмо бовар кунед, зӯримо дар болои сари худмо тоҷикоа тамом. лекин ҷаҳонро насиҳат кардем. имоми аъзам дорем, бухорӣ дорем, муслим дорем, сино дорем. бовар кунед бисёриёро дар россия меги дигар қавм миллатҳоро синоро меган ӯзбека, бухориро мега ӯзбека. мега хай шумо ина бигем кани замини шумо душанбе мега 70 сол шид, кани шаҳрҳои шумо қадиматон хай куллоб мегем намешиносам, бисёрш намешиносам. ҳисор мега хай ҳам айрӯи баранги саст мешиносам. барои мо моз дар кор одамое ки мебинем шумо назармо намегирад ку дар чишмо шумо чике мебахше шуморо дар назар надормо мулоим одам аст. ӯ бениҳоят чизоро ихтироъ карда метавонад дар соҳаи фарҳанг, маориф, саноат, лучши в мире метавонад худша доказать кунад. барое ки дар хуни мо ҳамун забондони забони арабӣ ҳам ҳаст, дар хуни мо забони тоҷикӣ ҳам ҳаст, дар хуни мо забони русӣ ҳам ҳаст. мо метавонем дониста забона. просто ход додан дар кора ки ҳама одамо дар сари мансаб биёянд, фикр кунанд, ақидаи худшонро монанд, мардума пеш баранд. ба аллоҳ қасам дадаи фалончи очаи фалончи патак хеле қасам намеша управлят карда. хеле ҳамун методи бараора сар мети гӯшпандора кӯда чаронда мегарди унаҷа ҳай мекунӣ. ҷои ҷамъиятӣ мағзи сар мехоҳад, таълим мехоҳад, тарбия мехоҳад, сабр мехоҳад. ҳамид бовар кунам эфири маъакаи муҳаммадиқулро тамошо кардем. ҳамид кнопкаро ҳамид даст шуда болаам сурхак айкиам ҳаққорат накунад. агар ҳамро мона беста уже маълума барои мо чӣ мега апа оча бозори ҳам мегем бозор болинада хеле газгани шуд. роҳи ҳалла дар ҷо мебинӣ бародари азиз? роҳи ҳалла дар чӣ мебинӣ? роҳи ҳалла дар мебинам ки дар ҳамин мебинам ки масҷидои мо акаранг инами маишидиста церквҳои ҳамин ҷае ки уже дигар
خورد نداره که نارود باور نمیکنه شکل همه خیکردستان نمیمونن که تعلیم و تربیه این همین موقع دیگه زدستیم که همین ما آدمای همون مسجد رفتگیم مکتب هم خوب خوندگیم مسجد هم خوب خوندگیم انا که خود دیگه این جه سر شوه این دیگه کی چی میخونه نه قرآن هم میتونه خونده نه حدیث هیچ که حدیث هم نمیخونه حضور محمدی هیچ که یک چیزی نودرکار فکر میکنه اوچه او حدیث میاموزونه طرز گوزنی را حرمت مادر و مادر احترام باور کنه. بله دوستی عزیز در باره حدیث آیه و مسجد صحبت کردین. بله ما در خردسالی هم تربیه مکتب گرفتیم هم تربیه مسجد. در مسجد رفتیم اکای من چیزون ما شاهد زنده خودم هستم ان شاء الله همون استاد باید بودیم ببینم ما صرف 4 بودم یا 5 بودم وقتی که مکتب رفتیم مکتب در دانی اومده که مثال ما مسجد نمازخونی میریم هر درس سبق گیری هم میرفتیم والله قسم اکای من چیزون همون درکار شده همون ژورنالای همون سالایی که ما را هم سالا صرف 4 بودم یا 6 بودم بکشم بینم من خوشرو 4 و 5 قطع میخوندم مکتب یکی ما در همون سستوی بگیم که مسجد رو بودم 18-20 کس بودیم هم دیرکتری مکتب همه را جبراشت کرد همه 20 کس در زیاد مجد همون روز دیگرش نامده بود همون 20 کس 4 کس تن ندادک خوندک بگیم که قرآن با تمام از یاد نکردن و نو مقصد که عربی را دست میگیرستن پیرودوش خطی لیکن ما دست کشیدیم مقصد ترسیدیم وای صرف 11 بودن ما صرف 4 یا 6 بودیم ما ترسیدیم گیم لیکن الحمدلله استاد کردیم اما 80% قرآن خوندنش هم میتونستیم همون استاد همون معلم خودش کمونیست بود همون سالو نماز نمیخوند لیکن عرب نمیخوند نماز نمیخوند والله قسم این استورا گذاشته 10 سال 15 سال گذشته میبینیم که در مسجد در پیش ریاض 6 تا نماز خوندیم اون استاد تو خودت نبودی که ما را سور کرده بودی انشالله این گفت دروش میگم ولی که به نهایت سبب شدگی بود که ما شاید ما یکو بالاتر با میخوندو با یکو عالی میشدم شاید ولی به نهایت تیز هم سکورس تیز خدیم یکم در زرگی گذاوت بکردیم در هم مسجد هم مکتب بگه افسوس. تشکر زیاد دوستی عزیز. دوستان شما در استودیو باشین که بعد دیگه برادران هم گپ تیم که صحبت کنن شما هم اینجا باشین ان شاء الله آهسته آهسته باز در اینجا بگیم که عدالت را رعایت بکنیم و دوستان بتوانند که فکر اندیشه خودشون بگن. دوستان عزیز برنامه ما امروز درباره چرا نسل امروزه ما بی تربیت مانده است چرا احترامی در جامعه ما با همدیگر نیست و درباره پیام سالانه رحمان و پارلمان صحبت خواهیم داشت. شما می توانید در اینجا داخل شوید این برنامه را شما می توانید تماشا کنید. نفرانی که آبونه نیستین خواهش میکنیم آبونه بشین و باز پخش بکنین بخش زنده ما را که بتوانیم بیشتر سخن حق به مردم برسانیم. خوب در اینجا برادر عزیز ما عبیدالله سعیدی هستند. برادر عبیدالله سعیدی را خوش آمدید میگویم. خوش آمدید برادر عزیز. و پیش از اینکه برادر عبیدالله سعیدی صحبت بتم میخوام که از همون ناموس ملت یک نفر است از همون بپرسم که میخواستن صحبت کنن. دوستی عزیز شما آماده صحبت هستین؟ میخواین که من از شما سوال بکنم یا اینکه میخواین فکر عقیده خود بگین؟ سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. منوچهر برادر عبیدالله. آقا چخیل سلامتیاتون خوب است؟ شنیده ایستی مرا؟ زنده باشید زنده باشید. تشکر دوست. چخیل حوزی برادر گفت منوچهر کتابای 2000 سالا بعد استقلالیت کتابای بعد استقلالیت پیدا شدن در پروگرام مکتبی وزیرای تاجیکستان در عین حال یگان ساعتیت گفته روسو نمیکنم برای که مثال образование и система образования Таджикистан суст است. اگر سیستم образования Таджикистان جوابگو نیست. بله
جوابگو نیستن برای که بعضی هم کلمه را تاجیکی استفاده کنیم باز خوبتر میشه جالبتر میشه که ما در اینجا کوشش بکنیم که زبان مادری خود در اولین جا بگذاریم و من به این باور هستم که ما میتونیم با کلمه‌های زبان خود ما بله زبان ما خیلی کلمه‌های زیاد عربی دارد اما این تاریخی کهنه است تاریخ 1000 ساله است یعنی به همون خاطر این چیزا را زیاد نکنین کوشش کنیم که همین زبان تازه را داریم همین را نگاه بکنیم و برادر منوچهر حوزی جوانای ما مثال میگیریم بعد 2092 سال حساب که بعد جنگی مثال همو توجیکستان برآمدگی در غریبی در مردیکاری و در طرفهای دیگر رفتگیان باور که چندین سالا شد زبان گم شده است باور میکنید زبان جوانان حاضره را ما در روسیه میبینیم ما 92 سال اومدگی همین روسیه تا حاضرن این چند سال میشه 20 چند سال میشه دیگه ما در روسیه قریب تا 30 سال میشه ما در روسیه ایم زبان ای بین رفته است دست جوانان حاضره را میبینیم نه زبان روسی کتی گپ زدن میتونن ای تاجیکستان میبینن نه زبان تاجیکی کتی یگان فهمیش نیست که مثال کدام زبان کتی هوای گفتن میخواهد فکر عقیده خودشه مینوسی موده یک کمبودی موده همی است حاضر برادر بعد از این برادر نوبت شما از برادر بایدالله سعیدی میخواستیم که یک تذکر دیگه شما در برای موضوع امروزه ما بودین و فکر اندیشه خود بگوین منوچهر برادر برای همه مثال جوابگاری نداره همه سیستم ابرازوانی ما برای که مینیستر ابرازوانی ما حوزی ما دیدیم در ویدیو که چقدر نه زبان روسیه نمیدونه زبان تاجیکی هم نمیدونه برآمد چه خطون دیده در یوتیوب و یا چه خیلی بعد تحلیل میکنن هر پروگرام درسی برای جوانو تشکیل میکنن که با کدام پروگرام جوان باید درس گیرد با کدام پروگرام باید وای خواند با کدام پروگرام وای باید یک آینده ملت آینده دولت شود این مینوسی ما یک کمبودی ما دویم این که مثال میگیریم جوانو حوزی میگن که مثال ترقیات ما آدمای ما مثال 9 میلیون اهالی تاجیکستان شده است یگان قدر امکان نیست که هوای را ما ای کار تامین کنن ای بهبودی کنن همین دولت و قدر امکان نمیشود کمبودی این پیش بردن ممکن نیست یگان کس نمیتوند منوچهر خودت میدونی ما 92 سال اومدگی همون سالا ما میدونستیم که کیتایچو در دولت خیتوی کیتایچو در روسیه مردیکاری میکردن کدام همون سالا اومدگی بود میدونست دیدگی بود شکاتور میزدن و دیگه کارورا میکردن و ترویکا کار میکردن همون سالا اوستا همش صاحب کار شدن اوستا همش کمپانی هاوز فقط لیست صاحب کاری بیزنس کارای کلوندن دیگه خلق افگاش رفت همه عدیسته 1.5 میلیارد اهالی با ترقیات خیست که سالی 92 کمپانی اتومبیلی یک تا یا دو تا داشتن یگان دولت نمیخرید ای کچ سلابی بودنش ای همه پست بودن یا کچ سلاب حوزی جهان گرفته استیان کمپانی های اروپا را خریده استیان کمپانی های والوا چند کمپانی های نغز خریده استیان ای موسری دیگه دولت ها برده ماتریال کرده برده در همون دولت ها فروختن اکونومیکای خشونه برداشتن این معلوم میشه که هست قدر امکان کردن در کار وقت استودنت در خیتوی میخونه دیپلمش از اشد تو یگان کار علمی نکنه و یگان چیزی نشان نتیه و دیپلم از اشد نمیکنه خود چند سال خون چیده دما با پول دیپلم میخرن نمیخونن کارای کلان دارن نه پیشروی این نمیشود باید او علم باشد و خانه تمام کنن کار دیپلمی یگان کار علمی را تیار کرده تیاد که ای ایوه حفظ کنن کار علمیش بعد گیره دیپلم
بعد ما پیشروی میکنیم. خوب برادر از پیشنهاد چی ای؟ پیشنهاد چی پیشنهاد داری؟ من میخوام روزی میگن مثال پرزیدنت نگار ممکنه که این یک کمپانی یک گروپ هست، مثال یک چخیل بگم یک پارتی که دارد حوزی پرزیدنت ای کدام پارتی های گرد گوشش این یک کمانده های یک تنه کمانده باید کار کند. کاری کماندوی ای دولت پیشبری باید کمانده او آدما وزیرای سروزیرای در گرد ایشتگین همو پارتی کار پیش برده استن چیده و یا خفن چیده و یا نمیکنن چیده و یا یگان سوید نمیتین چیده و یا دیگرگونی نمیکنن. تاجیکستان دما نمیده حیرانم. اگر ای اول ای 90 سال در گردش آدمای خوب میبودن و پیش میبردن ممکن به همین روز زمان نمیزدیم خود پرزیدنت کیتی باشه نباشه. ما همین را پزولیت نمیکردیم، همین کار نمیشود، ممکن ما مهبودی میرفتیم. نه که نادانا به عقلا به چی ده همون کمانده آمدگی گرد گوشه همون پرزیدنت یگان تاش کار بردن نمیتونه. همه گرد کماندت همه لودر باشه کمانده فقط بوی میتید چون فوتبال باشه چون والیبال با یک زور یگان وقت کمانده نمیبره. این کاری کماندهیه. پول کمانده باید نقض باشه. یا من نطوری من شعر برادر فکر عقیده خودم هم گفتم مثال میگیرم خیلی که مثال میفهمم. باید ویبر شود، باید راست این پارتیا نتونست کار برده پارتیای دیگه شود. یگان پارتیای پیشرفتی مثال کماندش نقض باشه کار پیش بره. خیلی در حال حاضر در داخل تاجیکستان ساختن یک پارتیا یک حزب خیلی مشکل است. دوستی عزیز از میخوام که پیام سالانه رحمانوف به پارلمان باگذاری کنین. اگر از ده چند باش میتین؟ او پیام حاضرای پرزیدنت مثال های هر سال برآمده پیام خودشان میگوید وای کمبودی هم باشد و پیشروی هم باشد و یگان وقت اگر بله مرا اگر شما نگاه کنه که چند قبل میتیم مثال ایده 3 بال. چرا 3 بال؟ تو یگان کار پیشروی چرا 3 بال؟ چرا 10 نه؟ برای که یگان پیشروی کم است. او فکر عقیده خودش میگه پرزیدنت که همین کارا را کرده است نسامون دل همین کارا کردگی نیستن بسیارش تا آخر بردگی تا آخر سالانه کار تا آخر سال باید بود کرده شود. این نابودن یگان کار بود تا آخر سال کردگی نیستن. کارا نابودن در نیمراه ایستادگی هم کارا. با عقیده شما رحمانوف احساس میکرد که این برآمد شاید آخرین برآمدش باشد؟ آخرین برادرش من برادر ای مثال آخرین برآمدش پیشگویی کردن نمیتونم منو شعر برادر که وای آخرینش یا آخرینش نیست. یه خدا خودش میدونه و ای خلق رسید میکنه. تشکر دوستی عزیز. در اینجا یک نفر به نام پیغام از بدخشان و امانوئل قرار دارند. برادر پیام از بدخشان بفرما. برادر دوستی عزیز ناموس ملت شما در اینجا باشین. باز انشالله صحبت دوام میتیم. آماده باشین که شاید یکون سوال از شما بکنم. اگر آماده باشین در سوالات جواب دادن میتونین که اینجا انتظار باشین. پیام از بدخشان بفرمایید. سلام علیکم آقای منوچهر. و علیکم السلام و رحمت الله. خود از بدخشانی یا کی نامت پیام است و خودت از بدخشانی یا یکون پیام داری؟ اوزیرج در بدخشان نیستم، در خود دوشنبه هستم آقا. پیام شما چی بود؟ پیام ما همی است که آقای منوچهر یک بار یوتیوب نگاه کو ویدیو اوای گلبدین برآمد که حکومتیو همی را برای خودتون گفتیم که
ҳамае ки ҳамин кора кардагин ҳаматон видео да ҳаста якай манучер ҳамин видео да биромадаги ай болои купри ранги хар кашидесан ша ранги хар кашидесан ша бо автомат хати болои сараш да задесан мардами ҳукумат бас будагист акай манучер нигоҳ кардесан боарга дасту почам ларзидеса ай тоҷики мо тои дараҷара мешидай биё ку бас будагист биё ку 30 сол чикор кардай 30 сол ягон кор накардай шумо фақат ободир авай домои 25 ташада мебинед як бор ҳамин хостум дар бораи кадом навор суҳбат кардаистед дар ҳаминҷа метавонед камакак дақиқтар барои мо бигӯед ман акай манучер бовар ки якум бор ҳамин чи шумо да диромадесам эҳсосиёто дорам бовар мекунед ман худам зодаи Бадахшонам ки шаҳрда калон шуда қарор дорем дар душанбе худмо қарор дорем ози ҳамин видео да яду бародар соат чанда дар душанбе бародари азиз нафаҳмидум ака соат чанда дар душанбе 0:07 шумо дар ин вақти хоб нестен ака бовар мекунӣ ашкам омадеса просто жалш омад душанбе да қарор дорам агар неози видеора гирён кунам мебинӣ ҳама тараф сирхи ларзидесам бовар мекунӣ нахоб одам қадр надорад тоҷикистонда бовар мекунӣ кашидесан ша илтимос авай видеора як бор пешкаш ҳамин бародарои ғарибу бародарои дигарош пешкашон ки илтимос ман аз сабаби ҳамин диромадам ки гуфтум ки як бор мардуми тоҷика бо видео во камера кардеса камера да зарижат кардеса қариби камерачира бизананд намедонам вай мусулмона ё вай чи ин навор аз ки аст акай Гулбидин аст вақти куштани Гулбидин болои куприк да мекашанд шаку авай хун пунуш як бор мондагӣ буда ин ози видеои нав партофтагиам ай болои куприк 3-4 5 кас кашиде сариш якта паданалат дар падарат налат ту чи хели мусулмони бо болои сариш автомат хати задеса бечора ҷанбидеса болои сариш да автомат хати задеса қарибе 3-4 та мошин мардуми ҳукумат яна муд рехтагия ягон кас намемона уҷа ман хостум ки акамиҷа бодром як бор ҳамун видеора пешниҳоди ҳамин мардуми ғариб ки биё бас будаги 30 сол мо чира дидем бовар мекунӣ акай манучер худам 28 солаам ягон бор ягон ҷо одих рафтагӣ нестам фақат ғарибӣ мерам ғарибӣ меом мерам ғарибӣ ягон ҷо истироҳат ман дидагӣ нестам бо як хел чопулусош медуранд тоҷикистон обода ватан пешвои миллат охи пешвои миллатет боша бара охи авай зантай кӯдактай бар пеши авай охи пешвоитай мардуми Бадахшон ягон бор акама худам имино политехнический университет тайёр кардагиам энергофак тайёр кардагиам электрик инженер ягон бор ба номаш овоз додагӣ нестам валлоҳи биллоҳи қасам мехӯрам мегуфтам вақти интихобот коғаз меовардам бовар мекунӣ як ҳафта намеомадам мбиёра сумша месупурдӣ мерафтам чи ҳамун КГБ чи ҳамун эмомалӣ чи ҳамун дигари чи ҳафти авайёра мебинӣ ваё тоҷик нестанд охи тоҷик боша тоҷика камта рам мекуна охи мардум бихезен ба худои хелӣ нашид бас будагистаку неста ака ягон чопулус нестам дуруд аст дӯсти азиз бес дар ҳаминҷа ман аз худ як суол кунам шумо ҳозир гуфтем ки дар дохили кишвар ҳастем бале оре шумо дӯсти азиз дар дохили кишвар ҳастен ва дар кишвар мардуми тоҷикистон дар бораи паёми имсолаи Раҳмонов ба парлумон суҳбат мекунанд ё ин ки ира мисли як шови телевизионӣ мисли масалан ҳамун ҳофизову ҳамуно гашт рафт тамом мардум дига аҳамият надоранд ба ҳеҷ чиз ё ин ки гапҳои амир Раҳмонов дар пеши мардум ягон қадр дорад бовар мекунӣ акай манучер ҳамин душанбера худ мо ина гаштесем ҳози ина омадем бовар мекунӣ ҳози омадесам ҳамин тамоми душанбе ку пури ҳамин патрул матрул бовар мекунӣ акам янаму тарсидесам ҳамаи ҷошонда ҳаста ҳамаи ҷошонда мондагӣ ҳамаи ҷошонда ҳаста ман ака чӣ бугам охи бовар мекунӣ ай ларзара намедонам чӣ бугам охи тарафи цирк мерай тарафи профсоюз мерай
апамона мебини очоомона мебини қади рада е ҳукумати падарналат куҷора нигоҳ мекунӣ е бар падар налат мепурсишон акаи манучер мегӯ меа патира чӣ ҳол зада мега гудак дорум дека гудака ҳичи хурдаи неста қади раҳдан дарша худсон фаҳмидан ака иҷа чанд бародар чанд нафари дигаи дурунда ҳамин ҳолати ҳамин зиндагии тоҷикистон айда агар ки битонӣ то чанда гузорӣ мекунед дар ҳоли ҳозир ҳамин ҳолати ягон чиша ман бо вуҷуд намекунам ягон чиша ака ягон чиша пеши ҳукумат мерай ака бовар мекунӣ имрӯз я штраф спорӣ рафтем бовар мекунӣ тарафи гаӣ рафтем ин ба худо қасам тарафи гаӣ ака гапмон дига херафте истос тарафи гаӣ рафтем ака я штраф спорӣ я камераи паданала задаимон ай сабабе ки мардими бадахшонем 280 сомон мега 280 беинсоф авай номуш ки буд мусоев парвиз бар падар ё чат нала торе камера бина ӯ дигариш омад мега чанд сомон гуфтум 280 сомон хай мега биё ҳамин 100 сомон шабите ма худам куршон мекунам ин ҳамин қонуна ина худат гап закай ҳамин гапа гуфту ки мара ҳамин гапа ба шумо гуфта бовар ка акай манучер ма ака и гапура худам наметонам бировардану ма худам ака электрик инженер тайёр кардагиам норак рафтагиам мега якам ойлӣ куд мега 890 сомон пас тупени мега мехеза мегум то чанда мехеза мега 1500 сомон якум мо кор кардем ҳичи нашед дуюм мо кор кардем ҳичи нашед сеюм пеши раис мерем мега ки ҷои мегум ай бадахшонум мара хел нигоҳ мекунам дигариш хел нигоҳ мекунам бовар мекунӣ ахирон гӯш кардем мега дафт ки мега бадахшонира и омада иҷа правай хача качат кадиста ба худо ака раис шиштагиай клавиатураи компютера медонӣ ному фамилията бугӯй 20 минута нанависона рум сиёҳ бовар мекунӣ рум сиёҳ карат бупурсӣ шаф кара чандай ӯ вообще тасаввуротуш нест ӯ дар куҷо ӯра кадом қишлоқ овардагиан ӯра куҷо овардагиан шинондан меган ватан ободай куҷои ватан ободай мардум мурдай гӯш нагира саломат бош акай манучер мардуми кулли тоҷикистон ҳаматон бахшиш мепурсим якум бор дур омадам бовар ку эҳсосиётам аст просто бахшиш акай манучер илтимос авай видеоро як бор нест ака микрофонот хомӯш ака бародар шумо аз дохили кишвар дохил шудин дар иҷа шумо метавонед ки суҳбат кунед дӯсти азиз ҳамин ки шумо дар дохили кишвар ҳастед ҳамин мардум кӯҳистони видеоро мондам агар хоҳӣ метавонӣ адаблитиш кунӣ дар экран нишонаш мекунӣ дар куҷо адаблитиш кунам ҳамонҷа поён дар ҷое ки пайваст мекунӣ одаморо нигоҳ кун ҳамон видеоро ман мондагим фақат иҷозат шудӣ дар студия бия як 20 сония аст номаш чи аст ман ба номи худам дар экран скринш кардагим дар телефон мепурса камера иҷозат битӣ ё ки на иҷозат шудӣ дар ман дар иҷо надорам дар иҷо ина мардуми тоҷик нигаҳ кунед илтимос як бор нигаҳ кунед агар гоҳ михелӣ бикашанд рум сиёҳ унамҷа диди ман стопш кардам ҳамин видеоро нигоҳ кунам ҷа кашидаи содиян одама просто камакак дурай агар камакак бародаро бахшиш акай ай дуруша як дига аст соф ай пешиша ай пеши ҳамон пешиша равон кунем ку дар студия дӯстои азиз барои мардум нишон бидем ай пешиша як бор нишон тен чӣ хел кашидастан ош пайдош кардам хабар мекунам хуб узғал гап будам 6 минут ҳевр кино хуб гап будам о бародар гӯш кардистам бародарҷони азиз шумо ки дар дохили тоҷикистон ҳастен ҳамин мушкилоте ки дар тоҷикистон ҳаррӯза ҳаст мардуми тоҷикистон ба ҳамин мушкилот чӣ хел нигаҳ мекунанд дар фикри мардум меояд ки бояд ҳамин ҳукумат иваз шава ё масалан дар бораи паёми солонаи раҳмонов ки хеле дурӯғҳои пай дар пай гуфт
ягон гап мезананд мардумёни чӣ хабаро доред дохили Тоҷикистон? ягон чизи умедкунанда, ягон чизи ноумедкунанда? хеле саволи суд аст. акай моничи худат медонед Тоҷикистон чӣ хеле як сухани нито гавзани резка 3 сол 4 сол мардум ҳамаш бедор аст. ака мардум ҳамаш бедор аст. ҳамаш акай Ашурова беҳад гӯш мекунам. мардум ҳама меган ку мардум ҳамаш мефаҳманд чӣ кор кардан дар кора. просто ҳамин як митинг кардан дар кор мардум ҳамаш мехезаи мардуми ҳукумат бовар мекунӣ ай ҳаматон бахшиш турускошонам фаромӯш мекунанд мегиранд. турускошона фаромӯш мекунанд. ин мардум ҳамаш хестагӣ аст. акай мануче як соли дигар вақте ки шумо ин барномаҳоро тамошо мекунед ҳамин телефонро дар дохили хона менишинед ё ин ки дар берун ҳам метонед ин барномаҳоро тамошо кунед дар ягон ҷои байни мардум? не ман акай мануче хостам ки дар берун қатъи шумо ҳам суҳбат шавам. ман хостам ки беруна нишонтон тим иҷа як бародармон астай ай хидмон калона сози омад мега пастар гавза иҷа ҳамсоя астай бо ҳастай ки мобайни меган ку шағолот ҳам астай хеле соседои хелушам астай мега пастар гавза. ман хостам ки берунда неки нашид берунда ман ягон видеоро нишонтон медодам. насиб боша ма паго ягон со мебурам ман ҳамин қатъи чун ҳам суҳбат мешавам. хай бо кӯдаш ба худо фақат тарс аз худо аст, дига ягон чи нест. меган ку акай манучер аз боми ҷаҳонему ҷаҳон дар таги мост. шерои алиему али шери худост. душман ту напиндор ки моро зи ту тарс аст. шерои алиро фақат тарс аз худо аст. ин ҳамин тарс фақат аз худо дорем тамом. дига аз ягон чи тарс надорем. акай манучер як бор бахшидем сеюм бор бахшидем чорум бор намешава бахшидан. ман дафарарам баъди ҳамоне ки ҳамон рӯшанфикрони ба гуфтаи ҳукумат дар нохунак рӯшанфикр аз Бадахшон суҳбат кардану ҳукумата бисёр таъриф тавсиф кардан, ростӣ каме нороҳатам шудем аз ҳамин чиз. акай манучер ман як сухан гуфтаниам ки авай коме ки авай мардумое ки коме ки ай чи ай ҳукумат дифоъ мекунанд, коме ки ай ҳукумат дифоъ мекунанд ва ё хонашонда ҳаста як ду мошин се мошин аста зиндагишон ҳамаш ништияк ай зиндагишон ягон проблема нестай. ӯ мардуме ки бозор дароба мекашанд, ӯ мардуме ки исушда чӣ мекунанд авайо ҳам фикр кардесанд ваё фикри ваёро кардан дар кора. ӯ мардуме ки сум дар кисаша вай мега ки зиндагӣ ма 100% да дигаш мара фарқ надорад. ман дигаш ма гӯшам намекунам чизе бигам мо кори худмона кардесем. ака ин хеле мардумам бисёра да мардуми тоҷик бисёра ҳамун сумдоруш дига парвои дигаву камбағалам надорам. меган ки одами сумдор мега биханда мега хандаш ба маъне агар бесум биханда меган паданала деонаи чай ози ҳамин хеле замона шидеса. ака биё бихезем мардуми тоҷик бимбурамтон ба худо валлои қасам. акай манучер ман худам имино мобайни ғармиҳо да калон шидагиам. бутону ман ба ғармигӣ қатон гавзанам. мардуми кӯлоб қати калон шидагиам, мардуми ҳоид қати калон шидагиам. ман медонам чӣ хелан читариан. меган урод би семяни бувает ё ки бас будагист ман кӯлобиём ту бадахшонӣ ту ҳоитӣ ту дигариш бас биё ки як тоҷик шем. алҳамдулилло мо мусулмонем. бас будагист ин ватан парастиро ин хел мекунем ранги ҳамун хар мекушандмон. ай хар баттармон мекушанд. як бор видеоро бибин бовар ки ман то ин рӯза хаб кардам гуфтам хай ягон чи мешава неки натонистам. акай мануче ин рӯз биромадам бо воситаи шумо гуфтам ки як сухан кунем авай видеоро пахш кунем ам мардуми ғариб бибина ки ин ҳамин худмонам имрӯз мо хаб кунем ба пагаи дигам худмонам хеле мекушанд. ташаккури зиёд дӯсти азиз, воқеан суҳбати хуб карден. шумо дар студия бошен, дар инҷа ба дигар бародаро вақт битем. ташаккури зиёд, хуш омаден дӯсти азиз. не акай манучер соатам шид рости гап шавгум мо ака ини меган ку ини хов каданаю бахшиш бародаро ягон гапи хато задагӣ бошум ай ҳаматон бахшиш мардуми тоҷик валлоҳ биллоҳ дӯстон медорам. бихезем баз будагисти зиёд чоплусои эмомалӣ ёра баъдтон нишон метиҳем. ҳамин омадем ҳақ пеш мера баъд нишонтон метиҳем.
او را با خود موزدکان میبروریم که شما را چی خیل کردن در کره پنور با خدا اکای منوچهر همه وقت حق پیش میروه. زنده باشی اکا. تشکر زیاد دوستم، تشکر زیاد. در امان الله باشید. زنده باشد. زنده باشد پناه با ما. خوب دار. خوب برادر ای جیهون بفرمایین. برادر از جیهون بفرمایین. یک نفر به نام از معارف داخل میشن، نمیتونن داخل شده. فکر میکنم شما چرا فراموش کنین که زیر کنین. برادر جیهون بفرمایین. خب جیهون ما در اینجا گپ نمیزنه. از نفرای نوآمدگی استقبال میگیریم. برادر حبیب بفرمایین. برادر حبیب شما میخواین صحبت داشته باشین یا اینکه میخواین که من از شما سوال کنم؟ من میخوام شما از من سوال بکنیم. منوچهر سلام. همون سوالای پرووکاسیونید. همون سوالای پرووکاسیونیم نه؟ خیلی بیاید سرش کردیم. مردم جمع شدن که سوالای پرووکاسیون زیاد شده ایستان. کوشش کنین که لایک بگذارین، باز پخش بکنین. اینجا شروع میکنیم برنامه را به همون درستیش. برادر حبیب امروز رحمان پیامی در پیامی سالانه داشت در پارلمان. از 1 تا 10 چند باش میتین؟ 0. 0. همون 0 هم نمیشه. چرا؟ کوتاه جواب بدین. وای چی پیام است؟ وای گپ سفسطه. همین سفسطه گپ بسیار با خربور. سفسطه 30 سال سفسطه گفته ایستاده است. وای چی پیام است؟ وای بعد 30 سال نو به یادش زد که به صنعت مبلغ گذاری کردن در کار. بعد 30 سال نو به یادش زد که به معارف مبلغ گذاری کردن در کار. 30 سال وای MVD و KGB و آرمی را مبلغ گذاری کرد. از صنعت و از معارف فراموش کرد. نو بعد 30 سال به یادش زد است. واسه دیر شد. 0. هر وقتی که جواب تمام میکنی خواهش میکنم یک درک بتنده مردم ببینن. خیلی تمام. نمیخواین 0 گفتم. تمام. خب 0. شما تا آخر گوش کردین برنامه صحبتی سالن رحمانوفا؟ نه من نمیخوام کوتاه در بارش چی کردم. من اما صحبتش خوشم ندارم و بینم دولین فشار بلند میشد با یک سوتکاری خونه میرم. نه صداش میخوام شنویدن نه پیغامش. نمیخوام کوتاه من در چی خوندم. مرحمت دیگه سوال. با فکر شما امین برآمد سالن رحمانوف آخرین برآمدش است یا که باز هم سالهای دیگر انتظار همین گپا هستیم؟ تا چی البته انشالله. البته انشالله با فکرم باید آخرانش باشد. باید. از چی نگاه؟ از نگاهی که تاجیکستان با یک پرخوای بوچکا مبدل شده است. همین یک گوگر بزنن همین تاجیکستان وزریو میشه. از خرد تا کلان یک تاجیکستان یک مردم چی؟ مردم اگر گوگرد بزنن که میکفن یا اینکه یگان کس از یگان طرف یگان گوگرد بشد همین مردم در دلشان و در ملک همین تاجیکستان با یک پرخوای بوچکا پوری که میگوی همین یک روایت است. این همین یک ستیچکا باشد. همین یک ستیچکا امروز در بدخشان شد. انا امروز نواری که همین بچه یک پیش از این گفت همین نوار من نیم ساعت پیش دیدم با خود خریب گریه کنم. از رسمان رسن در گردنش در بالای ماست کشالش کرده ایستادن. باز زده ایستادنش. انا ببینید شما ما میگیم که امیر رحمان قطعی همین حکومتش قطعی همین حرفش در بالای ما حکومت کنه. ما میگیم که نه امسال ما میگیم که یک مردم. برادر صداتون برادر حبیب صداتون بد شد. صداتون خوب نمیاد. شما صداتون درست کنین. در اینجا یک نفر از معارف که 4 ساعت شد اینجا داخل میخوان بشن نمیتونن داخل شده. شما صداتون خوب کنین برادر حبیب. باز صحبت دوام میدیم. برادر از معارف فرمایین. سلام علیکم برادران. آوازم خوب است؟ بله شما آماده هستین صحبت کنین؟ یگان آمادگی دیگه هستین؟ میخواین از شما سوال کنم با برنامه شناس هستین یا نه؟ برادر بله با برنامه شناس هستم. یعنی که درباره سطح بیسوادی مردم برنامه‌تان رفته است اگر خطا نکنم؟ نه
امروز درباره چرا که نسل امروزه تاجیکستان به تربیه موند، به تربیه معنوی. بله علمم در اینجا هست، همون تربیه درسته که مردم از خانه میگرفتن دیگر مردم نمیگیرن، چون تربیه است از عائله از تربیه میگیره، از جامعه. بله جامعه ما امروز نادرست است و درباره پیام سالانه رحمانوف و پارلمان صحبت داریم. شما دوستی عزیز برآمد سالانه رحمانوف تماشا کردین؟ برآمد سالانه رحمانوف راستیش با ناگاه در یوتیوب بود، در همون تلویزیون تاجیکستان. همون حالتش رو تماشا کردم که درباره معارف گپ میزد، یعنی که نه از اولی برآمدش سر کرده نه تا آخرش، بین همون حالتش که درباره معارف گپ میزد که یعنی که باید که ما سیستمای مقصد و معارف ایواز کنیم، چون که سیستمای کنه دیگر گفته. اکنون میدونم این همچون پرزیدنت باید هم پیامش بکنه، همون گپش بزنه، اما در حقیقت این گپش یعنی که میگذرد یا که این گپش با عمل میکنه یا نمیکنه، ایشه که در بین 30 سال چخیلی که برادر روزی گفت همین گفتگیش یگان چی نشیده که امسال که خدا میدونه چخیل میشوه. لیکن مقصد من از نقطه نظر خودم گپ میزنم، برای چی اکثریت مردم مقصد که مردم نیست چی خود جوانای این حاضر زمانی تاجیکستان بسیار بی‌سوادن، کم سواد. سبب اساسی در یک سوال میکنم، باز انشالله صحبتتون دوام بدین. همون پیام سالانه رحمانوف با گذاری کردن میتونین از 10 اگر از 10 من هرچند که تا آخرش تماشا نکردم و اولش هم تماشا نکردگیم، از اون همون مقداری که تماشا کردگیم هموشه از 10 از 1 تا 10 مقصد 3 بال بها میدم. چرا 3 بال؟ به خاطر که 3 بال به خاطر که در مقصد که همین فکر در کلاش آمد که مقصد بگوید که پنهاد کند که باید که ما سیستم معارف رو ایواز کنیم. شاید که همین گپش اگر که عملی بشود در حقیقت شاید که یگان پیشروی بشود. میکروفون تو کشتگی برادر. یک نفر از واتساپ زنگ زدن، بفرمایید دوستی عزیز، شما در اینجا انتظار باشین چون که برای همه وقت مونه. و علیکم السلام برادر، در یک جای باشین که صداتون خوب بیاید، بشینین در جا راه نگردین. من شنیده اسم برادر. بله شنیده هستم، بفرمایید. برات ما بدخشان من یا بچه چی بگم برادر؟ یا بچه می رژیم چیز دم باخو نیست اولی. نم اینترنت چیز ما چی دیدستی؟ اما چه گوبدی نکشته. بله دوستی عزیز، بله. بله. اوش دیدی چقدر اومده؟ باید یا مو بدخشان اینترنت نیست. آخر با میگن ملچگی پومرو نکنید خیلی ملچگی کی میکنه؟ یا خودت میکنه؟ گپ ما تو ره. آن سه موچ خیلی گپ میشد در بدخشان اینترنت نیست. اگر از روشم همین چیزی چون نویدش اینترنت نیست. و آنجا در روز دیگه نوید هست. همین چیزی نوید اینترنت نیست. این مردیه. همین ملچگی نسال دیله. برادر من با شما تذکر بدم که اینجا ملتچگی نیست، ملت ما همه مردم تاجیکستان. برادر نه آخه به خاطر چیش برای شما باید این تعریف تو؟ ما هممون یک ملت نیستیم؟ نه ما گوش کن، همه یک ملت خراشو ما تصور یعنی بودش پورس بهتون دیو. Ну, смотри, они нас как принимали? Вот так они принимают нас. Как они вас принимали? Кто вас как принимал? Ну, вот это таджикское правительство, я имею в виду. Ну да, таджикское правительство. Ну, миллат-то это вообще что-то другое означает. Шояд махалгарои боша, шояд... چیکار باید کردن نکنم؟ بس برادر عزیز یک سال میخوام
شما من سوال از شما سوال میپرسم. مثل شما حاضر زیاد جوانان همین نوار تماشا کردن و بسیاری ها حاضر ناآرام هستند. من از یک چیز میترسم همیشه دوستی عزیز، شما متوجه میشین وقتی که من صحبت میکنم حاضر که پای من خوب میفهمین؟ من از یک چیز بسیار ناراحت میشم از همین که همین ناراحتی مردم چرا که همین 3-4 روز میگذره با از بین میره. و یعنی یک چیز من راستی برادرای بدخشان همه را احترام میکنم و نه تنها شما باید بخیزن، همه بخیزن، اما همیشه وقتی که یک کار میشه مردم بدخشان اکتیو نمیشن، اما باز همین یک چند وقت که میگذره تمام. چرا که امروز مردم بدخشان نمیان همش قطعی مخالفین یک جای نمیشن؟ چی چیزه همین؟ مثلا بعضی‌ها برآمد، گوش کنین برادر عزیز، گوش کنین. بعضی‌ها برآمد میکنن، خواهش میکنم که شما وقتی گپ میزنین در یک جای بشینین که نه جنبه این که صدا تو خوب بیاید و در آینده بتونیم که این نوار استفاده بریم. اکثر مردم میان میگن نمو با جون اومدیم، اکتیو نمیشن، کوشش میکنن، حرکت میکنن، نه که 4-5 روز هم خطی نیست. همین مردمی که برادرایی که امروز مثل شما بیدار میگن هستیم، چرا که امروز در قوت مخالفین دیده نمیشن؟ بعضی‌ها مثلا میگن که بفرمایید فرمایید. در مورد سوالات کلورات خرطوم اولش چقدر یک سال دار 3-4 میلیون ما فکر مستای که ما تو ما 300,000 روشن شما اشکاشم شده را همین 3-4 نوعه همین 200 کسی من تومه دام نیست ما تو بله همین پستان دنو حکومت همین میگه ما خیلی رژیم شما دا واقعا هستم چه در درون تاجیکستان پیرو تاجیکستان یعنی خیلی است الان مردم دیگه برادر بخشیش ناحیه دروازدم ناحیه ونجدم اینترنت نیست. نفهمیدم برات ناحیه دروازدم ناحیه ونجدم عموما بدخشان دا اینترنت تمام نیست. برادران بگذارین که برادر ما صحبت کنه ان شاء الله. من شما را گوش کرده ایستم. بله شما گفتین که شما 200,000 خیلی نمی 200,000 مردم بدخشان امروز با مخالفین باشن، میفهمید که چقدر زیاد است. یعنی چرا که امروز مردم بدخشان احساس کرده ایستن همو عذاب بره که حکومت در سر مخالفین میاره؟ چون که امروز تمام مردم بدخشان از مایده تا کتش خطی من برادر مخالفشون نیستن، همیشه برآمد میکنن یک تاش میگه که ما با حکومت کار نداریم، ما با سیاست کار نداریم، ما را بمونه آزاد زندگی کنیم. چه خیلی این حکومت شما را میتونه آزاد بمونه زندگی کنین؟ 30 سال شده حکومت در سر شما ظلم کرده است، هیچ وقت شما را آزاد نمیده. من حیران هستم که چرا که امروز مردم بدخشان با مخالفین همش نیستن. یعنی احساس نمیشه که همکاری زیچ باشه، همکاری که واقعا کمک کنن. مثلا برادر عزیز همین خبرادرایی که مبارز هستن همیواره مثل شما در سرشون مشکل است، همیواره مثل شما در سرشون اذیت است. پس ما هممون یک عقیده داشته باشیم. چرا که اکثریت میگن که ما با حکومت با سیاست چیکار نداریم؟ خب همین حکومت سیاستی، همین حکومتی که امروز شما رو به چنین حالت آورده است. همین روزی نرسیده است که تمام مردم بدخشان دیگه به همین خلاصه بیان که بغیر از مخالفین دیگر راهی نیست، بین قطعا مخالفین اجاشیم، مثل که مثلا سالهای پیش بود یگان کار بکنیم، کمک بکنن هر طوری که باشه. امروز بهترین سوادمندها، بهترین عالم‌ها، پروفسورهای بدخشانی در تمام دنیا هستند. چرا که احساس نمیشه که همه مردم بیدار شوند؟ همین چرا که مثلا شما یک جوان همین احساس میکنین دیگرها احساس نمیکنن؟ مشکل در چی است؟ یا اینکه در جامعه بدخشان مردم بدخشان هم بدی قسم تقسیم میشن، نصف طرفدار پیشوای یعنی خودخوانده و نصف بگیم که بر ضد او هستند. چطور است که همین مردم نمیان همش یک جا و فکر کنن که تمام دیگه هر راهی که با مخالفین یک جا شیم مسئله حکومت رو ببینیم؟ همین فکری آخرین طوری ای نه آخه این مهم نیست که در کجا شما در داخل نه بسال بس برادر بسال برادر آخه ما مخالفین در تاجیکستان مشان وارا زندان میکنن، با مخالفین با هر راه میشه همکاری کرد، با مخالفین تنها با همه راه میشه با مخالفین همکاری کرد.
хорошо, май барозим. А Бадахшан میدونی چند کس در روز است؟ میدونم خیلی. چند کس در روز است؟ نمیدونم. بادخشان زندگی میکنه، یکم کس پیش رو نمیگه. نمیدونم. طرف حکومت نمیخیلی نمیشه. یکی که ببینه دیگه نمیاد. برای چی؟ نه شما بگین. آخه ما در میخیلی اگر اما پیش همسایه اومده همه خودم جمع میکنم. فهمیدی که پوزه؟ گپ تا نفهمیدم. همسایه من نمیگیرد. نمیبرد عدیل ده. این گپ تو را یکم. این برای چی ما همین طرف همین سیاست دولت دکور نمیکنیم ما میخویم چی آزادانه زندگی کنیم. آخه همین سیاست دولته که شما رو آزادانه نمیتونید زندگی کنین. آخه همین را من نمیفهمم که میگیم ما با سیاست دولت کار نداره. آخه سیاست دولت کار نداره باشین بعد چه خیلی شما آزاد میشین؟ آخه انا حکومت ما را نستم دل دموکرات میخوایم نه همین چی بگم؟ این خیلی نمیشه که تنها در بدخشان دموکراتیا باشه، باید برای همه تاجیکستان دموکراتیا خواست. بعد در اون وقت میشه که هم شما آزاد باشین هم دیگه مردم. خیلی امروز شما همین احساس آزادی را دارین. بیاین با برادرای مخالف یا جاشین همه مردم بدخشان سوادناکاش بنویسن، نفرایی که کمک کردن میتونن مالی کمک بکنن. مسئله رحمان و ببینیم اخی توکای شما را بدخشان ده قضیه میشه میرم تویستان جمع بخیلی چه خیلی میشه خیلی نه کارم کاری درسته. یعنی همین را چخیل میتونم همین بله درسته میشه فکر درسته. بله خیلی چخیل میشه یعنی بله. تویستان جمع کنیم ما روسیه شما گرمان اکیم کجا گپ نزنیم. نه برادری عزیز گوش کن برادری عزیز گوش کن برادری عزیز. امروز همین شرایطی که شما در تاجیکستان دارین ما هم شرایط داریم و امروز اگر که ما بریم در داخل تاجیکستان باشیم شما دیگه کی نفر میمونه که در اینجا مردم راهنمایی کنه؟ ما فکر نکنیم که برادر عزیز اینجا شتیم فقط کامیرا در پیش ما موندگی گپ زده ایم یگان کار کردنی نیستیم. والله همون روزی که میدان تشکیل شد من در داخل تاجیکستان خدمت میگیرم. این گپ در این نیست که ما اینجا مردم هیت کنیم گفته هم خدا رحمتی اویم که مردم هیت کنیم خدمو بشینیم به حضور آبی چشمه بخوریم. خیلی گپا نیست که برادر عزیز. ما امروز میخوایم بیدار کنیم جامعه را، بیدار کنیم برادرها را و من از یک چیز ناراحت میشم وقتی میبینم که بسیاری از نفرای مثلا از بدخشان برادرایی که سیاست هم میفهمن بهترین برادران میگن که ما با سیاست حکومت کار نداریم. آخه سیاست حکومت که شما را به همین روزا واسه چرا همین را نمیفهمین؟ نه سیاست حکومت برای خیلی نه این سیاست نیست این بیسپریدل ها همین بیسپریدل خیلی باید از بین بره. خیلی نمیشه که این بیسپریدل بس کنن در بدخشان در خیلی نمیکنه و در همه جا بیسپریدلی کرده ایستن. یک همین حکومت که از بین که بردی بعد همین بس میشه همین سیاست همین دیگه نمیبخشی دیگه کوشش میکنی که همه یک جای برای آینده کوشش کنیم. نه نفر بگه که نه من برای بدخشان تنها میکنم، نه یک نفر بگه که من برای کلوب میکنم، یک نفر بگه برای غرم. همه بگن که ما برای تاجیکستان برای کل تاجیکستان میکنیم. همین کارا ما چخیل کنیم همه گپ زدیم همه کارا زدیم. این خودت برادر احساساتی شدید همینجا این احساسات هستن شاید که گریه کردی دیدی همون نوار همون ظلمت دیدی پس همین حکومت سیاستش نیست چیه؟ سیاست حکومت همین خیلی هست در حال حاضر. همین شکستن بدخشان ما چخیل قرار دادیم امیره چخیل استاپ کنیم. اما ولایت خطلون ولایت سور اما میدونم را بروماردن نکنه میتونم دیگه که چی برای سیاست دیگه خیلی شود. انا میریم اما تویستان میریم جنگ میکنیم بعد 20 سال دیگه تویستان قرصون میرد 6 سال دیگه قرصون میرد یک مردم به جای خود نون ندارن. نه کی جای هیچ که جنگ نمیخوام. ما رحمان رو گفته هستیم که به جنگ حکومت بتا با مخالفین. ما رحمان رو نگفته هستیم که ما جنگ میکنیم. ما رحمان رو گفته هستیم که دیگه وقت بود شده همه اگر ما بریم بخوام مردم بدخشان ما جنگ نمیخوام ما سلخوی تاجیکستان هستیم. برای چی میگم یورا اگر ما میگم ما به جنگ تیاره ما گفت دیگه بیزه میگیم ده این اصلا دل این چرا میگه یه بی‌عقلی نشون میده این بی‌مدنیتی نشون میده. بخوام تویستان یه کریزیس برآمد کم داره
باز با میگیم جنگ میکنیم. کی میگه جنگ میکنیم؟ کی میگه جنگ میکنیم؟ کی گفت است که جنگ میکنیم؟ برادر حبیب در اگر در همینجا باشین برادر حبیب خواهش میکنم داخل استودیو شوین. واقعا صداتون خوب نبود، همه برادرها شنیدن. همینجا باشین شما داخل شین بسیار خوب میشید برادر حبیب. خوب دوستی عزیز بیا بگذاریم از احساسات. پیام سالانه رحمانوف با پارلمان تماشا کردی؟ در حیاتم یک دو ممکن اینستاگرام ممکن گوش کردم تمام. ما اون چی بگم ну как президент я ну смотрю и все. Больше никакого уважения, я не вижу к нему. برادر در اونجا شما بستین در اونجا قرار بگیرین در اونجا. Он че был? Они как уважение, да? Они что были? Я ему фугибет, дигар, моё коматия. Ну, Рамонов да я чего? من دولت باقی بر چیکار داشته؟ امی یا حدودی دولت هم بده باشه که وقتی امی چی مثلا دولت با دولت همون دختر دولت باشه وسط نمیدونم چه می یا چی حدودی مامور میبینم دیگه ما چه می دایم دیگه چرا اخبار هر شب میگم رامون نمیگیش أنا مخلي بقول لهم يقول ما هو بيتحسن مش خلي يخلي أنا إيشان وخد بينا مرة ما كنا نشوف بفورة كنا جيران وخد بيش كنا إيشان وخد مو شو بقول عشان إيه منجاني العلوش سميرت أيوه بله بله بفرمایید. أنا مخلي شايف منجاني العلوش سميرت ما يرام بيش هو ميقوم صار خام ميقوم خیلی نمیشه تعهدتون. نه من به همون خاطر میخوام یک چیز برای برادرای بدخشانم بگم که هیچ وقت رحمانوف شما را نه آزادی و نه راحت میگذاره تا زمانی که تک تک شما نفهمین که همه حکومت باید کل از بین برد یکان چیزی عوض نمیشه. أنا كأول قلت أنا خمس شمشير نامي بران نمو باتشوي كلوب وبرادرون دقيقة أما خمس شمشير نامي بران أنا سوزت مورا بخيري كاري برادر ای گپ بس برادر بس برادر گفته که این سر خم شمشیر نمیم برا مردم کلاب میگه. نه برادر ایرا مردم تمام تاجیکستان میگه که سر خم شمشیر نمیم برا. ایرا مردم تمام تاجیکستان میگه که نه برادر عزیز ما فکر میکنم که امین از ما برای همه مردم منطقه گپ بزنیم، هم مردم کلوب، هم مردم وخیا و هم مردم غرم، هم مردم ختلان خوجند، همه شهر بچه‌ها داشتن. آخر رحمانوف همه مردم جدا جدا تمام کرد. امروز نوبت شما شده. میفهمی امیرا؟ دا تاویلدارا برای که در تاویلدارا 12,000 آدم برادر عزیز در بعد جنگ قریب که نصف مردم از زندان کردن. نصف هم مردمی که هستن گفته همون که برای همه فهمو شوه زنای بیوه هستن و مردایی که مرد زیاد هم نیستک، یعنی یک جای کوچک مردم زیاد نیستن. و دوم بله باید هر یک نفری که در سیاست از وظیفه میگیره پولدار میشه باید که مردمی برای پیش فراموش نکنه، مردمی که خدمت کردن فراموش نکنه. این مردم فراموش کردن همون آدمای نزدیکشونه، مردم از پشتش نخیست. و در دیگه منطقه هم همه مردم هم در کلوب هم در خوجند هم در همه جا مردم شکستن. امروز مردم به همه حالت اومدگی و نوبت شما رسیدگی. شما خواستین گردن غوسی نشون دادین. گوش که برادر عزیز شما
شما خواستین گردن قوسی نشون دادین، ما هم گردن قوسی شما را قبول کردیم. اینا میگیم بیاین یه جای بازی رحمانوف مبارزه بریم. در همین خودت چی مشکل میبینی؟ در چه مشکل ما میبینم؟ مردم تاجیکستان انا مو میتینگ رو میکنیم، انا مو دیگه ولایت‌ها با دیگه خیلی گپ میشه. روی حال برادر در چی میبینی؟
سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستای عزیز، عکس من دارین، صدای من خوب میشنوین؟ متاسف هستم که اینترنت ما قطع شد، اما تشکر به شما که زیاده از 400 نفر انتظار شدین. واقعا باید به هر یکی شما تشکر بگم. صحبت گرمی ما دوام دارد. نفرانی که به استودیو داخل میشوین خواهش میگم داخل شوین، یک بار دیگه باز پخش بکنین، باز برای دوستانتون بنویسین که برنامه شما یعنی برنامه سوگند به قلم ادامه دارد و ما صحبت خود انشالله ادامه خواهیم داد. انشالله که صدای من خوب داشته باشین. خوب، در اینجا برادرای بدخشان داخل شدن. بین صحبت قد نمیکنیم که وقتی برنامه را نگیریم. برادری عزیز بفرمایید. بفرمایید برادر بدخشان. بفرمایید دوستی عزیز، گپ زنین. خوب دوستای عزیز، یکی اینترنت من قد وصل شد، شما ناراحت نشین. همینجا هستیم چون انتظار نداشتیم که اینترنت قطع می شود. این به این معنا است که یک درسی برای ما می آموزد که در افیرهای دیگر باید که اینترنتی دیگر هم داشته باشیم، با خود که در حالت این اینترنت منقطع شود اینترنت دیگر استفاده بریم. خوب، خلاصه در اینجا با یک برادرمون از بدخشان صحبت کردیم. بله، موضوع امروزه ما درباره پیام سالانه امام علی رحمان به پارلمان بود که از اولی برنامه در این باره من صحبت کردم و دیگر اینکه چرا نسل حاضره و نسل امروزه تاجیکستان بی تربیه مانده است. بله، بیشتر کوشش کردیم که با مردم صحبت کنیم، از مردم بپرسیم، بهاگذاری بکنیم، چون که من از اولی که برنامه را آغاز کردم گفتم برنامه سوگند به قلم برنامه هم سیاسی و هم برنامه هر یک شخص شما خواهد بود. ما در این برنامه امروزه مثال بسیاری چیزا را آموختیم و هر روز کوشش میکنیم که بیشتر یک چیز را بیاموزیم. شما نیز دوستای عزیز در اینجا فعال باشین، کوشش بکنین که بیشتر به برنامه داخل بشین. در اینجا من باز دوباره پیونده که برنامه را برای شما میگذارم در چت. دوستان عزیزی که میخواین داخل بشین و واتساپ ما در اینجا هست. نفرانی که نمیتونین داخل بشین میتونین از واتساپ با برنامه سوگند به قلم زنگ بزنین. دوستای عزیز، وقتی شما با برنامه سوگند به قلم زنگ میزنین شما بنویسین در همون شماره که برنامه سوگند به قلم، چون در دفعه دیگه برای شما آسان میشود که شما ما رو بتوانید که خوب. در اینجا یک زنگ تلفنی دیگه داریم که یک برادر چند باشید که زنگ میزنن که ببینیم. خب ما زیاد انتظار نمیشیم که اینو چی میگویند. باز برنامه رو دوام میتیم. برای نفرایی که زنگ زدن زنگشون میزنیم. خب برادر ما برادر الکساندر بفرمایین. همین شما چند وقت شد که داخل برنامه میشین راستی صحبت نمیکنین. سلام علیکم. و علیکم السلام. من میخواستم با یکون چوپوس گپ زنم که با کی میخواستین گپ زنین؟ با چوپوسان سوال داشتم. با چوپوسان سوال چوپوسان یا چوپلوسان؟ چوپلوسان. ماشاءالله. چی سوال داشتی از چوپلوسان؟ من سوال داشتم، میخواستم با هوای یک سوال کنم. چی سوال؟ درباره زندگی تاجیکستان. خب بفرمایید اخی سوال ابتین پیدا میشه یکون کس. من سوال من با همین خیلی که برای چی در توی ها از 30 آدم زیاد ممکن نیست از طرف مقامات میان تا دیگره پرویرکه میکنن چی میخوره خلق چی نمیخوره.
چند سوال دم است و یا کورن که یک بار رقاص‌ها را تماشا بینن و یا به کدوم لباس میبراین دوجه گودک‌ها هست پیرانسوا هست مگر لباس و یا رنگ پرستوت ادیوت کردگی با فرهنگ تاجیکی وقتی که سطر کردن این فرهنگ تاجیکی نیست فرهنگ مسلمانی نیست برای چی؟ همه خواست سوال داشتیم من از خودت میتونم سوال کنم من خودت میتونم سوال کنم از خودت میتونم سوال پرسم ها گفتی من از شما را میتونم از شما میتونم سوال پرسم میتونید شما از یک چاپلوس چی فرقیت دارین فرقیت شما از یک چاپلوس چی است فرقیت من یک چاپلوس چی است بله فرقیت من در آن است که من چیزی که میبینم نمیتونم که چشمم بپوشانم 4 جمله درباره خودتو گپ زنین شما میتونین که سن سال دیگر هم بگین شما چند ساله هستین و با چی چیزا مشغول هستین و چی چیز باعث شده است که شما امروز بر ضد امالی رحمانوف هستین و میخواین که با چاپلوسا صحبت کنین برای که تاجیکستان 4 جمله درباره خودتو 4 جمله درباره خودتو شما چه خیلی آدم هستین چقدر تحصیل کردگی هستین من یک کارگر عادی هستم یک کارگر عادی چی شما را مجبور کرد است که بفرمایید در افیر صحبت کنین دیلم به خلقم میسوزد وقتی که دیل سوزد از چشم کور آب میریزد فقط دلت میسوزه که اون حرکت میکنی برای که من از خلق عقیب موندنی نیستم نه همین چی خدمت میتونی کرده در روی مبارزه چیزی که از دستم بیاید چی از دستت میآید یکمش در مبارزه باید اول دوست چیدن در کار است اول یک دوست با کی؟ با خلق دوست نشه اگر نمیشه یکون کار که اگر دوست نباشیم یکون کار کردن نمیشه شما شما هم کلمه دوست چه خیلی میفهمین من خواستم که شما 4 جمله درباره خودتون بگین که شما خودتون گزاری کنین همین درباره خودتون 4 جمله گپ زدن میتونین میتونم با شما این اینوی چی گفتن چی میخواستین از من پرسید من میخوام که شما درباره خودتون صحبت کنین من فلانی یا اینکه نامتون میتونه یک نام دیگه باشه که نامتون نفهمن اگر بترسین اما 4 جمله درباره خودتون شما خودتون چه خیلی گزاری میکنین اگر لیشن با شما با اون چیزی چی میکنم نامم میگیرم پاسپورت نشون میدم تا میگم خون نامم انمی است نه این به این معنی نیست که من بخوام نام شما رو بدم من حتی نگاه هم نمیکنم برای ما در کار نیست عزیز من این جایگاه مفتش نیستم من فقط میخوام که یک انسان درباره خودش حداقل 4 جمله گپ زده بتونه یعنی وقتی که در یک کشور دیگر شما میرین از شما میپرسن که 4 جمله درباره خودتون بگین چی میتونستی درباره خودت بگویی من باز میگم که من یک کارگر عادی هستم نه همین یک کارگر عادی همین زندگی عادی مثلا دیدگاهت چی است چی چیزا در اینترنت داری چی چیزا برات خوش میآید چی چیزا برات بد میاد حداقل یک 4 جمله درباره خودت گفته میتونی با من پیشروی وطنم تاجیکستان باید پیشرفت باشه پیشروی خود یک برنامه دیگه درباره خودت اون گپ زدن میتونی این مینم با شما چی این مینم خصوصا با شما چی درباره شخصیت خود شما کی هستین شما مثلا با چه خاطر باید مردم شما را گوش کنن یعنی شما اینا احساس کنین که رفتین در یک جا با یک نفر شناس شدین اون نفر از شما میپرسه که من میخوام که شما 4 جمله درباره خودتون بگین من باز میگم که من یک آدمی مثلا میگه برادر از من فلانی فوتبال بازی رو دوست میدارم این چیز به من خوش میآید نمیدونم با این چیز شوق دارم چی چیزا میتونید درباره خودتون 4 جمله بگین من با یعنی شما میخواین از یک انسان سوال کنین یک آدمی که از یک انسان میخواد سوال کنه حداقل باید 4 جمله درباره خودش گپ زد بتونه من یکمش
یکمش باز یک بار دیگر میگویم که من برای این پروگرام میدارم میبینم که بسیار از طرف مثال دولت تاجیکستان گپ میزنن، یکی حقیقت گپ نمیزنن. میفهمین؟ در اینجا خلق بسیار چقدر عذاب میکشن. همچون دفعه سالس و چند بار دیدگی هستم، برادر رفته یاردم کردگی هستم. مثال تو چرا حقیقت گپ نمیزنن؟ حقیقت همه وقت در تای کاسه است در تاجیکستان، نه دموکراسی است نه. خب دوستی عزیز، شما فکر نکنید که من شما را در اینجا یگان میخوام که شما را هیچ که در اینجا نمیبینه، هیچ که نمیشناسم. من تنها میخوام بفهمم که تا چی درجه میتونیم که سوال جواب با شما بکنیم. شما برآمد سالانه رحمانوف به پارلمان تماشا کردین؟ پیام سالانه رحمانوف تماشا کردم، بله تماشا کردم. نه که یگان حقیقت نیست. چند با میتی همون برآمد رحمانوف چند با میتی از 10 اگر بگیریم بگذاری کنیم؟ ممکن 001. خوب، تشکر جا دوستی از این شو لگون چاپلوس شما را خبر میکنیم. من انتظار میشم. تشکر. برادر بهادر در اینجا داخل شدن. برادر بهادر واقعا خیلی وقت میخوام با شما صحبت کنم. شما داخل میشین بیرون میشین و اینجا یک برادر دیگه، برادر ما تبربک هستن. برادر تبربک خوش اومدین به استودیو، بفرمایین. اینترنت ان شاء الله خوب باشه که امتا گپات و جرینگستی بیان. کامراتون رو کشید. اکای تبربک کامراتون رو بکشین. من این صداتون رو گریون کردم. صدای من درست رفسود است؟ بله صدای شما درست اومده است برادر. صدام رفسود است؟ بله بله. های مبدو در برآمد رحمانوف شما گپ زدید. من این فکر شخصی من است. رحمانوف یک شخصی که آدمی عصر 18 است و همه جهته یک آدمی گویم سطح پس دارد. برای همون باید کیم که میباید که از دولت داری، از سرداری دولتی باید دور میشد. نه که به همین نمیدونم باید همون قوای خودش، همون حکومت قپیده به اهل و اولادش شیشت است. من نمیدونم که او میفهمد که رفتنش در کو. باوری 100% دارم که این مرزک از همه سطح پریزیدنتی ندارد. برای اونکه در همه کل 30 سال یکون تغییرات کلی در تاجیکستان نیست. اکنون با آینده با او استودن او یکون معنا ندارد. چقدر که تیزتر او با اهل و اولادش و همون اطرافیاش از دولت تاجیکستان دور تیزتر شوند، همین قدر مردم ما برد حاصل میکنند. این فکر شخصی من است. از نام کمال از شویتزر به خودت سلام. و علیکم السلام. دیروز من راستی یک همون نوار همون برادر کمال تماشا کردم. خیلی واقعا یک نوار خوب بود. در اونجا ما کمی همین برادر کمال میگن. در همینجا بسیاری ها شاید بپرسین که برادر کمال کی است. برادر کمال یک برادر تاجیک ما است که در شویتزاریا زندگی میکنن. سن سالشون به یک جای رسیده است و خیلی انسان خوب هم هستن، انسان شریف هستن. سلام ما را با او برسونین. فرمایید دوست از گپ زنین. خوب برادر عزیز، صدای شما نمیاد. تبربک من مجبورم که دیگه برادر در اینجا. برادر عمر تجب فرمود دوستی عزیز. سلام علیکم برادر. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. و سلام رو به تمام بینندگان شما و به تمام مردم تاجیکستانیان میرسانم. خداوند همیشه همه کس سربلند باشیم، هم وطنا هم ملت ما.
خصوصا هم مردم تاجیکستان و تاجیکستانی ها هم هر بلند دوستان من راستی بار منوچهر جان برنامه شما را تماشا کنم اول پیگیری میکنم من یک جایی میگم که یک کسل دارم اگر تا آخر نشینم تماشا نکنم یا ندارم یک حرف نزنم دلم قرار نمیگیره دلم آرام نمیشود خوابی براحت هم نمیکنم اگر تماشا کردم یکم حرف زدم حتما براحت خواب میکنم زیرا دیدار شما برای من این شرف است. تشکر زیاد دوستی عزیز تشکر شما واقعا محبت دارین انشالله ما از برای الله شما را دوست می‌داریم. بعدا منوچهر تغییرهای کوهستانی تو یک بار ترایم تغییرهای کوهستانی نگم دلم تر نمیشود تو اگر خفش نمیگم همین انتظار را داشتم که هم گپ میگویی گفتم که کی میگویش در سرشوی یا که در آخرش من سر اونو میگم اگر نگم که دلم تر نمیشه دلم قرار نمیگیره باید یک بار همین بگم تغییرهای کوهستانی خداوند سر بلند کنه همیشه کو همین جوانمرد خداوند نگاه کنه هم گفتن دل ما در همین تغییرهای کوهستانی گفتن تر میشه بگذار سخن برس نمیبریم مقصد در باره همین موضوع میگذاریم من گوشتم چند در اول برنامه در بیاد یک چیز خوب قید کردی یک سخن خوب گفتی او را هم گفتنیم گفتی رحمان بازوری آمده سری قدرت راستی بار ما همین دخل خوردیم خیلی پیش اکو خوردی نبود همیشه خوب هم چون داشتیم بله گپی 100% حق زدن که بازوری آمده من در یک واقعه شاهد زنده هستم که همین واقعه را دیدم در شهر کلاب چگونه که از کلاب که نامزدی خود را در پرزیدنتی بانده بود نامزدی خود را بانده بود با واسطه غفارسیدای با واسطه قربان چال چگونه هم مردک عقب نشینی کردن شرط مقصدم در همون واقعه در همون کوچه در همون میدانی که قربان چال با غفارسیدای آمد همون مردم چگونه به این راه گرداندن همین واقعه را دیدم در حقیقتا بازدوری آمدگی است دیگه مراتبه با پرزیدنتی شدنش در حقیقتا بازدوری آمدگی است بعدا در چی برنامه شما همین در واتساپ یک برادر بدخشانی گفت که مقصد بعضا چطور گفت چرا شما گفتین که مقصد چیکار کردن در کار ما گفتنیم ما یک راه داریم منوچهر یک راه داریم چرا مردم بدخشان با مخالفین امره نشدن این دیدگاه من نظر من است من فکر میکنم که فکر نه شاید خطا نکنم برای آن که یک راه این یک راه است تمام دیگه این راه ما دیگه راه نداریم راه همین است که مردم بدخشان انقلاب کردن در میدان سرجم شدن چند نفری که پیش کشیدن باید تا آخر با کدام رای نباشه با کدامی نباشه تا آخران نفس باید در این راه باشن اگر این گونه مثلا گپی مرا نفهمن یک عادی کدام میگم اگر یک ساختمان یک ویدیوی خانه رو ریمونت کنی بگذار دیوال یک خانه نو بسازی دیوالش ورداری و با کریشش آمدن پرتویش حتما او را برف باران میزنه و ای بین میروه تو باید او خانه را تا آخر و ثبوت برسانی با کدام رای نباشه خو قرض میکنی خو یگم جو را میکنی چیکاری میکنی باید کریش خانه را محکم کنی که تا که او را برف باران نزنه چپه نشه ای بین نروه این راهی که مردم بدخشان گرفت دیدگاه من امین است نظر من امین است که مردم بدخشان به تمام هستیش در او راه آخران نفس حالا که اوجه قربانی دادن شهید دادن در تعقیب هستن یا باید همون چند نفری پیش کشیدن مردم خستن باید تا آخر باشن بعدا مبارزان از چند قدر طرفداری که هستن کی که هست نیست باید در برابر و مردم خیزیش را دعوت کنن که نه با جنگ نه با یگام چی فقط با یک راه خیزیش را بخیزن هر جا استفاده در بر مردم بدخشان ایستادگری کردن در کار این دیگه ای را اگر عقب گشتیم یقین دانید گشتیم مردن به زیرا غلام ابدی میشیم اگر پیروز شدیم ابدی آزاد میشیم من همین قرار هم میبینم
اگر که ترسیده ما بگیم ای خیلی میکشنمون یا زندانمون میکنن، بهتر از او قتل میکنن. او خوبه که ابدی غلام میشه، خیانت به فرزندامون میکنیم، خیانت به وطن، به مردم، به ملت همونه، خیانت عقب گردی. من همین گونه میبینم، ای دیگه یگم چیز نمیبینم. خیانت است این عقب نشینی، این خیانت است دیگه. زیرا عقب نشینی غلامی ابدی به آینده ملت است و خودمانه یک بیناموسی، یک بشرفی انتظار باشه. اگر که ما ایستادگری کردیم تا آخر مبارزه را بردیم، خواهی مبارزان، خواهی مخالفان، با کسی به تمام هستی باید همراه شود. این دیگر راه نیست. همراه شدن یک جایه، سرجم شدن یک جایه، راه را تا آخر بردن در کار. تمام. این همه قچیز میبینم من. یعنی شما با این باور هستین که راست که گرفتن بیرق دست بیرق انقلاب تا آخر بروند؟ بله دیگه ایرو اگر عقب گشتن یقین دونن. این دیدگاه من از من هیچ که خفه نشود. این دیدگاه من اگر بیرق خوابوندن در زمین عقب گشتن، این خیانت اول به فرزندان خودشان است، زیرا فرزندان نبرگانی و یا ابدی غلام میشوند. این خیانت است. دوم خیانت برای وطن است. سوم خیانت برای ملت، برای همه چیز خیانت میشه، شکست میشه و این شکست است. اولا که سر بالا کردی مردانوار، جوان مردانه باید تا آخر جوان مرد مرد یا جوان مرد میمونی یا ناجوان مرد از بین میروی. اگر شکست خوردن عقب گشتن، یقین دونین عقب گشتی، اگر در عقب نشینی مردی نامردانه میمری. اگر بیرق برداشتی و مردی پیروزی شید، یقین دان که جوان مرد میمیری. نسل آینده ای تو حتما نامی تو میبونه، خدمت برای وطنت، برای ملتت، برای فرزندات جوان مرد میبونه. من همین قچیز میبینم در همین راه. دیگه یگم من تماشا میکنم تمامی برنامه ها را، چه محمد اقبال، چه اشور حسین، چه سلمان خالق، چه برنامه های تلویزیونی تاجیکستان هم، همه را تماشا میکنم. یگانه راه همین را میبینم. بعدا دیگه درباره تجارتکارانی که برادر محمد اقبال در یک برنامهش پیشنهاد کرد، تجارتمندان را، من خطاب من اساس برای تجارتگرا است. یک چیزی خوب هم امروز دیدم، چیزی خوب این درس است. این درس، این تمام تجارتکارا این را خوب گوش کنن. خوب مهمترین چیز برای تجارتکارا است. من دلیر امام علی را تماشا کردم. دلیر امام علی را تماشا کردم. یک تجارتکار در یک چیش با تمام مال و مالکیتش $40,000 رسخود کرده، ریمونت کرده، $150,000 بارو بوتکش رفته گشت. دعواش فقط به یک دلیر امام علی در به عرض شکایت هم یک دلیر امام علی، مقصد یک ژورنالیست رسید. عرض تا یک ژورنالیست گفته تا نیست. اما در یگام جا خودش به زبان خودش گفت که یگام جا قبول نکرد، تقبازی های بالاش نمیاد. خودش میدونه که بالاش. تجارتکارا شما با مخالفین همراه شوین، دستگیری کنین، زیرا این مشکلی، این بلای سری که بالای شما آمدن است، از این خلاص نکنه. امروز نوبتی او بود، امروز ایرا چپا کردن، قسم به خدا که خطا نکردم، میگو خطا نمیکنم، باوری کامل قطعی گفتم میتونم که فردا نوبتی دیگر. برای من دیدم بازاری سخاوت بود، پنشیر گنجینه بود به نام سلیمان دادرای قربانی چال که من شاهد زنده هستم در کلاب چگونه قوت سلطان قربانی چال شکست داد که جای رحمانوف نگیره. اگر پیروز شده بود مردم کلاب خسته بود. بعدا رحمانوف که خدمت قربانی چال قطعی غفارسیدای که بود با شاهد دمو واخوری بودم. دمو جلسه ما خودم شخصا جوان مکتبم تمام کردی بودم، مکتب خان بودم، دمو جلسه ما بودم در همون نزد مسجد چید. قربانی چال شکست قوت سلطانه غفارسیدای. اما قربانی چال با سوراب قاسم بچی بانه بچی هرچی که از بین بردن از دنیا، غفارسیدای ابدی زندانی کردن که برای شکستن قوت سلطان مبارزه بردن، رحمانوف پرزیدنت کردن. بازار دودراش سخاوت گرفتن، گنجینه را گرفتن، دودراش زندانی کردن، دودراش گریزک کردن.
سلطان کبیر اینا سرشیدگی کوری اول چقدر خدمت‌ها برای جناب عالی میکرد در ناخونک جناب عالی چه خدمت‌ها میکرد ایران کی گرفتن تمام تجارتکاران نوبت به نوبت یک تا به سر شما میسه آگاه باشین از این روز اعتبارا بعد ایکو فرد با یک جای کدام با جای خوبتر باشه با یک پریکازی برای خانه سازی میبره چند مبلغ سومی کار میکنن اوجا درآمد میکنن حتما تر میخزانن دعوا برای در عرض شکایتی که به یگام جا نمیرسه غیر این مخالفین من با باوری کامل گفتم میتونم که فقط صدای شما را مخالفین گوش میدازه گوش میدیه به درد شما مخالفین میرسه تجارتکارا خوب گوش میدن غیر مخالفین به داد شما یگام کس نمیرسه زیرا گشنه را کو گشنه خدا را میگه اگر خدا سیر نکنه کو هیچ کس سیرکش نمیکنه خودتان یک خلاصه ببرین تماشا کنین ببینین خوب اندیشه کنین نگاه کنین که چگونه به سر هر یک نفر یک به یک آمده است این راه باز میگم همون راهی است که پیروزی مرد جوان مرد میبری عقب گشتی اگر عقب گشتی مرد نامرد از دنیا میگذری صداد نیست منوچهر تشکر زیاد دوستی عزیز ما در اینجا یک صحبت دیگر در واتساپ داریم یک برادر همینجا هستن خواهش میکنم برادر عمر جان شما در همینجا باشین گپ تا تمام نکنین ولی ای برادر فکر میکنم که در اینجا پیش از داخل شدن ما را بسیار گپ زد برادر عزیز بفرمایین در واتساپ گپ زنین و علیکم السلام من برنامه شما را که سوال کنم ممکنه اجازت ہے برادر جانم بفرمایین مقصد شما چیه که؟ مقصد خودت چیه که؟ مقصد ما همیه که شما نمیه و دمای بین ناموسی نمیم دای دو میخزین هر روز در نمیم ویدیو در یوتیوب و فرمته ما اتنه شما ایزو میکشم چی ایزو میکشی؟ در کجا ایزو کشیدی؟ در کجا ایزو کشیدی؟ چه خیل شد که ایزو کشیدی؟ چه کارت کردن که ایزو کشیدی؟ ما اتنه شما ایزو نمیکشه میخزین هموطن خونه گاه میزنی که هموطن خدمو؟ این هم اینامو توجیه که با کیه و خیلی یه چواب بگین کنی تا بکنیم بگردین نمیدونم من برای نماردو بغیر از تحقیر و دشنام یکون گپی دیگر نمیتونی زده؟ ما یکون کساول اخورات که اگرسیم اخورات هم نمیکنم خیلی بیناموس گفتی و خیلی بیناموس با فکر خیلی اخورات نیست من میتونم از مقطع بیناموس بگم نه همین مطرح میتونم بیناموس بگم با کدام کلمه همین کلمه را میدونی خودش چی معنی داره بسیار برادر عزیز همین کلمه چی معنی داره یک مردس یک کمبودل گرفتگی یک برای جای اینوالید خونه یک جای بیمار خونه یک جو رفتین در اومدن یک کسی یاردم کردی ما باید یاردم که اگه خدمت برای خودت بگم یا ما یکان وظیفه دولتی داریم ما گوش کن این سوالا را باید از پیشوات بپرسیم متاسفانه پیشوات که نمیتونه همین سوال جواب بده از ما میپرسیم نه برای چی آخه برای چی بچه روش خودش کرده است شما بچه کنش بشینید خیلی شما اینمی کانال یوتیوب باید سون کار کنید باید نمیجا سه چهار تا توجیه که بکا بکنم جا بدروی گاب زنم را یک گاب بگر این همی شما فقط ایشا بایش جنگ دختستین یکم گاب نیسته توجیکستان ده همه نشتی یک همه کار کردسته میگه که پنجای خود نمونی با من برای شما ایزونا میکشین نام شما چی است برادر؟ نام علی چند ساله این؟ من؟ بله من برای کی بگومد؟ من برای بابای سنگک من سنگک نمیدونم چند ساله هم کم ندونستگی تو خواهی من 30 ساله هم 30 ساله 30 ساله هم من یکم بار از دو کشتگی نیستم در کجا زندگی داری؟ در کجا زندگی داری؟ در شهر مسکو در شهر مسکو یکان عذاب کشیدگی نیستی ها؟ نه کی مسکو آمدی؟ خدمت کار کنم بخوانم بپشانم محتاج یکم کس نشم باید رنگ شما نجا نخیزم سر بوری نجا کن نه خیلی کدن در کنه خیلی کدن در کنه شما همتون نمیجا کن این ابو میگون تو و خیلی امونتون نمیجا خیلی در پیدامه ایشینین انوی همتون وقتو
یگون بو که در درون تاجیک و تاجیک نه 20 سالی جو میگریزی هم گپ میزنی میگریزی خیلی نمیشه 20 سالی قطعی شما نه ما قطعی تو گپ حیف کردیم ما قطعی تو گپ حیف کردیم تو ای بیناموسی تا ای گوش که ای آدم باید خودش خشب روه دار بزنه چون که این بیچاره همون پای ناموسش میلنگه وقتی که پای ناموس یک نفر میلنگه مثل خود میشه خودت پای ناموست میلرزه این بسیار همین خیلی است دوستان از وقتی که یک انسان وقتی که من درباره نامش پرسیدم دیگه در ترس در وجودش پیدا شد ترسید که خدای نخواست یعنی طرفدار رحمان فهم میکنه با میترسه متاسفانه اما چون که شما دیدین دوستای عزیز من مؤدبانه با او صحبت کردم او رو دشنام نکردم اما او به من دشنام کرد به همه ما شما دشنام کرد باز هم دوباره شرح نمیتیم به خاطر چی ما در یوتیوب هستیم یا که من همه ما شما میدونیم که به خاطر مبارزه است اما این چاپلوس فرار کرد اگر که باز هم یگان نفر رحمانوف باشه اینا مثلا یک وقتی که در همین علم همین خیلی دوستی عزیز میگن قطعی جاهل بحث نکه این به چی معناه به اون معناه که جاهل فقط هم گپ خچم میزنه گپ را گوش نمیکنه ایو گوش کردن نمیتونن میگه که در مسکو هستم 30 ساله هستم عذاب کشیدگی نیستم دروغ میگه در مسکو هست عذاب کشیدگی نکی همون نفرایی که یاد داشته باشین وقتی که گذشتگی ما بر ضد شوروی ها مبارزه بردن اینا همون مبارزین فروخته بودن همین چاپلوس ها هم همون خون غلامی موندگی ایده باید همیشه تعریف کنن همیشه باید که در سر اینها یک مشت باید همیشه باشه چون بدون زور اینا خودشون بد احساس میکنن خوب دوستای عزیز که در اینجا هستین کوشش کنین که لایک خود بگذارین برنامه را بازپخش بکنین برنامه ما واقعا برنامه همه شما هست هم برنامه من هم برنامه شما دوستانی که در اینجا میخواین داخل بشوین برنامه ما امروز درباره چرا نسل امروزه تاجیک به تربیت مانده است مثل همین شخصی که آزی تلفن کرد این شخص یک نفری به تربیت بدون اینکه من تأخیرش کنم اما این نفر باید خودش دار باویزه خودش خودش نه اینکه ما وجدان ما پاک است ما در پیش مردم راست هستیم الحمدلله من میفخرم از یک چیز که در زندگیم الحمدلله یک سنت ایگان جو گرفتگی نیستم ایگان کس دیدگی نیستم الحمدلله همیتا تا زایم برای همو خیوو یگان چیز دیگه نیفته ایسم بازیدی من ده ای چاپلوس های رحمانوف ای حکمت یگان چیز بازیدی من نتونیست ایساس یفته به همو خاطر کوشش میکنن که دیگه پیمتا بزنن و بیرون شون برای اینو میترسن وقتی که یک آدمی تازه خیلی من 92 سال وقتی که جنگ شروع شد تولد شدم مثلا به همون خاطر اینا میدونن که ما اینا چی بگم این بیچاره خیانت نکرده است دزدی نکرده است به همون اینا حقارت میکنن دشنام میکنن زود خارج میشون خوب در اینجا ماشاءالله برادرها هم پیدا شدن یک تا به یک تا شروع میکنیم برادر ما جان شما صحبت کنید الکساندر مخت بیرون میکنیم اگر دفعه صحبت نکنید تبربک برادر صحبت میکنی بسش میکنی در اینجا صاحب بفرمایید دوستی عزیز الو سلام علیکم برادر منوچهر کوهستانی و علیکم السلام دوستی عزیز امیدوارم تن صحت باشد پروردگار خداوند همه مبارزا را پروردگار نگهبان باشد سوال برنامه شما درباره این روز که مردم برای چی دو سواد ماند من طوری فهمیدم سواد تربیه بله هم سواد تربیه هم هر دوش قریب که یک است با هم دیگر همسایه و دوستان اما بله چرا نسل امروزه تاجیک مثل که دیدین همین نفر داخل شد به تربیه مانده است و درباره پیام امساله امامعلی رحمان به پارلمان صحبت کردیم من پیش از اینکه صحبت آغاز کنیم میخوام بپرسم شما برآمد رحمان رو تماشا کردین یا نه بله ما تماشا کردیم ما در برنامه پیش از برنامه ما هم صحبت شدیم ما صحبت کرده بودیم خوب دوست عزیز شما اگر که از 10 چند بها گذاری میکنین برآمد رحمانوف اگر از 0 یگام صفر دیگه باشد من هم را بها گذاری میکنم چون که یگام این چیزی که برآمد کرد در روی ورق بود
این همه در روی ورق همین خیلی بود. در اصل گیریم یگام تای همین وجود ندارد، یگام تای وجود داشته ندارد، 100% یگام تاش وجود ندارد. بعد درباره اجازت باشد ای موضوع بکنیم. 2 دقیقه وقت داره میتونین که بله. مردم برای چی نسل، برای چی به تربیه ماندگی نسل ما در این میبینیم که برادر وقتی که ما خورد بودیم، ما 4-5 ساله بودیم، ما با پیش ما را پدر و مادر با پیش مولای همون ده میفرستاد که ما چون که علم دینی گیریم. برای چی؟ سبب چی بود؟ سبب آن بود که ما در آینده حرمت خود را بجا بیاریم، بعد حرمت پدر و مادر را بکنیم. برای همین امروز در جامعه ما همه همینها زپریشنا شدگی هست، اوجه من کردگی هست. مردم دیگه در دوره که من یاد دارم، من 4 ساله بودم یا خدا حافظ 5 ساله همین خیلی تقریبا بودم. من کتابای فرض عین ما در 4 سالگی تمام کرده بودم. من در 4 سالگی 36 تا سوره میدونستم در 4 سالگی. باز یک 17-18 ساله جوان رقم 5 سوره نمیداند، چون که اون وقت ما تربیت اون وقت وحشت دیگه بود. در همه وقتایی که ما خورد بودیم، علم دینی که بود، دیسکوتک ها، این کلوب ها نبود، این فحش و فاحشه ها نبود. در جایی که من زندگی میکردم در یک تا بیوه نبود، بیوه زن یک کس نبود. این جای تأخیر نیست. یک زن نبود که از شوهرش جدا شدگی باشد. برای چی؟ برای که مردم خدا ترس بود. دین مسلمانی میفهمید که در چی گپ است در دنیا، در همین دین. وقتی کتاب مسلمانی که میخوان و همون علم دنیویش هم میگرفت، همون علم دنیاییش هم میگرفت. برای همین مردم عقیدهش دیگه بود. حاضی جامعه ما را نگاه کنید، امروز در آزادی نیست که یک کس رفته فرزش در پیش یک دامولای مولد که یک علم دینی آموزد که در آینده وای اگر علم دینی داشته باشی علم دنیوی را تو اتوماتیکی اوای میکنی، پرنیمت میکنی. تو وقتی علم دینی که داری تو علم دنیوی را می آموزی خودت. سماسبای تو پریکلوچت میکنی، کاکت روبوت تی اتوماتیکی پدوات میکنی خطا. بر سبب در همین برادر واسه نگاه کنه علم دینی نیست. در یگان جا در مسجدها در یگان جا درس های دینی و دنیوی داده نمیشود. این دیسکوتک ها را بین، این فحش و فاحشه ها را بین. باور کن ما یک معلم هم میدیدیم به خدا قسم کن به دیگر هم میرفته. باز این معلم با طلبه عشق ورزی میکند. این شبکه های اینترنت بینه پوره. باور کنه تا معلم با طلبه استغفرالله، ما جای خندش نیست، جای تحقیرش هم نیست. معلم با طلبه میرد کلوب میرود، یک دیسکوتک میرود، یک کلیان میرود، یک جای میرود که عقل انسانی نمیگیرد. اون روز یک ویدیو تماشا کردم، معلم با تمامی همین آموزگاران در درون صنفخانه دیسکوتک دارند. بعد خطوبه را ماندگی والله قسم در اینترنت من امیر خیلی تماشا کردم. بعد خطوبه زده سیان معلم با دختر و با پسر همه یک جای. این سواد دیگه تربیت البته که از تربیت دور میمونن، فکر دیگه تربیت هم فراموش میشه دیگه، همه به تربیت شدگی. چون که مردم ما وقتی که به تربیت شدی بعد به سواد میشی دیگه. چیزی که اگر سرخ هم که سیاه گویم میگی سیاه هست، بعد مجبور میشی غریبی بیایی، بعد سین و سالت که رفت دیگه سرسال و سرگردان میگردی. برای یک لقمه دیگه در یکم فکر یکم چیز ونه، فکر هم یک لقمه نان تمام. تو دیگه نمیدونی که دنیا با چی گپای، دولت چی مسئولیت دارد. تو شهروند همین دولت، تو در دولت حقوق داری، حقوق و آزادی های خطا داری. تمام یا هم ایاد فراموش میشه برادر دیگه. تربیت دیگه خیلی دور میمونه. سبب همین ما در همین میبینم که علم دینی اگر تا همین وقت اگر دوام میکرد، من با باوری کامل میگم، با باوری کامل اگر حقوق و آزادی های دینی و دنیوی باشد، یگان مردم تاجیک مردمی با فرهنگ است، مردمی تاجیک مردمی با علم است. دورهایی که ما مکتب میخوندیم برادر، در کتاب های ما را همین حاضی اروپا و امریکا میگویند، همین اروپا و امریکا کتاب های ما را
دزدیده برده از روی کتاب‌های ما، به همین ترقیات هم از روی همین فرهنگ ما نه که امروز فرهنگ ما از بین رفت نیست. مردم همه بی‌ثبات شد، دربدر شد، بیوه شد، گدا شد، بام شد، همه گم شد، به نیستی رفت. سبب در چی است؟ سبب این که مردم اوجه از خدا دیگه نمیترسند، خدا را خدای بردی میگوین. آوازت نیست مامچه. تشکر دوستی عزیز، تشکر دوستی عزیز. در اینجا خب من 2 دقیقه گفتم، از خدا و رسول گپ زدی، باز 2 دقیقه اضافه کردیم. تشکر زیاد دوستی عزیزم. واقعا ما ایچسم قبول دارم که بی تربیه ماندن جوانان و از اینی که مردم نیمونن تربیه و علم اسلامی بگیرن، جوانان واقعا به یک راههای بد میروند. اما من فکر میکنم که همین حکومت رحمانوف خودش مشکلی همین تمام مردم است و هیچ وقت رحمانوف کوشش نمیکنه که برای آینده تاجیکا کاری بکنه. به همون خاطر ما در فکر شما راضی هستم. برادر عزیز ریزا بفرمایین. ریزا گپ زنین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادر صداتون آیسته همون یوتیوب. برادر ریزا شما هم یوتیوب خاموش کنین. ریزا شما یوتیوب خاموش کنین، بعد صدای ما رو خوب میشنوین. خوب در اینجا اتکاگ نایباس بفرمون دوستی عزیز. خب این دوستی عزیز من در اینجا نیستند. یک زنگ از واتساپ قبول میکنیم. بفرمون دوستی عزیز. الو برادری که در واتساپ در تماس هستی بفرمو گپ زن. سلام علیکم. و علیکم السلام. برادر عزیز همون یوتیوب خاموش کنین که صداتون خوب بیاید که ما شما را بشنویم. بهتر. تشکر زیاد. شما کم بلندتر میتونید صحبت کنین اگر اجازه باشه، فضولی نباشه. بله. خب کوتاه و مفصل‌تر من چجور میگم. خود زاده بدخشانی و 1-2 کمتر سخن دارم. به همه 400 چند نفره که گوش میکنن یکم میگم که برادران که گپ میزنید کوتاه و خلاص گپ میزنید بسیار کامل و هرچه نقل نکنید. و دویم جوره مقصد از بایی که همون برادری که پیش از همین برادری که برامد گپ زد گفته که مثال من اخبارش نمیکنم و تحقیق نمیکنم و یک گپش میگیم که جوره شما که طرفداری همون میکنید که امروز ساز است در کجاش ساز است. آیا من چه شما ویدیوی و نوار نو دارید که اون برادر ما رو که کشتن که چخیل در بالای ماست که ماسته که بالای دریا است مرده او رو چخیل کشیدن رنگ پیرامونه که طالب و طالبان میگوندی و برای من میخیل کار نمیکن. اما نوار داری شما؟ من برادر عزیز برای تماشابین اون نوار رو نشان دادم. بله آخر همون برادر که پیش این برادر گفت زد، این برادر که 4 دقیقه گفت زد من متاسفم که باید نگاش کردم پیش اول کم برادر گوش کرد و او که واسه در این گوش کردنی باشه برادر عزیز. ما میگیم که انسان در همین درجه ما میگیم که طالبان فلان انسان خودمونه، خود تاجیک خودمون تا کدام درجه رسیده که نسبت برادر خود ایوان و مخر و گاو خیلی نمیکشن. دور که با اون گوشبر نمیشه نه در آمد که انسان چه باروی ماسته که یک آدم اونجا نمیگذاره یا او رو که 4-5 کسی باشی ایوانه که انسان کشیدن تا به اون لب دریا را برده. خب میتونستیم 10 کس بوده 4 کس برداشته بریتان رنگ همون ایدس کشیده رنگ ایوانه همون نواره که گذشتگی ماندگی بودید که من چه که من کمتر دیر برامد نگاه کردم نوارتن. بله مانده بودیم در قسم صحبت. برادر عزیز خوب طرف مدت امام به نمیگیم که به این درجه رژیم به این درجه که ظالمه میکنه ما به همانشون مقابلتیم. ما به ملت هیچ نداریم، یک ملت مکن وطنی لیکن در همین درجه چطور برادران که در امنیت کار میکنن معنای امنیتی که مردم رو گفت بسوس فساد میکنن نه که تا درجه ظلم میکنن که در اونجا چند مادرها چند کودکها چند چی ترساندن به غیر از همین
چیزی که واشم دارم گفت با تکرار میگم طالبان میشه کار میکنه که اون برادر ما منفعتن با کیش کار میکنه شان شرف خودمون رو زنده و دیم خیلی ایوان نمیکنه که اون برادر که برای من طرفداریش میکنه ممکن خودش حساب مردم ممکن پول میخواد خودش زندگیش ساز خودش ممکن خوشو یک جایگاه خوب زندگی داره و به هر بیچاره مادری که 3 روز در قبل بعد از اون منو چه جان یک دقیقه بخشش بعد از اون با رفتن حکومت ها با بیچاره که شرط چه میگم هم بیچاره رو با ایگور برآوردن با اکسپرتیز گذرانده امنم خاطر در خاطر دارید یا که خبردار هستید بله نه خود تا درجه که 3 روز مانده در چه با اسماعیل سامانی در نزد مردم گروه گرفتن بعد 3 روز گروهشون کردن بعد اون با چند یک هفته نه 3-4 روز گذشته با حکومت رو روی کردن بریتان اکسپرتیز گذارن که چیش داری آخه نخواست 3 روز در همون جمعه حکومت پدرنامه در کجا بودی که همونجا اکسپرتیز گذارنده یک روز در بلنیسه بود رفتید همون بلنیسه اکسپرتیز گذارنده نخود که تا درجه که آدم گور کردن جنازه شخوندن رفتن با گورش با گرفتن نه برادر که پیش این برادر ما بود این اثر برای اون برادر اگر گوش رو اینجا برای شما بخیلی که طرفدار می باشید همنا رو گوش کن و پیغام ممکن سر شما اون شمادگی نیست پیغام که بر سر خانواده شما ما نصیب نکنه بر سر خانواده ما داغون نیست که بیا برادر تاجیک خودمون نیاید بر سر یکم فلاکت یکم چه بر خانواده نبیاد اگر که تا این درجه بیاد خیلی میگید زنده باشی من چه جان از آرامت برادر بیستین اولی نگریزین بیستین روی حل در چی چیکو کن در کور روی حل من چه جان مقصد اساسی من ما بای نمیکنیم ما گفت چوی که مقابلت نه ما طرفدار چی نیستیم نه چه خیلی مقابلت نه اینی میگه تو خطا ای برادر بدخشان میگه تو خطا ای نمیگه همین گپی برادرایی که میگن ما بازی حکومت نیستیم آخه همین حکومتی که شما رو به روز آورده است من حیران میشم که چرا که تا حاضر برادرو نمیفهمین که همین حکومتی که شما رو به امروز آوردگی باز هم برادرو میگن برآمد میکنن حکومت بخشش دولت نیستیم ما یکم وطنی نه ما بله یعنی چرا یعنی وقتی که درباره حکومت گپ میزنن بعضی برادران برآمد کردن گفتن که ما با حکومت کار نداریم با سیاست حکومت کار نداریم نه دام برآمدن نگاه کردن میگن با سیاست دولت کار نداریم بس خب سیاست دولت دیگه هم سیاست دولت سیاست رحمانوف امروز حکومت که حکمران رحمانوف است امروز برادر عزیز راه حل در چی میبینی خودت راه حل یکم اصلا در من است که برادر یک جا بودن در کار یک دست بودن در کار یک آواز بودن در کار یک زبان بودن در کار ما نگویم که توی سالی بدخشان باید یک جا شدن در کار که یعنی ریشم هم باید شکست بودن در کار با یک آواز با یک پا خیستن در کار نه رنگم برادر که خیسته یک کسی پشت اکران کرده خوشم میگه که ما طرف داریم من میگم نه من برزنم به این کار آن نمیشه یک جا بودن در کار خیلی مردمش خیلی یک جو کنه مردم به صحبت به همدیگر فهمونین مثلا به امروز برنامه من نهمین برنامه سوگند به قلم از دوستی عزیز اکثر مردمی که در همین جا بودن ملتچی را از قومگرا یا اینکه از محلگرا فرق نمیکنن ملتچی ما مردم و ملتچی نیستن ملت هم مردم تاجیکستان همه مردم تاجیکستان ملت اما مردم بله محلگرا هستند در بعض موارد قومگرا هستند اما ملتچی اگر ما امروز میبودیم با نگاه صاف و تازه میتونستیم که پیشرفت بکنیم اما متاسفانه مردم ما محلگرا هستند و هر یک نفر از یک محل حکومت خودش داره فکر خودش داره اگر که یک مشکل برای دیگه برادرو بیاید هیچ وقت سرش بالا نمیکنه من فکر میکنم برادر عزیز که مشکل امروزه ما در جامعه همین است که ما همین نفرایی که اومدن گپ میزنن برآمد میکنن میگن که بیاین هم صحبت شیم هم دیگر فهمی باشه همین نفرا را نباید که مثلا دل سر کرد ما تنها به همین راهی که حاضر انتخاب کردیم بیاین همین گپایی که نمیشوه را بس کنیم همین راه قد رفتن بگیریم هر مثلا خودت برادر بدخشانی امروز برآمد میکنی فردا با یک برنامه در برنامه دیگر با یک تیاری مثلا بیو که من با خودت صحبت بکنم همین خیل جوانو ببینن که ما با همدیگر صحبت کردن میتونیم ما یک علاقه خوب همه با همدیگر داشته باشیم در این صورت میتونیم که ما پیشرفت بکنیم بعد برادر پیش از اینکه شما گپ آغاز کنین من میخوام که شما درباره خودتان 4 جمله صحبت بکنین شما میتونید که نام نسبتون نگیرین اما میخواستم که
من چند بار از برادرها سوال کردم، کم نفر رو درباره خودشون 4 جمله گفته میتونن. شما متوجه میشین چی میگم؟ من شخصا مثال از کدام طرف در کنه بس تولد از استقامت و از کدام نه از استقامت درباره شخصیت خود شما، هابی چی چیزا رو دوست می‌دارین، چیکار کرده میتونین، از چی چیز خوشتون نمیاد، اصلا هم یک انسان شما رو باید خیلی بشناسه. خود جوره نام سعید دارم، من از نام خود نمیترسم و که خوشبختانه که موز پدر مادر نام من سعید ماندگی هست. من از دیگم چه خوب باش خداوند شکری که من مادر و پدر به دنیا آوردن که نام سعید ماندن. من از هیچ چیزی ندارم، هیچ ترس ندارم غیر از الله. سوده بدخشانی هم و که از موقت مال مطالعه دارم و که برای کار نبودن تاجیکستان امروز مقیمی شهر مسکو هستم و که در مهاجرت قرار دارم. به حد چی میگن وزنی بر سر علیک ماست و من میبینم برادران ما که در ما اینجا کار میکنم قربز قطعی و همش قطعی کار میکنم توجگاه خود مخدم یا قطعی همش ما کار میکنم یک جایی یک برادری. مقصد اساسی ما یک جا بودن در کار و نگه گفت خود برادر که مرچی یا رو از بین بردن در کار که نگوید که من کلا بیرم و نگه من کلو ایساریم. شما باز تکرار کردین ملت چی؟ من گفتم که ملت چی نیستیم و ملت ای همه مردم تاجیکستان، ما محلگراییم. ملت چی؟ دوستای عزیز، تماشابینان عزیز، یک بار دیگه برای شما میگم که ملت یعنی ملت تاجیکستان. ما ملت چی نیستیم. هم بعض اکثر نفرایی که حتی علم عالی دارن همین گپ موندگی همین خیل، اما ما باید خطاگی را اصلاح کنیم. مثل میگن که ما در شهر روسیه هستیم. روسیه شهر نیست، روسیه کشور است. شما در شهر مسکو میتونین باشین، مثلا کشور روسیه شهر مسکو. اکثر مردم مثلا در جای همین چیزا را در جای خود نمیگن. من فکر میکنم که من نمیخوام خطا در اینجا اصلاح کنم که مردم بگن که ما خوب میدونم. نه، من میخوام که ما از همین برنامه‌ای که صحبت کرده ایستادیم حداقل همون کلمه ها را بفهمیم که چی معنا دارن. هم جمله‌ای که میگیم همون گپ برای ما و شما فهم شود. خوب میفهمم که انشالله شما زید نیستین که یک نفر یک خطاگی شما رو بگه. یگان برکه میگن دست دو سر بهتره برادر و میبینیم که یک جا بودن در کار خطاگی یکدیگر میبخشیم و یکدیگر اصلاح کردن در کار. تشکر زیاد دوستی عزیز. شما برآمد سالانه پیام سالانه رحمان رو تماشا کردین؟ نکه من چه بخشش کلام شما که به شما میبینم در ما یوتیوب میبرو ریسک همون کانال در کدام کانال دار من دلیلش میگم. ماشاءالله، بهترین. تشکر زیاد دوستم. تشکر. یگون گپ دیگه داشتین؟ یگون خواهشی دیگه داشتین؟ زنده برای همه مردم مهاجر تاجیکستانی در گفت خود در شهر مسکو روسیه. نه کشور روسیه شهر مسکو. کشور روسیه شهر مسکو آمد در این سال قدم شد. خب گفتی چون تبریک میکنم و که دائما زنده باشن، اتفاق باشن، یک دسته باشن، یک جمع باشن و انشالله در خانواده هر یک تاجیک اونا دائما خرسند و خوشنود باشن. تشکر زیاد. یک سوال دیگه میکنم بعد برادر میتونین که مرخص شین اگر اجازه باشه. با جان. شما در سال آینده چی فکر دارین؟ چی هدف دارین؟ اصلا یگان فکری به سرتون آمده است یا هر روز مثل دیروز میگذرد؟ بهترین سوال یک جواب بهترین در سرم است، اما که انشاءالله امیدوارم که زد نباشید. بفرمایید دوست عزیز. من امروزی که روز بهترین است، روز سعید جمعه است، شب سعید جمعه است که من میخوام که به سوال خود در چنین جواب میگیم که امروز آن خدایی که دعای ما به پیشش انشاءالله مستجاب میشد و کلیشن این چی گفتم چهارلوسان ریش این جناب امروز اگر قدرتش برسه که در این روزه که دعای ما مستجاب شد شکست برد ما از پگه خودمون و همون وطن خودمون برگردیم. آمین. آمین. تشکر زیاد دوستی عزیز. تشکر. هر دوستی که تشکر دوستی عزیز. خداوند شما را نگهدار باشه و سال خوبی داشته باشین. زنده باشید منوچهر جان. در امان خدا. در امان الله باشید. چیزا خطاگی ما رو دوزره. نه برادر عزیز، انسان به خطا نمیشه. میگه اما انسانی که خطا نمیکنه او اون کار نمیکنه. هم گپ زدی خطا منی اسلام. ما مقصد اصلاح کنی همینجا. ما اگر همون جمله و کلمه‌ای که ما میگیم اگر ما بفهمیم همونا را انشالله که ما پیروزیم. پیروزی
این پیروزی تشکر دوستی عزیز خوب در امان الله باشین. پیروزی دوستای عزیز در او است که یک ملت به سطح برسه که بفهمه که مشکل در چی است. اما در برآمد در پیام سالانه خود رحمانوف گفت که امروز 4.5 میلیون نفر در تاجیکستان به اینترنت دسترسی داره. رحمانوف خوب در یگان جا راست نگفته بود. اگر 4.5 میلیون نفر به اینترنت دسترسی می داشت اینترنت استفاده این بود در تاجیکستان، امروز 1 میلیون نفر تماشا میکرد ما را و باور کنیم به درستی این که مردم اینقدر خسته شدگان از رحمانوف که هر چیز هم بگون بغیر از رحمانوف تماشاش میکنن. اما انشالله روزی خواهد رسید که تمام مردم دسترس داشته باشن به اینترنت و همه یک جایه بخیزیم مشکل خودمون حل کنیم. خوب برادر سمیر شما میخواستین صحبت کنیم فرمایین. سمیر بفرمایین. خوب در اینجا یک زنگ داریم در واتساپ، انشالله که جوابش میتیم. این برادر برای کار زنگ زده است که منو چه برادرایی که در اینجا مدیریت هستین، نجات ملت، ما شما رو تا شناختن تو را باید که از مدیریتری متاسفانه سبکدوش کنم، بخاطر که از شما شکایت زیاد کرده ایسان. دوستی عزیز خوب میگذارم در حال حاضره کوشش که دشنام نکنی، حقارت نکنی، برادران ناراحت نکنی، نشان بده که میتونی عدالت پیاده کنی. خوب برادرایی که در برادر تبربک میخواستین صحبت کنیم بفرمایید. رحمت، من درباره همین تربیه گپ زدم. وقتی که مردم اساسا جوانانی که اویله دارن در روسیه میگردن، فرزند وی در کوچه میموند. فرزند همون وقت درست تربیه مییابد که در نزدش پدرش، مادرش، بیبیش، باباش باشن. وقتی که از 1 تا 2 میلیون تاجیک در روسیه در دیگه دولت ها میشود، او فرزند او از کجا تربیه مییابد؟ و درباره وقتی که راهبری ما به تربیه هست، من در یک مجلس راهبر اشتراک کرده بودم، این خودم شاهد زنده. من آدمی 4-5 بار در مجلس های همون راهبری تاجیکستان اشتراک کردگی آدم. یک زنک بر اومده گپ زد، او رحمانوف وی فقط میخواد که به وی شما گفته گپ زنن، وی نگاه نمیکنه شما زنی پیر جوان. همون زنه که میگود که من هر روز در تلویزیون تو را گوش کردم، خب کن. باور کنید من شرم کردم. من با همون یک برادری که همون مجلس تشکیل کردگی بود، یک نزدیک به همین رو پروی پریزیدنت شیشتگی بودم. من نمیدونم همون مردم چه لیست کردم، من از شرم رنگ و روم سرخ شد. بعدی هوای من میدونستم که این راهبرای ما خودشون یکون تربیه ندارن. یک پداگوگ روس مکارنکا گفته است که روسی میگم با تاجیکی ترجمهش میکنم. То, что говорит семья годами делает, улица может на неделю все спортить. То есть چیزی که اویله سولو تربیه میکند، کوچه میدونه در یک هفته گمش کند. ما کوچه تماما به تربیه ماندگیم. یک وقت من همچون یک مربی سپورتسمن یک مسابقه میگذاریم در انستیتوت پلیتکنیکی. باور میکنید در همون درون در 4 متر تا 3 متر است به فکرم سپورتزال همون انستیتوت. در همونجا مسابقه گذاران سازیم، همین بچه ها استودنتا گالستوکا علاقه حقارت کرده. این طرف با ما یک چیز داشتم، گفتم برادر تو گالستوک بستی، گالستوک 1 متر تو را میبینی میگویی که آدمی تربیه یافتگی و گپ زنی تو یک کوچگی تو استودنت. دوره که من میخوندم استودنت بودم، اگر همون خیلی رفتار میکردم من از یونیورسیته کیم که های میکردن و تو چی خیلی گپ زدی، تو چی کار داری؟ من گفتم نه از گپ زن
میزنمت علف میری. بعد شاگردام اومدن، من گفتم که گم کنید کودک بی تعلیمه. و وقتی که استودنت ما تربیت، استودنت یک شخصی که آینده یک آدم معلومات دار باید یک جا بیاید، مردم از وی درست گپ زدن، درست رفتار کردن یاد گیرد. وقتی که استودنت و معلم تربیت ندارد، ما دیگر کجا رفته ایستادیم نمیدونم. منو چه من شما را گوش دارم دوستی عزیز، فرمایین گپ زنین، من شما را گوش دارم. همین خلاصه گپ همین. برای همون ما کوچم و دانشکدم و مکتب و مردمی که گویم این ای به همون معلم و ای به همون دانشکده و ای به همون بچه ها نیست و ای به همون محیطی که همین حکومت داره حاضره تشکیل کردن ای به هوایو. چخیل محیط جامعه را چخیل اصلاح کنیم؟ پوست کنده برای جامعه را اصلاح کردن یک جوروب کلان گرفته. همین حکومت حاضری تاجیکستان همطور گفته پرسافته یک آدمایی که سطح دانش دارن. مثلا شما یک بار گیرید و برآمدهای کبیره را گوش کنید و این خیلی تاجیک سطح داره، باید برای سروزیر مانن، او باید برای ملت کار کنه. هم تو کردین که بیچاره همش گریختین و یوروپا رفتین و میخندن که برای شما یوروپا رفتین و یوروپا نرود اگر تاجیکستان بیاید میگیرن 55 سال رش میتین. انا یک آدمی که من میشناختمش زید سعید و یا وزیر امنیت، وزیر کارهای داخلی کفالت دادن که بیا هیچ کارت نمیکنه. اومده گرفتن و بیچاره یک دست داره 29 سالش داده. در او حکومت ما یگون آدم یگون کسی کفالت داده نمیتواند. یک برآمده من گوش کردم یک کرا حسین اشور و یک از کسات است که بیا من تو را کفالت میتیم. من خندم گرفت. و تو یک کودک از کجا کفالت داده میتونی؟ تو را هیچ کی اونجا کفالت فقط میتواند که رحمان تیاد. با همون رحمان کفالت تیاد ممکن دروغ باید فریب کن. تمام. منو چه؟ من شما را خوب گوش کرده ایستم، گپ زنین. من شما کم کم از اکران خوب شده. برای همون در تاجیکستان فقط همون سیستم دولت داره کلان دیگه نشود. یک دولتی که انا فقط فکری مردم داشته باشد، فکری تربیه مردم داشته باشد. معلم یک معاش گیرد که همون معاش باید پره خوراندن تاند، باید فقط فکری درس دادن، فکری تربیه کردن. وقتی که معلم معاشی درست نمیگیرد باید خیلی درست کار میکنن. نه اینکه معلم، پلیس، میلیسا گوییم، پروکراتورا همش وقتی که یک آدم در جای کارتون یک معاش درست برای زندگیتون گذراندن نگیرید، شما خیلی میتونید که درست کار کنید یا صدقاً کار کنید. من این فکری خودم من گفتم. برآمد رحمانوف گوش کردین؟ پیام سالونه رحمانوف پیام سالونه رحمانوف گوش کردین برادر تبربک؟ خب برادر تبربک در اینجا، برادر نظر بفرمایین. نظر بفرمایین، صحبت کنین. سلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله. از کجا صحبت داریم برادر؟ منم فکر از مسکو. از مسکو صحبت داریم. بله. بفرمایین صحبت کنین. همین اکای تبرانی رفت قزل گفت این جاروبی کلام گرفتن رفتن در کن. با این جاروب زنی ترتیب داره، قاعده داره. بعد پیش جارود با همه چی نبیایه و خیلی با ترتیب زدنش آموختن در کن. خیلی شما بگین چیه تاریخ زدنش خیلی؟
اما آخر دفعه معلی تیار کردن در کل طرز جارو روفتن جارو زنا را یاد یان که با پیش جارو با همه چی روفتن همیش که فریاد که کرده میرون اینا را اوکی آمادگی دیدن در کل کی میشه اینو میشه انشالله نه کی چند خیلی نخدت برادر عزیز نه یک برادر تماشابین شاید گوش کنین اینمی هر یک نفر ای خودش سوال بکنه که در همین راه مبارزه چیکار کرده است کی بگه که نشید ما علمی پورا نداریم که یک کسی راهنمود کنیم بگیم که این ایجاره جاروب زن این ایجاره ایشا پریاد که ایشا مون یا آدمی دانشمند نخود در بین ما نباشد تنه باشه نخود 4 تنه باشه که پیش داره برادر عزیز میدونی مشکل در چیه یک دمیجا خواهش میکنم شما کمک صبر کنین مشکل اساسی ملت ما دوستان عزیز در همین است که واقعا ما دانشمند داریم اما دانشمندای ما پروای ملت ندارن اکثرا به خاطر چی باشد نمیدونم اکثرا این گپ دلیل میارن که آخر این ملت هیچ وقت نمیخیزد این با اون معنا است که عقیده درست ندارن اکثرا وقتی عقیده درست باشه نگاه نمیکنی میخیزه نمیخیزه وظیفت انجام میدی هر یک نفر اگر وظیفه خود را در همون راه انتخاب کرده خود اجرا کند حتما به هدف خود خواهد رسید این هدف به این هدف رسی اگر آسان می بود به هدف رسیدن دوستای عزیز مبارزه در کار نبود مبارز نمیگفتن یک نفره وقتی که مبارزه در کار مبارزه باز هم مبارزه و کوشش کردن برای طلب کردن حق خود می تواند که همه قشر جامعه ما را نجات بدهد آی دانشمندانی که امروز در گوناگون کشورهای دنیا نشسته اید و شاید که استراحت دارید شاید که کسی شما این برنامه را تماشا میکند چرا که امروز شما واقعا نیستین احساس میشد مردم حیران هستند که نخود که یک ملتی که یک کشوری که امروز فردا به 10 میلیون میرسد یک عالم یک نفری که برنامه پیشنهاد میکند نداشته باشد هر یک نفری که بیرون میشه هر یک نفری که برآمد میکنه برنامه پیشنهاد میکنه در اخیر برنامهش رحمانوف تعریف میکنه همین را خوب بدونه که هر یک نفری که تو چی اگر قدر در پیش مردم نداشته باشه بفروی طرفداری رحمانوف بکنه قدرش در پیش مردم از بین میره به همون خاطر دانشمندای ما باید را خوب بفهمن که امروز ملت نیاز به او داره روزی میشه که دیگه شما در کار نمیشین برای ملت بعد در اون وقت میگین که ای که ما نمیدونستیم که خیلی میشوه بله برای اینکه انسان به هدف برسه باید کوشش‌های زیاد کنه دوستای عزیز ما باید شب‌های زیاد بشینیم با هم دیگر صحبت بکنیم واقعا هر کسی که در دل احساس مبارزه داری احساس اصلاح کردن جامعه داری باید اینقدر زود دل سرد نشه امید از دست ندی اگر که ما امید از دست دادیم دیگر هیچ کاری کردن نمیتونیم امروز یگانه چیزی که ما و شما رو در بالای آب نگه داشته است این امید است و بیاین امید کنیم که ما روز پیروز خواهیم شد روز جامعه شهروندی روز مردم تاجیک پیروز خواهد شد مهم نیست که مهم آن است که ما و شما با یک جایگی این کار را بکنیم وظیفه خود انجام بدیم که نسل آینده در عذاب نمونه خوب برادرایی که در اینجا هستین باز هم میتونین که داخلی برنامه بشین از تاجیکستان یا از دیگر جاها بفرمایین داخل بشین صحبت بکنین همین نهمین برنامه سوگند به قلم از دوستای عزیز کمی با شما صحبت داشته باشم هر روز وقتی که فکر میکنم درباره همین برنامه که با شما صحبت دارم تیارگی میبینم که با شما صحبت داشته باشم و بله بسیاری ها به این نظرن که چرا شما زیاد نوار چاپ نمیکنین من میدونستم برای چی نمیخواستم که در همین صحبت پخش زنده آغاز کنم یعنی چند سال پیش شما یاد داشته باشید من برنامه صحبت با ملت داشتم برنامه صحبت با ملت زیاده از 3 سال پیش پخش شده بود من کامنتری های شما را میخوندم و در او جواب میگفتم و بعد من دیگر این کار رو نکردم چون که شاید به همون انتخاب کرده بودم راه مبارزه رو انتخاب کرده بودم اما شاید 100% در مبارزه نبودم شاید یعنی اگر که می بودم برنامه رو پیش می بردم اما امروز نیت داریم که با کمک شما دوستان عزیز با طرفداری شما با اینی که شما
نوارا را باز پخش میکنین، در کانال ابونه میشین و من بتوانم که مثلا یک از شما کار میکنین از ساعت 8 تا ساعت بگیم که 8 صبح تا ساعت 8 بیگاه و وقتی برای یک چیز نگاه کردن، تحقیق کردن ندارین، یک کتاب خوندن ندارین، یک مسائل فهمیدن ندارین، هم از نگاه سیاسی باشه، هم از نگاه بگیم که جامعه شهروندی باشه، ما همین چیزها را میخونیم در دوام یک هفته و پوست کنده میاریم در اینجا، بعضی کلمه ها را برای شما آشنا میکنیم و دوستانی که در اینجا دیده ایستادن که زحمت های ما الحمدلله که دارن کم کم پیش میروند و نتیجه هم داده ایستادن. نتیجهش همین است که ما بعضی کلمه های مثل بعضی چیزایی که مثلا مردم ما استفاده میبرن، من در شهر روسیه هستم میگن، مثال روسیه شهر نیست، روسیه کشور است، مسکو شهر است، مثال گفته ایستادم. و بعضی از لفظ و لهجه را بعضی ها نمیتونن که بگن که لفظ چی است، لهجه چی است. لهجه وقتی که مثلا یک مردم، یک انسان از پامیر است یا که از کولاب است یا که از خوجند است یا که از وخیا است، هر یکی از آنها یک لهجه خود دارند، به این میگن لهجه. اما لفظ همون زبان میشود، اما بر میگن که لفظ کرد، یعنی که زبان کرد، لهجه نکرد که میگن، یعنی زبان داد، لفظ کرد. به همون خاطر دوستای عزیز الحمدلله که ما در این برنامه آموختیم، آموزنده، همیشه انتظار و امید همون رو داشتم دوستای عزیز که چیزی بگویم که برای ما و شما آموزنده باشد. همیشه همین را فهمیده باشین که یگانه قدرت مستحکم در قلبها و در دلهای شما این طلب کردن حقیقت و علم است و هر روز یک کلمه، یک جمله آموختن است که ما و شما الحمدلله باوری 100% دارم که این برآمدهای ما نتیجه میتن. من باوری 100% دارم انشاءالله که شما می آموزین و بهترین کادر میشین. مقصد بر خاطر چه سوگند به قلم، اگر یک نامگذاری دیگه میشید، وقتی که مردم قلم رو میبینن میترسن از همین علم معارف که مردم ما اکثرا هم را گناهگار میکنیم، اما هم مردم ما هم شوقش از معارف دور شدگی است. اما انتظار او را نداشتم که با چنین با وجه و با کوشش شما یک برنامه علمی را تماشا میکنین. خوش آمدین به برنامه علمی سوگند به قلم، برنامه سیاسی سوگند به قلم. این نهمین برنامه ما و شما است و سال 2021 هم دارد تمام می شود. باید که من همچون یک نفری که خود را سیاستمدار میدونم باید که یک برنامه پیشنهاد بکنم، یک چیزی برای شما نشان بدهم یا اینکه یک کاری بکنیم که به همون خلاصه برسیم و همون وظیفه‌ای که امروز داریم، فهمانیدن ملت و رسانیدن حقیقت به هر خانه، به هر گوش، به هر در، به هر کجایی که میتونیم ما باید حقیقت برسونیم و به همه اون آوازخوان‌هایی که امروز آواز میخوانن از ملت استفاده میبرن، اونا رو باید بدونن که مشکل جامعه مشکل همه ما و شما است. امروز وقتی که در یوتیوب در فیسبوک داخل میشه، مردم همین نوارکنی را آموخته شدگیان، فقط نوار میکنن، فلانی خدا زده مرا دست زد، فلانی کار کرد، یعنی بی یگان تحقیق انسانا میرن همون را دشنام میکنن. بله امروز نسل امروزه ما بی تربیه مونده است دوستای عزیز، اما ما باید کوشش بکنیم که هر چیز فهمیده گپ بزنیم. بسیاری از نفرها در فیسبوک مثلا نوار میگیرن، فلان نفر را تحقیر میکنن، معلوم نیست که امی کار کرده است یا نه، از این چیز باید خودداری کرد. بله این همون تربیه نادرستی ملت است، همون تربیه نادرستی جامعه است که امروز مردم به سر همدیگر ظلم میکنند. ظلم از کجا پیدا میشد؟ ظلم از نادانی. نادان همون انسانی هست که فکر میکنه برای همیشه در دنیا است. چرا رحمانوف رو ظالم میگویند؟ چون رحمانوف نادان است. نادان ظلم میکند، اما دانا 10 سال هم که حکومت کند نامش برای همیشه میماند. اما شما همتون میدونید که روز رحمانوف از سر حکومت رفت دیگر نه نامی و نه نشانی از او میماند، حتی یک صحیفه سیاه تاریخ هم شاید براش دیگر نمونه. زلالت همیشه بدبختی میاره، ظلم کردن به سر دیگران همیشه ناکامی میاره. انسانای خوب باشین دوستای عزیز. خوب برادرایی که در اینجا هستین، برادر راه حق، برادر راه حق بفرمایین. خاموش کنین تلفن تو را، یوتیوب تو خاموش کنین، بدروین گپ بزنین. نمیدروی گپ نمیزنی آخه ندرو برادر عزیز. بفرما علی. سلام علیکم اکم. و علیکم السلام دودار. امیدوارم خوبه اکا، سلامتیاتون خوب.
امیدت بخیر. شکر الله خوبیم. شما چه خیلین؟ الحمدلله تنج مکان. ممنون. برنامه شما کجا من نو درآمدم یگو موضوع داره که یگو موضوع است. موضوع امروز ما برادر عزیز درباره با پیام سالانه رحمانوف به پارلمان بود و درباره به تربیت ماندن نسل امروزه تاجیک و همین عملاتی که هر روزه در تاجیکستان شکل میگیرند و جوان پسران و جوان دختران حمله میکنند و همین داد و بیدادی که در کوچه های دوشنبه دیده می شود. همین چیزا را صحبت داریم. آدم اینجا بفرمایید. بفرما علی جان گپ زنین. برادر عزیز دوستی گپ نمیدونم چی سر کنم امی ای چی میفراد سر کنیم چی میفراد او برادر گپی حق زدن که امی راستی گپ ما همو نمیخوایم دیدن امو را نخچه و نه برنامه هاش امی پیشوای هم چاپلوس ها را و این وایشه واقعا هست هم خیلی چیزا که بسیار به تربیه بچه دگن ایس نشه کشیش و ایس همه سپیرت نوخریشون و آخه نیست یکم انسانی نیست که پیش همین جوان را بگیره اینا پدر ها اومده نی مهاجرت نیمش در دولت روسیه نیمی دیگرش در هر جا نه تنها پدر ها مادر هم اومده ایستن و فرزنده در خواهر میمونه و در دودر میمونه و خواهر و دودر فرزند را تربیه کرده میتونه خودش تربیه درست گرفتگی نیست. چه خیلی میتونه که یک فرزند دیگر را تربیه کنه؟ همین چی پیشنهاد دارین؟ چی فکر دارین؟ همین روز از خواب بیدار شدین اولین فکرتون چی بود؟ روسیه برادر عزیز من خودم شخصا خودم میخوام که به هر راهی نباشه کمک کنم. مثال ای دستم چیزی بیایم مبارزارم کمک کنم و یگان مثال برادرایی که من خودم در می دولت روسیه هم حرکت میکنم که مثال یگان جوانو یگان کسی که یگان انسانایی که بهبودی همین ملت میخوان بسیارش نمی به نام تروریست و اکستریمیست گفته همی برادرای مبارز میگن در تاجیکستان در گوش مردم میخونن این مردم ای ترس نمیدروین همین برنامه میگم کجا تروریست و اکستریمیست همی حافظا و اینو بیاره درآمده لایک موندن در چون نمیبرن محکم تو نمیکنن این برادرها حق میگن. ما حرکت میکنیم که همین انسان دیده در می راه همه آدم میگم که گوش کنو خیلی با گوش کردن نمیکشن یکم کسی جا با تماشا کردن و با لایک موندن و با پادپیسات کردن یکم کسی نمیکشن یکم کسی نمیفهمه او لایک موندن اترا و پادپیسات کردن اترا تا تلفنی تو در دست همون نزنه. ما حرکتای خود ما همه خیلی با سخنم حرکت کرده ایستم فهمونده ایستم برادر را و از جهت مالی هم هر ماه کمک کرده ایستم نهی گروه 24 اکای کارتا موندگیان اکای فاروق نمو فاروق کروچی بخشش زیاد که کم سخنان روسی هم می شود. گفتی اگر با کوچکی بگیریم الدرش کرده گپ زده رفتن میگیریم. نه گپ زن بسیار گپ خوب رفته ایست بسیار شیرین گپ زده بسیار هم تد لحجه شیرین داری گپ زنده کشتیم. آخه برادر عزیز به هر روی که نباشه فهمونده ایستم هم دستم چیزی آمده ایست کده ایستم انشالله من همین راستی گپ میبرم با چهرم هم گپ میزنم در کوشا من نه ای رحمانوف میترسم نه ای سگای گیرد و گوشش میترسم. من همین برادرای خودم طرفداری هم رحمانوف هم نیستن که میگن که اگر بینیم در برنامه خودمو با دست میبریم میسپریم نمی برادرم مرا اکم میگردونه امیره نمیمونن که من برام با چهره گوزم. یگان حکمت دگیز ده یگان حکمت هست ترا میگم مردد مودا در کار نیست زندت مودا در کاره حکومت ظالمه میترسم. این مبارزه یک چیزی از دوستی عزیز که در این مبارزه ور اومدی دیگه اکه و برادر هیچ دیگه نگه نمیده اقل بخدم اینی اینا منم مثلا
از همین تمام اولاد کلونی که دارم زیاده از 3000 نفر یگان تاش زنگ نمیزنم برای من نزدیکتر از همین شما این همین مبارزا همین برادرای من مبارزان دوستای من مبارزان من یعنی الله خودش میدونه دوستی من فقط با مبارزا است این حقیقت روز است میبینیم با ما مثال میبینیم که هم چخیل یک مبارز میبروی گپ میزنه چخیل برادرش و پدرش و مادرش مجبور کرده مثال میبرورن که زید همون فرزندش یا که دودرش یا که اکش بروی گپ زنه ایدستشون هیچ نمیبه آخه همی راهی حل همون کار نمیوه بعد مجبوریشون هم میگیرن میبرورن همون را حل که آخه پرابلم مردک در پرابلم سازدوات کردی پرابلمش ریشت که آخه اولش که نرسش ما بیزنسمنش بیزنس چکنه معلمش درس بتیه طلبش درس بخونه نمیمونن همین چیزا را به هر راهی که نباشه حکومت دوجه ضعیف شده اگه این حکومت به هر راهی که نباشه قرتق جف کرده گشته مردم راه حالا در چی میبینی برادر؟ راه حالا همین محلگرایی را بس کنیم ما انشالله خودش توغری شده یک دیگر مونه دوست بداریم ما زندمی در این مهاجرت برادر باور میکنی نمیکنی در یک کوارتیر توجیک و توجیک راست نمیگیره برادر 100% درسته برادر عزیز کمک از یک سال دیگه از خود بپرسم میتونی در برای خود 4 جمله گپ زنی ما بگوی یک جای مهم که مثلا در برای خودت چی چیزا را دوست می‌داری اصلا من یک مثلا خودت شناس کردن یک آدم باید خودت چخیل بشناسه من برادر عزیز من هم شهروند جمهوری تاجیکستانم من باور کن نمیدونم من همین کودکیم نمیدونم چی را دوست می‌دارم آزادی را با فکرم دوست می‌دارم آزادی را هم ندیدیم و میخوام که مزه آزادی را بچشیم انشالله که همه کسای جای مزه آزادی را بچشیم همین پیام همین کلمه پیام چی میفهمین این کلمه پیام مثال یک انسان ده هم که سخن ماندن یا که یک پیام ماندن در یک انسان که پیام رساندن یا که همین خیلی میشه یک این پیام میگه که همین پیام میتونی کم بیشتر تعریف کنین راستی هم نمیتونم میفهمم پیام چیه مثال نه پیام ماندن در یک کس میگن یکم پیام ماند یا که یکم سخن کن در همون انسان برسه همین خیلی میفهمم با فکرم خوب خوندگی هم نیستی مکتب برادر پیغام چی؟ پیام از پیغام یکم فرقیت داره؟ فرقیت داره من راستی هم نه ایش فهمونده میتونم نه او شکم پیامت چی؟ هر سیش یه معنی نداره کم پیامت خبر بله همون پیغام خبر و پیام اینا هم هر دش به یک معنا هستن سینونیمی همین چیزا هستن و پیامت به مثل نتیجه است یک کار میشه پیامت این کار خوب نخواهد بود نتیجه این خوب نخواهد بود انشالله که از این صحبت چیزی بیاموزیم نه تا خالی صحبت نکنی درباره پیام و برای خودت یک وظیفه دوستی عزیز درباره پیامت پیغام یگان برنامه درست که از یگان نفر بپرس یگان معلم تا زنگ بزن یک برنامه چه کوتاه درست کرده در برنامه آینده صحبتش کنی میخوای انشالله چون هم برای اینکه نطق خوب شوه هم صحبت کردن خوب شوه چون که صدای خوب داری فکر میکنیم که میشوه از همینجا مبارزه سر میشوه همین مبارز باید که دانا باشه مبارز با اون نفر میگن که میفهمه میخونه از تمام خبرها بیخبر نیست و او چیزهایی که برای او در کار به خاطر او چیزی که مبارزه میبره باید بخونه تنها خواندن و فکر کردن درباره هدف
میتواند انسان به هدف برساند. دوستانی که در اینجا آماده هستین که از شما سوال بکنم داخل برنامه بشین. میدونم که شاگردایی هستین در اینجا که تا آخر برنامه رو تماشا میکنین. دوست دارین که من از شما سوال جواب کنم، دوست دارین که گوش کنین چه خیل انسان سوال جواب میکنه و انشالله که ما در هر برنامه کوشش بکنیم یک نیم ساعت بعضی سوال جواب های داشته باشیم که برای آینده در کار باشن و یک چیز دیگر آموختن در کار درباره خود مثلا گفتن من مثلا نام منوچهر کوهستانی من دوست می‌دارم که فوتبال بازی کنم، در ایام کودکی این چیزا دوست می‌داشتم، بزرگ شدم خیل شدم، فلان جا درس خوندم، از فلان جا اومدم. یعنی همین شناس کردن خود برای یک انسان شما را یک قدم نزدیکتر به انسان میکند و باز هم باوری بیشتر میشود. خب دوستی عزیز یگان پیام دیگه داری؟ پیام ما به همه حکومتدارا که کلی هم وقت جمع کنن خرد تاخر بار کنن جلو پوستکشون و حکومت نمیتونن دیگه حکومتداری کرده. مونن آدمایی که میتونن هوای حکومتداری کنن. برادر حکومت از دولت چه فرقی داره؟ حکومت از دولت فرقیتش مثال دولت گفته همه تاجیکستان همه درون همه تاجیکستان چیزی میدونه همه را دولت میگن. مثال حکومت گفته همه حکومت یک چیزیه که علی شیدن میگیره. دولت علیش نمیشه و حکومت علی شیدن میگیره. بعد حکومت درباره حکومت میتونی یک 4 جمله بگوی؟ نه درباره ایش هم نمیتونم بگم. تشکر زیاد. تشکر. خوش آمدی برادر عزیز. یگان صحبت دیگه نداشتی نه اکا جان وقتتون نمیگیرم. خداوند یار مددگارتون باشه. از صحبت امروزه راضی هستی آخی؟ او راضیم. درباره پیغام یگان برنامه مینویسی یگان انشا مینویسی؟ حرکت میکنم ان شاء الله. خیر ببینده در برنامه آینده انتظارت میشم. ان شاء الله نمریم زنده باشیم اشتراک میکنیم. ان شاء الله. خدا نگهدار. خدا نگهدار. برادر نسل نو کو بیا ای کدام نواشی ای نوای 90 ای نوای 80 ای نوای 2001 کو بفرما. صدای شما خیلی پس میاد دوستی عزیز. یک بار کوشش کنیم یک زور گپ زنیم. دوستی که از کار برگشتم خوب بزن برای همون شومیه لیکن پس دو زده گپ نمیشه و لیکن دو زدم که میفهمم گپ زنین دوست. راستی که ما اکی نام برای چی نسل نو موندم سر به نو لایش کردم ما نسل نوی همون بعدی جنگو ایندا لیکن پاس کرنے میں تو آئین جنگ نہ لیکن بعدی جنگو برادر صداتون خیلی خوب نمیاد متاسفانه. ما یک برادر گرم گلون میکنم گپ زنم شما یک بالا کنید در ما لازم میکروفون نمیکشم دیگه ترک اصلی کومات زنگ میزنم. خوب برادر آدمیزاد بفرمایین. آدمیزاد بفرمایین گپ زنین. برادر عسکر خوش آمدین بفرمایین. خوب سمی بفرمایین. دوستای عزیز احساس کرده هستین فکر میکنم که برنامه دارد کم کم به آخر میرسد. خداوند همه شما را سربلند بکنه در زندگی و در راه کوشش های شما. هر هدفی دارین به هدفاتون برسین. کوشش بکنین که کم حرکت کنین در باز پخش کردن نوارها، در لایک گذاشتن،
که ما بتوانیم بیشتر، شما که دیدین در برنامه مثلا ما توانستیم که کم و بیش یک تربیه برای مردم برسانیم، یک تربیه برای مردم بکنیم که مردم از این چیز استفاده برن. انشالله که ما کوشش میکنیم هم درباره سیاست گپ بزنیم و هم فراموش نکنیم که امروز هر روزی ما گذشته ایستاده است. ما باید امروز اگر ملت تعلیم ندیم، امروز شما جوانای عزیز که شاید فردا در پارلمان بنشینید، شاید شما قانون قبول کنید، شاید شما در آینده وزیر شوید، باید حتما با شما صحبت کرد، با شما صحبت داشت. یعنی شما آینده این کشور هستید. اگر من امروز نه آموزم، دیگر برادر نه آموزد، کی شما رو می آموزد؟ شما باید از کسی یک چیزی بفهمید. شما باید یک چیزی بدونید که در آینده یکی که خداوند در سر کشور تو آورد، وقتی که یکی همین خیلی رحمانوف خیلی اومد پرزیدنت شد، یکی عدد پرزیدنت میشن، همین گپایی که در همین جگه میزنیم، همین گپا در سیاست یاردمت میکنن، میفهمی که ظالم مردم دوست نمیدارن و انشالله راه درست پیش میگیری که برای ملتت خدمت بکنی، برای آیندت خدمت بکنی. این مهمترین چیز همه از دوستای عزیز که وقتی که ما یک کار میکنیم مسئولیتش هم قبول کنیم. هیچ کار بدون مسئولیت به انجام نمیرسد. خب یک نفر برای ما در واتساپ زنگ زده شده است، زنگ تلفنی. دوستای عزیزی که در اینجا حضور دارین باز هم تشکر میگم. مادران، پدران، کلان سالان، خرد سالان، درباره خود صحبت کردن و آموختن هم بسیار مهم است و یعنی همین ایده دست ها اومد که بعضی کلمه ها را با مردم صحبت بکنم. صحبت کردیم. چون که شما میدونید دوستای عزیز، ما باید دیگه انتظار پیام های رحمانوف نه در پارلمان نه برای مردم باشیم. ما باید به خلاصه بیاییم که رحمانوف برای کشور ما خوب نیست و خوب نخواهد بود. تمام شما را به خداوند مهربان می سپارم و برای هر یکی شما روز خوب و روزهای نیک را آرزو می کنم. یک 5 دقیقه کامنتاری های شما را می خونم که جواب داشته باشم و بعد برنامه را به انجام می رسونیم. انشالله گپا زیادن. هر پنجشنبه برنامه داریم. وقتی که برنامه را پخش میکنیم لایک بگذارین، ابونه بشین در کانال، ویدیوهای قبلی را تماشا کنین. ویدیوهایی که هستن بسیار نوارهای تعلیمی زیاد است در کانال من، شما می توانید تماشا کنید. و باز هم انشالله در فکرم یک برنامه دیگر هست که کوشش میکنم در همین 2021 در آخر 2021 برای شما پیشنهاد بکنم و باز هم کار خود بتونیم بیشتر انجام بدیم. انشالله باوری دارم که شما سربلندان، شما برادرای مبارز با ما هستین. خوب، هر کسی اون گپ داشته باشین در همین 5 دقیقه میتونین در کامنتاری ها بنویسین، من جواب تو میدم. الو. بله بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام. خیلی کوهستانی؟ شکر الله. خوب، شما خوبین؟ سلامتین؟ گپ بزنیم، بفرمایید. بله، همون نفرایی که برنامه را تماشا کردین میتونین در کامنت ها بنویسین چه خوبی ها است و چه چیزا رو میخواستین بیشتر ببینین. این چیز برای منم خیلی لازم است، چون که میگن که عقل ها را یاری دهند. ما همدیگر را یاری میدیم، همدیگر را کمک میکنیم. واقعا من شما را باید دوستای عزیز تشکر بگم. همیشه دوستای یوتیوبی که از 4 سال قبل نوارای من تماشا میکنیم، بله میدونیم خیب بخفیم، میتونیم این کار را بکنیم، اما در حال حاضر باید تربیت بکنیم، تربیت سالم که برای آینده بتونیم یک همصحبتی با هم دیگر داشته باشیم. آینده همه ما و شما عمر ما گذشته است دوستای عزیز. امروز اگر شما یک پیرمرد میبینین، فردا خودتون در جای اون پیرمرد میبینین. زندگی، چرخ زندگی زود عوض میشود و در هر 10 ساله یک تغییرات بزرگی در به وقوع میپیونده. تنها رای کلام و رای حقیقت و همدیگر فهمی میتونه ما و شما را پیش ببره. منوچهر بسیار برنامه خوب، اعصابم آرام شد. سلامت باشید. تشکر زیاد خواهر عزیز، تشکر زیاد.
فرمو ام. خوب، کامنتری شما را انتظار هستم. انشالله راضی هستم. هر کسی که برادر خواهر عزیز بله راضی هستیم. چرا نه؟ شما کوشش دارین، حرکت دارین، خدمت کرده ایستادین. من این سوال باید از شما بپرسم، آیا شما از من راضی هستید؟ تشکر زیاد. تشکر زیاد. برادرایی که تا این وقت در فیسبوک تماشا دارین، شما هم کوشش بکنین لایک بگذارین در فیسبوک. همون معقول است به من را زیر کنید، همون انگشت کلانی خود را در صفحه منوچهر کوهستانی، در آنجا هم همیشه افیرای ما فرمایین گپ زنین. سلام علیکم. نوست توفک بعد گپ زن. نوست ندارم. بعد چی بگنی سلام علیکم میگوی؟ همین یک سوال دارم. 10 سوال بتی. همین ترا کی میخپن؟ کی؟ حکومت. خیلی حکومت پرسو از ما چی میپرسی؟ ما اگر بدونم کی میخپن. تا کی میورن همین در جون مردم زدگی؟ چیکار کردم؟ با همین برآمدات برای همین چیز. شما تاجیک هستین برادر عزیز؟ ما تاجیکم. نام شما چی است؟ داماد محمد اقبال. اگر محمد اقبال داماد، اگر محمد اقبال داماد شما باشد چی؟ نیمه وقت خسری من. خب فکر میکنم که اون گپ برای زدن نداری. همه خیلی گپ. نه تشویق میکنیم. گپ بسیار نه گپ زن. همین گپ زن بدون تأخیر یگان انسان گپ زن. همین تو برای چی در گرمانیا رفتی؟ همین خشب برسون. برای که حکومت رحمانوف من نمون که در کشورم زندگی کنم، مجبور شدم که مهاجر شم و در اینجا پاسپورت سیاسی بگیرم. چی؟ در تاجیکستان ترا حق داره که گوازنه یک است. وقتی یگان گناهوشی نکرده باشه. آدم کشی دزی چی تو؟ مسئول چی تو؟ طرفدار خلق گپ زن بگوش خودت جوابش بده. این بدبختی روشون از سیاه کده گشتن ای خدا نمیترسن. من همجا کمیتر رو میخونم گپ شد زن. نگیرستان بچه‌تون وقتاً که ریشه برادر ترشون اعتبار مسلمان مردان به بدبخت. آدمی که حق گام میزنه خود نازی من میشین. فرما. مخصوص باید نمیگو جانب رولی تو نمی سگ بچه‌هاشو باید گفتار منتظر کم نکنم. ظلمی برای فقط خلقی بگناه نه. ظلمش فقط به خلق بگناه نه. این خلق بگناه، این خلق کمبغل، این خلق این قصه سال ترسه یا روز به دو میشن و وقتا قصه جراس رو میبرونم. برادر کوهستانی سعودی تینجی سلامتی رو بکنم. تشکر زیاد دوستم از شما پرسیم. الحمدلله که جون در کارم که گفتن برام من خیلی گفر از من گفتم بیا زنگ بزنم. تشکر.
یکم بوره قایق بسوام تو باشه اسمان کار تشکر زیاد. خوش آمدید دوستی عزیز. آخر برنامه در اومدم من شبانه کار میکنم روزانه خود دیگه آخر برنامه تو در اومدم اول برنامه. تشکر زیاد. خوش آمدید دوستی عزیز. خوشحالیم که شما را میبینیم. خوشحالیم که شما را میبینیم. خداوند همتون در روز نوارد. آمین. در کم موجودین در فکر موجودین خداوند همه وقت پیشتون میکنم. آمین آمین آمین. خیلی سگور آقای خیلی سگور عموما گوش نکنی خیلی سگور کنم یه عید مودای پرزیدنت تماکیو بخیرم همش خوب میشه انشالله. انشالله که نه با نزدیک اومده انشالله با نزدیکی یا همش ای کاری کردیم پیشنهادی خوبشون شما میشه انشالله. انشالله. من بیا برای سخن گفتنیم با برادران دانغرکی درباره ما باش چی من دانغرکی کمی بیرون در هر شبکه‌ها کم واقعی خیلی مردم دانغرا نمی‌بینم صحبت شدن خیلی برادران میخوام که من با بیشتر باشم. تشکر زیاد دوستی عزیز. خب دامون الله باشین. اگر این دوست ما یک برادر تشکر. تشکر زیاد دوستی عزیز. تا دیدار. تشکر زیاد دوستان. خداوند شما رو نگهدار باشه. خدا نگهدار باشه. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. پیری کار خون نیستی؟ همینجا یک سه بچم درمت گفتی همون گپا کی نمیدونم جوابش دادی برفت. سه بچم از یوش دیگن اوانگاردو همش رئیس اوانگاردو. خیر چی گپ خبره؟ شکر الله هم خوب. سلامت شما خوبین برادر عزیز؟ سلامتین؟ الحمدلله خدا را شکر. شما دیم به برنامه سوگن به قلم. اینک نهمین برنامه سوگن به قلم است. به یک مینش بده بینه بود در نهمینش در اومدیم دکه انشالله همیتا بود در 19 در 19 همش داخل بود رو. خدا خواه. چی گپ خبره؟ ما مشغول بودیم چند کار داشتیم انشالله تمام کردیم بعضی کارمون رو در اومدیم. در اینجا یک نفر همون نفر گفته که اینجا اومد خسر بردت بود که بود یا کم یک خسر برده ما بود رورده یا ایقه قطیش چخ کنیم. اینه بفرمونه خش. اینه بفرم کو گپ زخسر باشه. علیکم سر. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. گپ زکو سر جان چه خیر؟ خیلی خسرانه ما. الله هدایتت کنه یکمش. همه آقا گپ بزه گفتم رفته که نصیبی دختری تدا باشم. من انشالله که مسلمانم نه که من دمادی مسلمان میگیرم. دمادی من اگر رحمان فا اگر دوست بداره در قپ منوشر یا بار میتیمش میشوه. آخه ما اگر دمادی با طرفدار رحمان باشه اگر دمادی ما طرفدار رحمان باشه یا بار در قپ منوشر میتیمش یا گوشوش خشونش میتیم میشوه. آخه ما طرفدار نه رحمانوف نه طرفدار تو. کمی رحمانوف لعنت کرده الله هست سوال. ما که و نمیدونم خدا میدونه و خدا. او را من میدونم که لعنت کرده الله هست. سریمای برای هم که ما برآمدم پیش خسر جانو. خیلی گپ زکوینه گپ ز گوشت کنیم کو چی گفتنی گپ ز. مقصد گپ کی همین سریمای تو یک تایدا. همو وقتی که آدم یک گپ میزنه اول برای گپ گفتنش باید که هزار خیل فکر کنه بعد گپ زنه. طالب رامو خواهر تپرس کویا که یگان تماس داشته باشه اینجا قطعی بچه میگوی. آخه من خواهر ندارم. من خواهر اپا ندارم. تو قسم بخ نداری والله بگو نداری. قسم ندارم من خواهر اپا. والله بگو نداری. قسم با الله ندارم. شما قسم نداری آدمای طرفدار رحمانو برای که خدای شما رحمانو فای. آخه گوش که خدای تو رحمانو فای. تهمت نکن. خدای تو رحمانو فای. خدای تو رحمانو فای. تو اورا کو قسم میخری لوبای چیز برای حمایت رحمان برای که تو غلامی یا آدم وقتی غلام های او غلام دیگه لوبای چیز برای او غلام اجازت های او غلام باید که لوبای خیل کنه بیرکره در گوشت زدگی های ولی اجا میدونی که خطی خواهرک که درستان بدگی های
خطی خواهرکت اسماعیل جان بودگی اول انشالله برنامه رستم نشه شوه که نام خواهرت میبینید اونجا یا جیان تا میبینید بعد میفهمی که چی گپ است یک شما بفهمیم یک تشه او روز در برنامه کی بود در برنامه سلیمان درمدون میگم یک دختر تا یا خواهر تا زن در بر رفته سه باشه اسماعیل دست بیا بگیره برا میگه او پیشوای ملت خدمت کرده بعد میگم پیشوای ملت خدمت کرده دست زن تا بگیره برا اینه او دست زن من نمیگیره میگه اینا هم طریقه بله خداوند آنچنان غلام کردگی که اینا دیگر تماما یعنی که هیچ یگان نمود خیل طینت انسانی و شرافت انسانی ندارن و همون خاطر واقعا هم تعجب میکنم به حال این یعنی که غلامایی که واقعا غلامن و این غلاما خیلی وضعیت چو بزیبه این غلاما تا اگر به انسانیت بر نگردند نفهمند که انسان باید غلامی نه رحمان باشه و نه اسماعیل اگر 1000 کار کرده باشه تو بعد میگوی دستی زن تمیتیش میگه خیلی پیشوی ملت خدمت کرده میگه که ناموسه ولی بدروی در برنامه سلیمان هست همون میگه که مالش اگر دستی زن مگرفت رفت پیشوی ملت خدمت کرده اینه یه همون اینه یه همونو هن و وظیفهشون یعنی که او مالش خیلی زن ما یه بار برد هیچ کنه میکنه خیلی پیشوی ملت خدمت کرده یکان پرابلم نیسته والله قسم نوشتگی بچه دارم شکایت نوشتگی که دختر دست پیشم گرفتش برفت زستاوید کردنم که دبلوی بوتیلکه در پیش بشینم بچه منصور عمرов با صدقی شایکی بشی دبلوی بوتیلکه شتگی و زمین که دختر دستش گرفتن با خودشو هم تری نکزد کردن یا بسیار شامتری نکزد میکنن بعد امو عکس و ویدیوی زن خواهراشون در دستاشونه بعد دیگه میبروین یا دیگه به حیثیتن لوبای گپشو که بگوی میگه مایلش انده همون پیشوی ملت باشه چیکاری میکنه کردن میگیره الله هدایت کنه اینا را اینو بسیار اهمیت اصلا به اینا اهمیت دادن در کار نیست که من فکر میکنم که شما خودتو خواسته نگنی من خودم مثلا قدش صحبت نکردم برای اینکه ما در این برنامه میخواهیم که چیزی بیاموزیم صحبت خوبی داشته باشیم و این بدون این چاپلوس ها هم بدون شو هم انشالله دیده شدیم که برادرها داخل شده شدن. تشکر نیز به شما که در برنامه تا اعلان کردین و ما داریم کار ما کرده شدیم وظیفه ما انجام داده شدیم انشالله که تا حد پیروز هم هستیم. همین حقیقت اگر که بتونی رسونده برای مردم همین دیگه خودش بهترین پیروزی است. او حقیقت چه خیلی مردم استفاده این برند دیگه او همین مسئله پیامی که رحمانوف روزی 21 داد در همین مورد پیامی رحمانوف چی گفته میتونی؟ پیام شد چگونه پیام رحمانوف ما فکر کنم که رحمانوف همون چیزایی که همیشه میگفت تکرارا همون چیزا رو تکرار کرد و پیامی که هیچ چیز عوض شدگی نبود. فقط رحمانوف در دوام 30 سال خلاصه گپ همون حکومتی که داشت حکومتش خوب تعریف کرد و باز هم یک بار نشان داد که او یگان جا رفتنی نیستک و از هر کاری که در کشور میگذره راضیه. بله کاملا درسته. یعنی که یک پیام بی موهیت یک پیامی که واقعا هم هیچ چیزی برای گفتن نداشت. یعنی که شرمنده را ببینی با از آغاز پیامش همو یعنی که خارجه های خارجی و همو دشمنان ملت گویش همون نکی باز یک گپ عجیب دیگه گفت که صلح تاجیکان در دنیا نظیر نداشت ولی خیانتی که او کرد در دنیا با نظیر نداشت. فریبی که او کرد در دنیا نظیر نداشت. یعنی واقعا هم یک برای اینترنت گپ زد. شما 3 میلیارد دلار ده اینترنت مصرف کردگی و تلفن خطی گپ زدگی سر شما در نمیکنه با یک گپ زدی. برای چی گپ بزنی خطی بچه‌هاتون؟ برای چی گپ میزنی خطی یعنی که نزدیکاتون در کار نیست گپ زدن. باید گپ نزنی. اینترنت در کار نیست. 3 میلیارد اگر در چی مصرف میکردیم در آغون مصرف میکردیم چی فایده میوارد؟ اون مردم 210 میلیون در یک بار سهمیه خریدن گرفتی قطعی خسر بچت سومون ایر شد و مردم با جای اینکه با پول مردم خریدگی ارزان با پول همون سوختش برش گرفت $1000 کرد بلیته و اوی که توسط ازبکستان در اومدن و با دیگه هواپیما رفتن وضعیت چونه چخیل با ازبکستان رفتن چخیل بزیب کرد. ازبکستان و قرقیزستان کدام میدر اومد وضعیت چونه بزیب کرد. برای چی با سومون ایر نمیگه چند هزار توجی که
با بلاروس را گرفت برد که اونا با بلاروس در اومدن حق در اومدن با روسیه را ندارن، برای اینکه 5 روز باید در اون بلاروس باشن یا که 90 روز مثلا 30 روز باید در بلاروس باشن. در مسکو در اومدن همش پرابلم شد. با ابرد نه مسکو با سمالیتی سومون ایر باید پرن با تاجیکستان برن برای پل کار کردن. هر یک کدومش گرفت روان کرد و از اونجا با مردم پرابلم کرد، خسته رفتن. یعنی رحمانوف تو امروز برای ملت فایده نآورده و فایده نمیاره. پیامش هم رنگ خودش بود و تا امروز رحمانوف هیچ گپ نگفته است که اون گپش تحقق پیدا کرده باشه. به برقی افسانه میشه و گفت تا حاضر مردم به برقن. یگان گپ نگفت ما این قدر گس روز کردم. او گسای تو برای عزیز ما در کار باشند، برای اوزادا در کار باشند، برای کدوم جهمند، برای کدوم دمود بیشمار در کار باشند. وقتی که این ملت برق نداره او گسای روز کردگی تر این ملت زدگی نیست. یک جای خرسان کننده هر چیزی که میبینیم تعجب میزنم این آدم. یک جای خرسان کننده همین بود که رحمانوف در 2.5 ساعت صحبتش نشان داد که نه قابلیت صحبت کردن نداره، نه قابلیت یک پرزیدنت بودن نداره و باز هم یک چیزی میگم از همه خوشحال کننده این بود که معلوم است که وقت هم کاری خودش با رحمانوف کرده ایستاده است. یعنی یک امید نوی باز در دل من پیدا شد که رحمانوف با همون کوشش میکنه نشان بدهد که شکسته نیست، اما شکسته است اما فقط ریخته نیست. بله واقعا هم یعنی که خداوند برای این ملت یه عذاب آورده است و اون هم رحمانوف. تا اگر این عذاب ملت از بین نروه این ملت سربلند نمیشه. تا اگر این عذاب ملت از بین نروه خداوند این ملت هیچ وقت یعنی که به یگان جایی که باید او یعنی که برسه این ملت نمیرسه. نجات ملت در نبودن رحمانوف، نجات ملت در نبودن اوزاده. این در سر قدرت همچون شهروند باشه اگر جنایت انجام نداده باشه، زندان نکرده باشه مردم و تجاوز نکرده باشه و اذیتی نکرده باشه و در IRS پلی ملت ندیده باشه قطعی شوش مرحمه زندگی که همچون شهروند. ولی همچون رئیس دستگاه پرزیدنت که پاره قطعی پل گرفتگی رئیس موندگی بی سواداره اگر جنایت چه سودی عالی سودی ملی محکمه عادلانه ملت اگر بررسی کنه زندگی کنه. ولی همچون یک رهبر دستگاه همچون اینها حق ندارن که در تاجیکستان رهبر باشن. این ملت بدون اینها وطن باید پیش بره و اینها عذاب های ملت هم، عذاب هایی که از دست رحمانوف به این ملت آوردگی هم. هیچ راهی نداریم جز از بین رفتن این نظامی، یعنی واقعا هم فساد. هیچ راهی بغیر از مبارزه و ایستادگری نداریم. این حقیقت داره، همه خیلی است. 100%. یگان راهی وجود نداره. بعضیا میگن که خیلی چیکار کنیم همین این راه به موفقیت رسیدن خیلی وقت در کاره، خیلی باید همدیگه را فهمید، خیلی باید آموخت همدیگه. اما این به اون معنا نیست که ما میخوایم که 10 سال بعد انقلاب کنیم. نه دوستای عزیز، این به اون معنا است که انقلاب شدنی هست، دیگرگونی آمدنی هست. ایرا من میخوام نمیخوام، شما میخواین نمیخواین، این کار میشوه. اما ما کوشش بکنیم که دیگر شانس ندیم به حکومتایی که میآیند ما را به چنین حالت بیارن. 100% باید حکومت اینا اولین کاری که انجام میده فرهنگ میتینگ و اعتراض در مردم نشون بده که هر رئیسی که هر رئیس ناحیه، رئیس ولایت، رئیس امنیت، رئیس ملیسا، رئیس جماعت اگر به مردم ظلم کرد باید مردم اعتراضشون بخزن بکنن تا اینکه دولت ببینه و بیاید به داد اون ملت برسه و شخصی که ظلم کرده است اون باید به کیفر اعمالش برسه. تا اگر این دولت جدید نیاید و مانند که ساکاشویلی در گروزیا کرد و پس از رفتنش گروزیا کاملا به یک نظام دولتی جدید آمده است، اگر چند که افرادی که در حکومت هستند افرادی نزدیک به کرملینن، ولی دیگر در مقابل اون چیزایی که ساکاشویلی انجام داد دیگر نمیتونن یگان کار کردن. به همون خاطر اگر 1 سال هم دولت باشه، 2 سال هم باشه و پس از او باید حیله دیگه کردنی هم باشن، باید که نظام یا همون فرهنگ اعتراض برای ملت و مردم یاد بکنن تا اینکه بتونن در آینده اعتراض کنن و نگذارن که دیگر هیچ کسی به اینها ظلم کنه. اگر چنین کاری نکنه پس دولتی که آینده سر قدرت میاد این هم به منفعت این ملت هیچ کاری کردن نمیتونه. همین است فکر من.
بله، تشکر زیاد که محمد اقبال که باز هم با برنامه ما داخل شدین. ما راستی هم برنامه را تیار کردن بودیم، با خطو داخل شدیم، باز صحبت دوام دادن میگیریم. خوب، چون که شما همیشه نیستین در برنامه که از شما سوالهایی داشته باشیم. درباره سین سال رحمانوف چی میتونیم بگین؟ یک الله لعنت کنه ای بهمون نمیدونم دیگه درباره سین سالش چی بگم. یعنی که واقعا هم خیلی وضعیتی سلامتیش هم خوب نیست ای ولد زینو را. خدا کنه که تسترک و کیفر عمل خدا من نکشش. ای الله 100 ساله کنه رحمانوف تو دقیقه هم میلاد بخره. ایده دیگه آرزوی من نیست. من همه وقت دعا میکنم اگر بگن رحمانوف بمبرا میگم ای الله نکشش دم همون زندانی که ساخته است مردم بگناه زندان کرده است ای الله ده همون زندانی ساختگی خودش بدرورش. دعای من همیشه همیه. تو اینکه عزیز ما انا همون ظلمی که شوهرش کرده، یعنی که مادرها دیدند گریه کردند اشک ریختند، عزیز ما انا مت اشک بریزه، انا مت ببینه که دو مادر چیکار میشوند، دختراش چیکار میشوند. این لوبای جو باید به قپر دولت جدید بیارشون و عزیز ما را یگان کار نکنند، در جای مونانش همشه تامین کنند، بگن تو فقط جدت کن یک کی چیکار میشوند. این قضیه بود 4 تا اخران دیگه مونان که عزیز ما را حمایت کنن، یگان کارش نکنه، یگان کس فقط نگاه کنه که چخیل انمی استرادتی که میلاد کرد انا همو خیل باید او ببینه همین پرابلم را دیگه. یگان چیزی دیگه الله مرزو ندارم. این همی چیزی هست که همیشه آرزو دارم که خداوند رحمانوف در قپی میلاد بتیه و خداوند به خدا قسم رحمانوف آماده تمام تاجیکستان فروشا بگریزه بروه، پل کنه و بگریزه بروه. رحمانوف به همه چیز آماده های. رحمانوف به تمام جنایات آماده برای این ملت خدمت نمیکنه. فقط گپش شما دیو داره در وقتی سویز میرفته رستوران نمیرفته اگه اونجا اوقات بخورید دستتون رو گرم کنید. اوزی ما ده همه جو سوختن اگه دموده بشموری من ده همه جو رستوران سوختن تو میدونی شما اوقات میخورید. این یک گپایی که یک توپوی نمیگه این گپا به خدا، یا احمق نمیگه این گپا. بم برخونه سوختن مردم در کهان رسن سر رستوران پوسیدگی یا اینکه سر چیزی که در لوای راه روز کردگن همونا رو برای مردم شکنن. توریستا اومدن از شامی تو دنغر رفتن توالت نیفتن بم بر بدبخت با ایزونو کشده هم گپ میخیزه گپ میزنه. در فرانسه بودی هر کجا که رفتی 20 کیلومتر پس جای استراحت بود. بله. 200 متر اومدی زاپرافکا میکردی. در آلمان هستی هر 30-40 کیلومتر پس جایی نیست که مردم بدرویان در زاپرافکا و چای بخورن، کافه بخورن، حاجتخانه بدرویان. یعنی کمیش سر نمیبینی. در کدوم دولت نمیبینی چیزا. تو نفهمیدی بخزی برای ما همین مینت کنی که دولت سبزدان بود ما کاردم یورا ای روسیا به امونی خدا زده ولدینا یه چیان که تگاب میزنی ایزونا میکشه با خودشه پیشوی میلاد میدونه که ما باش مورد توالید درست کنم. توالید امروز مونا کسب بود. ای به خدا قسم یه رو نمیدونم من یه چی بگم. من همین است. انشالله روزی یک برادر داخل میشن دایم نمیتونن صحبت کنن. روزی از بین رفتن این حکومت نزدیک است. فکر میکنم که هر کسی که میخواه نمیخواه این کار میشوه و شدنی هم هست. برای که اخی نمی نگاه کنین حکومتی کدافی را خطو نگاه کنین تاریخ 10 برابر 20 برابر از رحمانوف پولدارتر بود. تمام تاجیکستان رو میتونید بخره، لیکن وقتش اومد دیگه از بین بردنش تمام. بله درست. خوب برادر ناچر وقتی شما رو زیاد نمیگیرم. ان شاءالله شما صحبت کنید با مردم. نه تمام. ما برنامه تمام شد برادر عزیز. برنامه رو ما خیر خش کرده سردیم که ماشاءالله قدم تا قدوما خیر مقدمین و دخلت في برنامتي ولحق هذا انتظرت واتكلم معك يا شيخ محمد إقبال. وأنا مسرور لرؤيتك والله يعني أنا مسرور. وأنا أيضا مسرور إن شاء الله. أتمنى من الله سبحانه وتعالى أن يكون هذه البرامج من أحسن البرامج ويجعل في قلوب الناس شيئا حتى يكون يعني للشعب مثل دم في شريانهم إن شاء الله.
إن شاء الله الشعب يكون معنا، إن شاء الله الناس ينتظروننا. لازم الانقلاب في تاجيكستان ونحن نفعل هذا إن شاء الله. ان شاء الله. يعني خوب معلش الله انتظر نتكلم نحن يعني قليل باللغة العربية. والله أنا ما كلمته قبل يعني منذ 10 سنوات لحق هذا. ممكن نحن نتكلم. ليس هنا مكان للتحاور أو كلام باللغة العربية. إن شاء الله نتكلم فيه بالتليفون إن شاء الله. نعم. گفتم مردمی آلمان دانکشون. جزاک الله خیرا حبیبی. نمونه الله باشی برادر محمد اقبال. خوش اومدین که در برنامه اشتراک کردین. باز هم بیشتر داخل بشین. من خیر خش کنم با مردم. ان شاء الله. سلامت باشی برادر. تشکر زیاد برادر. خدا نگهدار. خوب دوستای عزیز، برادر محمد اقبال خطیب با زبان عربی صحبت کردیم. بله من زبان عربی را صحبت میکنم. خیلی وقت گپ نزده بودم، یعنی گفتم یک 10 سال میشه زیاد صحبت نکردم، اما خیلی انشالله خوب میتوانم صحبت کنم. برادر محمد اقبال هم زبان عربیشون خیلی خوب است، همیشه میشه با او صحبت کرد. دوستای عزیز، بله میتوانیم که 1 ساعت دیگه صحبت کنیم، 2 ساعت دیگه صحبت کنیم، اما هر قطری که صحبت کنیم باز هم باید تمام شود صحبت. نه تمام شما را به خداوند عزوجل میسپارم. نفرایی که تازه داخل شدین ابونه بشین در کانال 37000 است یا 36000 است. کوشش بکنین حاضی چند قیه هستین همه ابونه بشین، نترسین. ان شاء الله یگون گپ نمیشوه. ما در اینجا راستی فراموش کردم که چقدر مردم ابونه هستن، یعنی یک از وقت زیاد نگاه نمیکنم، فقط این وقتی برنامه و یگون چیز. خب ما زیاده از 35000 هستیم، 35951 نفر. در همین حال حاضر میفهمم که از همین 400 نفر شاید که زیاده از 200 نفر ابونه نشین. ابونه بشین، کانال به 36000 برسونین. انشالله که همین یک کوشش تو کنین که همین کانال به 36000 برسه. کانال من چند سال یعنی کار نکرده بودم در کانال، نوار نکرده بودم، کمک خواب رفت. یوتیوب هم خیلی اگر نوار نکنی کانال خوب میکنه، اما انشالله که با کوشش های شما فکر میکنم که امروز با 36000 میرسیم و کوشش بکنیم که روز تا روز سطح تماشابینان بالا بروه و نفرانی که ما را گوش میکنن از صحبت های ما یک غذای معنوی بگیرن. خوب درباره غذای معنوی باز انشالله صحبت خواهیم کرد، چون که اگر زیاد چیزا را ما در اینجا تعلیم بگیریم، زیاد چیزا را در اینجا درس بگیریم، فراموششون میکنیم. خوب بعضی کلمه‌ای را که آموختیم فراموش نکنین. اگر میتونین انشا بنویسین، در دیگر برنامه ها میتونین برآمد کنین. انشای مخالف، همه خیلی مبارز مثل مبارز ببرین، یک انشا را بنویسین و پیشنهاد داشته باشین که شما آینده در حکومت هستین، شما آینده در پارلمان هستین و ملت به تک تک ما و شما نیاز داره. خوب در اینجا شما را زیاد میبینم، اما مجبور هستم که پخش زنده را به انجام برسانم. خدا نگهدار همه ما و شما باشه تا برنامه دیگر روز پنجشنبه، برنامه سوگند به قلم. خداحافظ.